سازمان بهداشت جهانی World Health Organization. خروج از واماندگی روحی، نشانه‌ها و راهکارها. نوشته وی ناگاسوامی و هلموت سل. ترجمه غلامعلی کشانی. شهریور 1400. راوی نوای آزادی. امور فنی و انتشار قاسم قرداغی. نشر و تولید صوتی از آوای بوف. avayaboof.com. در صورتی که این دستنامه را مفید دیدید، لطفاً برای دیگرانی هم بفرستید که مطمئن هستید اهل خواندن کتابند و آن را انبار و فراموش نمی کنند. با این هدف که متن پرینت و جلد شده در تاقچه‌های خانواده‌های فارسی زبان دم دست باشد. امید که کمکی به کنترل وضعیت بیماران و بهداشت روانی پیشگیرانه همه مردم و به خصوص کوته دستان و محرومان بشود. لطفاً دست به دست کنید. تقدیم به همه آنانی که از رنج‌های روحی خود و دیگران بیخبر یا کم اطلاع یا نسبت به دردهای روحی دیگران بی‌اعتنا هستند و همه آنانی که با عشق و همدلی و صبر و پیگیری از راه کمک به بیماران روانی تمرین شراکت در رنج دیگری می کنند. از مادران گرفته تا نزدیکان تا بهداشتکاران و درمانگران و تا یاریگران داوطلب خدمت به همگان و به تهیدستان. غین که سپاس از دانیال کشانی برای اجرای طرح جلد. This is the Farsi translation of Promoting Independence of People with Disabilities Due to Mental Disorders by H. Sell and V. Nagasawamy, published by WHO Organization. 1997 edition, translated into Farsi by غلامعلی کشانی. چند نکته. 1. راهنمایی‌های خود دستنامه همراه با اضافات مترجم دانستنی‌های مهمی برای شناسایی، پیشگیری و کاهش مشکلات رفتاری و روانی همگان به خواننده می‌دهند و همینطور برای بهبود زندگی بیماران روانی ناتوان. به همین دلیل عنوان فارسی کتاب عوض شده تا بتواند حس منفی بیمار روانی رایج در بین مردم را کمرنگ کند و نظر بیننده را در نگاه اول به واقعیت محتوای خود جلب کند. عنوان اصلی کمک به استقلال بیماران روانی ناتوان است. 2. این کتاب عملاً دستنامه است برای عموم مردم. بنابراین جایش در تاقچه همه خانه هاست. یعنی فقط برای یک بار خواندن و کنار گذاشتن نیست، بلکه باید همیشه دم دست باشد تا به راهنمایی‌های آن توجه و عمل کرد. 3. هدف اصلی نویسندگان این بوده که از اول از همه یاریگران حرفه‌ای، بهداشتکاران و مددکاران آن را بخوانند و به عمل درآورند. اما این نوشته را خیلی های دیگر هم میتوانند دم دست داشته باشند و بخوانند. مثل هر یک از افراد جامعه و هر خانواری، نزدیکان بیمار، دوستان او، داوطلبان یاری رسانی و کسانی که اصلا اطلاعاتی درباره بیماری‌های روانی و ناتوانی‌هایش ندارند. و همینطور کسانی که به هر دلیلی دستشان به مشاور و دکتر و درمان نمیرسد یا اصلا آن را قبول ندارند. برای همین خاطر مترجم هم کتاب را به زبان خیلی ساده‌ای ترجمه کرده تا همه نوسوادان، کم سوادان و پرسوادان و کسانی که اهل کتاب نیستند بتوانند آن را به راحتی بخوانند، بفهمند و راهنمایی‌هایش را دنبال کنند. 4. همه پانوشت‌ها و پیوست‌ها از مترجمند. مراکز کمک تخصصی روانی رایگان و فوری. شماره تلفن 123 اورژانس اجتماعی بهزیستی برای مشاوره و مداخله عملی. شماره تلفن 1480 صدای مشاور بهزیستی سراسر کشور برای طرح انواع مشکلات روانی از ساعت 8 تا 24 هر روز. شماره تلفن 115 اورژانس عمومی پزشکی برای راهنمایی و ارجاع فوری. شماره تلفن‌های 021 664 19 504 و 021 669 62 377. 4 خط. ساعت 15 تا 20. مرکز مشاوره دانشگاه تهران. ره آوا. شماره تلفن 021
544 67 30. خط مداخله فوری در بحران روانپزشکی از ساعت 14 تا 24 بیمارستان روزبه. خط بحران ایران، ارائه خدمات در شرایط بحرانی روانی فردی. سایت این مرکز irancrisisline.org می باشد. 24 ساعته 7 روز هفته. مشاوره اینترنتی بهزیستی، سایت مورد نظر mushawer.behzisti.ir. مشاوره حضوری بهزیستی، آدرس مراکز در سراسر کشور mushawer.behzisti.ir. مرکز مشاوره دانشگاه تهران، مشاوره اینترنتی counseling.ut.ac.ir و در تلگرام t.me/UT-counseling. اپلیکیشن تورنج برای موبایل www.torangeapp.com. متاسفانه نشر و ترویج و تفهیم اطلاعات لازم پزشکی، روانشناسی، روانپزشکی، دارویی و خوراکی برای آگاهی پیشگیرانه و مراقبتی مردم در ایران متولی‌های رسمی ندارند، با وجود هدر رفت انواع منابع مالی و نیروی انسانی در آنها. در نتیجه مردم برای کسب اطلاعات اولیه درباره مشکلات خود ناخواسته به سایت‌های اکثراً غیر علمی، تجاری، نامعتبر و بی‌مسئولیت، سایت‌های زرد و یا مدعیان طب سنتی و شبه پزشکی، خرافی و رمالان یا به افرادی از این دست هدایت می‌شوند. سایت‌های انجمن‌های ناظر یا صنفی متخصصان این حوزه‌ها هم فقط درباره مسائل صنفی خود انجمن صحبت می‌کنند. البته سایت و مراکز فعالی مثل مرکز مشاوره دانشگاه تهران، مرکز مشاوره آنلاین و مجله بهزیستن سایت بهزیستی جزو استثناءات هستند. در مقابل در بعضی سرزمین‌های دیگر دیده می‌شود که درگاه‌های اینترنتی دولتی، ملی، عمومی، داوطلبانه و ناسودبر بزرگی برای اطلاع رسانی اینترنتی به مردم و نیز مراکز واقعی غیر مجازی در همین حوزه‌ها وجود دارد که آخرین یافته‌های علمی به زبان قابل فهم مردم عادی منتشر به روز رسانی می شود یا رخ به رخ آموزش داده می شود. برخی از اینها حتی اطلاعات خود را به زبان‌های دیگر از جمله فارسی در دسترس می‌گذارند. این کمبود آموزشی باعث به خطر افتادن هرچه بیشتر سلامت و پیشگیری و درمان پزشکی و روانی کل جامعه ما می شود. به همین دلیل نخبگان جامعه باید برای پر کردن این خلأ همفکری کرده و سایت‌ها و مراکز مستقلی برای اطلاع رسانی ایجاد کنند، مثل اپلیکیشن‌های تورنج در موبایل برای مشاوره و اپلیکیشن همدم در موبایل برای مسائل بهداشتی خانم‌ها. فهرست: پیش سخن مترجم از صفحه 10، پیشگفتار از صفحه 19، سپاسگزاری از صفحه 21، یادآوری به خواننده از صفحه 22، مقدمه از صفحه 23، بیماری‌های روانی چه هستند از صفحه 25، نشانه‌های بیماران روانی از صفحه 26، شناسایی بیماران روانی صفحه 31، علت‌های بیماری‌های روانی 31، درمان بیماری‌های روانی صفحه 31، روش‌های درمانی صفحه 32، انواع بیماری‌های روانی صفحه 34، روانپریشی صفحه 34، افسردگی صفحه 35، عقب ماندگی ذهنی صفحه 37، صرع صفحه 38، ناتوانی به علت بیماری روانی صفحه 40، ناتوانی در چه چیزهایی صفحه 41، ناتوانی فردی صفحه 41، ناتوانی در انجام کارهای خانوادگی صفحه 41، ناتوانی اجتماعی صفحه 41، ناتوانی شغلی صفحه 41، ناتوانی عاطفی هیجانی صفحه 42، توضیح بیشتر درباره انواع ناتوانی ها صفحه 42، ناتوانی فردی 42، مراقبت از خود صفحه 42، فعالیت با معنا صفحه 42، کندی صفحه 42، ناتوانی در انجام کارهای خانوادگی صفحه 43، وظایف همسری صفحه 43، وظایف پدر و مادری صفحه 43، ناتوانی اجتماعی صفحه 44، ارتباط با معنا با مردم 44، بیمیلی به علاقه های عمومی 44، ناسازگاری در تماس های اجتماعی 44، ناتوانی شغلی 44، علاقه به کار 44، عملکرد کاری 45، ناتوانی عاطفی هیجانی 45، دلمردگی
بی‌احساسی و بی‌عاطفگی. 45. عواطف و هیجانات نامتناسب با شرایط مختلف. 45. ارزیابی ناتوانی‌ها و توانایی‌ها. 46. راه و رسم ارزیابی. 46. ناتوانی فردی. 46. ناتوانی در انجام وظایف خانوادگی. 46. ناتوانی اجتماعی. صفحه 47. ناتوانی شغلی. صفحه 47. ناتوانی عاطفی هیجانی. صفحه 47. دستورالعمل‌های توانبخشی. صفحه 48. راهنمای 1. راهنمای عمومی کار با بیماران روانی. صفحه 49. کار با بیماران روانی. صفحه 49. جماعت‌ها به بیمار روانی چطور نگاه می‌کنند؟ صفحه 49. وقتی کسی بیماری روانی دارد چه کارهایی باید کرد؟ صفحه 51. وقتی کسی بیماری روانی دارد چه کارهایی نباید کرد؟ صفحه 52. راهنمای 2. راهنمای عمومی کمک رسانی به بیماران روانی ناتوان. صفحه 54. کمک رسانی به بیماران روانی ناتوان. صفحه 54. تماستان را منظماً حفظ کنید. صفحه 54. بعضی وقتها را با خانواده بیمار بگذرانید. صفحه 55. از ملاقات منظم با دکتر مطمئن شوید. صفحه 55. مراقب باشید که داروها مطابق دستورات دکتر مصرف شوند. صفحه 55. مراقب باشید کسی سر به سر فرد نگذارد و مزاحمش نشود. صفحه 56. راهنمای 3. کار با خانواده. صفحه 57. برخورد اولیه اعضای خانواده با بیماری روانی. صفحه 58. برخورد اعضای خانواده بعد از روبرو شدن با ناتوانی. صفحه 60. شما چه کمکی می توانید بکنید؟ صفحه 62. راهنمای 4. کمک به فرد دچار ناتوانی شخصی. صفحه 65. کمک به مشکلات مراقبت از خود. صفحه 65. کمک به مشکلات کمکاری، کمی فعالیت. صفحه 66. کمک به مشکلات کندکاری. صفحه 68. راهنمای 5. کمک به فرد ناتوان در انجام وظایف خانوادگی. صفحه 69. کمک به افراد ناتوان برای مشارکت در فعالیت‌های خانواده. صفحه 69. کمک به افراد ناتوان در وظایف همسری. صفحه 70. کمک به افراد ناتوان در وظایف پدر مادری. صفحه 71. راهنمای 6. کمک به افراد دچار ناتوانی اجتماعی. صفحه 73. کمک به افراد کنارگیر از اجتماع. صفحه 73. راهنمای 7. کمک به افراد ناتوان شغلی. صفحه 75. کمک به افرادی که اصلاً کار نمی کنند یا به کار و فعالیت‌های مفید و درآمدزا بی‌علاقه و کم علاقه‌اند. صفحه 75. کمک به کسانی که نمی توانند به خوبی کار کنند. صفحه 75. انواع کارهایی که بیمار روانی ناتوان می تواند انجام دهد. صفحه 77. راهنمای 8. کمک به افراد دچار ناتوانی عاطفی هیجانی. صفحه 78. کمک به افرادی که از خود بی‌احساسی، دلمردگی، بی‌عاطفگی و ناتوانی در لذت بردن نشان می دهند یا حساسیت عاطفی هیجانی ندارند. صفحه 78. کمک به افرادی که نسبت به شرایط احساسات نامتناسبی نشان می دهند. صفحه 79. پیوست ها. صفحه 81. باز هم افسردگی. صفحه 82. سلامت روان. 83. سلامت روان و هرم مازلو. صفحه 84. هرم نیازهای مازلو. صفحه 84. نشانه های دیگر سلامت روانی. صفحه 89. گوش دادن فعال چیست؟ صفحه 90. طبقه بندی های بیماری های روانی. صفحه 92. اختلال فشار پس از روان زخم. صفحه 93. پیشگیری از خودکشی. صفحه 94. نشانه های پیشگیری موفق از خودکشی. صفحه 105. انواع دیگر خودکشی. صفحه 105. نگاه رواقی و سلامت روانی، خودکشی و افسردگی. صفحه 106. پایان فهرست. پیش سخن مترجم. به آینه نگاه کنیم. ممکن است خود ما اول از همه به این دستنامه احتیاج داشته باشیم. هیچ کس از دست واماندگی، ملال و کسالت روحی در امان نیست. اصل دستنامه‌ای که می‌بینید درباره بیماران روانی ناتوان است. اما بهتر است قبل از هر چیز تعریفی از بهداشت یا سلامت روانی داشته باشیم تا بتوانیم سلامتی روانی را بهتر بفهمیم و در قدم اول خودمان را قدری ارزیابی کنیم
و در گام دوم به دیگری کمک کنیم. بر طبق تعریف سازمان بهداشت جهانی، سلامت روانی نوعی وضعیت سلامتی، تندرستی است که در آن انسان احساس می‌کند توانایی‌هایش می‌توانند حریف تنش‌ها و سختی‌های معمول زندگی بشوند. می‌توانند با کارآمدی و نتیجه بخشی عمل کنند و خودش هم می‌تواند تأثیری در کارهای جماعتش داشته باشد. باز هم از نظر این سازمان، سلامت روان چیزهایی مثل سلامتی ذهنی، احساس کارآمدی شخصی، خودمختاری، توانمندی، بستگی و رابطه بین نسلی و خودشکوفایی توانایی‌های فکری و عاطفی فرد و همچنین موارد دیگر است. وضعیت سلامتی روان برای کسی به کار می رود که عملکردش در سطح قابل قبولی از تنظیم و تعادل عاطفی و رفتاری باشد. از دیدگاه روانشناسی مثبت‌گرا یا کلنگر، سلامت روان می تواند شامل توانایی فرد در لذت بردن از زندگی باشد و اینکه برای رسیدن به تاب‌آوری روانشناختی بتواند تعادلی در بین انواع فعالیت‌ها و تلاش‌های مختلف زندگی خودش ایجاد کند. تاب‌آوری به معنای ظرفیت برگشت به حالت عادی بعد از تجربه وضعیت‌های دشوار طولانی و ادامه‌دار و توانایی در بازسازی خود است. تاب‌آوری یعنی اینکه فرد بتواند استقامت و سلامت روانشناختی خود را در موقع روبرویی با سختی‌ها حفظ کند. به نقل از ویکی‌پدیا و سازمان بهداشت جهانی. بنابر گزارش رسانه‌ها و از قول مقامات رسمی بهداشتی، در اردیبهشت سال 1398 از هر 4 نفر ایرانی 1 نفر دچار بیماری روانی است، یعنی 21 میلیون نفر، و این در بین زنان بیشتر از مردان. 2/3 این بیماری‌ها از گروه اختلالات اضطرابی و گروه اختلالات خلقی مثل افسردگی هستند. به این ترتیب آمار بیماری‌های روانی از بیماری‌های جسمی بسیار بیشتر است. این یعنی رنج بردن پنهان عده زیادی از آدم‌ها، رنج بردن نزدیکان و اطرافیانشان و ایجاد مشکل در روابط این جمع‌ها و در نتیجه این بیماری‌ها شدیدتر شدن مشکلات در روابط اجتماعی، خشونت، دعواهای دادگستری، آسیب به درآمد خانوار و اقتصاد ملی که سر به فلک می‌زنند. اینها همه در کنار کوه بحران‌های سیاسی، اجتماعی و اقتصادی خانواده و فرد را به زانو در می‌آورند. پانویس: برای ادامه این بحث به پیوست‌های آخر نگاه کنید. درباره تعریف از بهداشت یا سلامت روانی. یعنی رابطه‌ای که بین خود فرد و بستگان نسل قبل مثل مادر و مادر بزرگ و نسل نو، فرزندان خود و بستگان برقرار می شود. رابطه بین نسلی. به این معنا که مثلا بین فعالیت‌های معیشتی، تفریحی، عاطفی و 3 نقطه تعادل و توازن برقرار کند و تمام تمرکزش روی معیشت یا تفریح نباشد، آنطور که مثلا روابط عاطفی از یادش برود. این سخن درباره رسیدن به تاب‌آوری روانشناختی بتواند تعادلی در بین انواع فعالیت‌ها و تلاش‌های مختلف زندگی خودش ایجاد کند می باشد. این آمار ممکن است بنا به منابع مختلف کم و زیاد بشود و در هر صورت وضعیتی که از زبان مسئولین بیان می شود همگی هشدار دهنده‌اند. باز هم مقامات رسمی گفتند که آمار خودکشی در ایران در سال 1393 مرتبه اول را در خاورمیانه دارد. مرتبط با 21 میلیون نفر بیمار روانی است. برای اطلاع بیشتر درباره افسردگی به پیوست‌ها نگاه کنید. پایان پانویس. با نگاه به شدت این بیماری‌ها می‌بینیم که توجه خود مردم به این نوع مشکلات سلامتی و آرامش خودشان خیلی کم است. مردم برعکس بیشتر به سلامت جسمی که مشخص‌تر است توجه می‌کنند. تعداد مشاوران روانی، روانپزشکان و روانپرستاران کم است و بیمارستان‌های روانی خیلی کمتر. در عوض تا دلتان بخواهد پزشک و صنعت پزشکی مخصوص بیماری‌های جسمی برای پاسخ به مردم بسیار در دسترسند. امروز هم این بیماری‌ها در دنیا نسبت به ابتدای قرن 20 شایع‌تر هستند. اما با یک حساب سرانگشتی وضعیت ما بارها بدتر از مردمان دیگر است. چون جامعه و زندگی ما بحران زده هم هست. ما سابقه و شدت شیوع این بیماری‌ها را در طول تاریخ گذشته جهان و ایران نمی‌توانیم به درستی بدانیم.
در آن دوران وقتی که بیماری فرد شدید می شده، در بیشتر موارد بیمار را با برچسب کم عقل و دیوانه از اجتماع یا خانواده بیرون می انداختند و حتی در اروپای چندین قرن قبل در آتش می سوزاندند. اما این را هم می دانیم که با یک حساب سرانگشتی تعداد بیماران و شدت بیماری‌های روانی با شهری شدن و ابرشهری شدن بیشتر جمعیت دنیا و ایران باید نسبت گذشته نزدیک به شدت زیاد شده باشد، چرا که میزان تعارضات فردی جمعی در جامعه آرامتر، آهسته‌تر و کم جمعیت‌تر روستایی و شهری کوچک طبعاً کمتر است. هرچند که در دوران‌های دور هم عامل ژنتیکی ارثی مثل امروزه به عنوان بستر و یا تک عامل بعضی از این بیماری‌ها عمل می‌کرده و می‌کند. این بیماری‌ها به میزان بالایی خاموشند و خود ما و دیگران را فوراً متوجه خودشان نمی‌کنند و به همین دلیل مشکل بزرگشان این است که بیشتر بیماران روانی و خانواده‌هایشان یا مشکل را متوجه نمی‌شوند یا حاشا و انکار می‌کنند یا آن را پیگیری نمی‌کنند یا خود بیمار نسبت به درمان و پیگیری آن مقاومت می‌کند. از طرف دیگر عموم دولت‌ها که خود را به عنوان خدمتگزاران مردم معرفی می‌کنند به علت دنبال کردن چندین و چند اولویت و ضرورت دیگر مثل بقای حکومت و حزب و دسته خود، مثل دادن اولویت خدمت رسانی ناعادلانه به متحدین اقتصادی و سیاسیشان و مثل اولویت‌های حیثیتی، جهانگیری و نفوذ سیاسی در کشورهای دیگر نمی‌توانند یا نمی‌خواهند که به این مشکلات بپردازند. این بی‌توجهی و بیسامانی در کشورهای شدیداً بحران زده سیاسی و اقتصادی و اجتماعی بیشتر می‌شود. به این ترتیب متوجه می‌شویم که در کشور ما بیماری روانی ناشناخته زیاد است. عموم مردم اطلاعات زیادی از این بیماری‌ها ندارند. نگرانی از برچسب خوردن باعث ناشناس ماندن این بیمارها می‌شود، چه از طرف خود بیمار، چه از طرف خانواده و اطرافیان او. پانویس: در جایی گفته شده که نسبت جمعیت با تعارضات و درگیری‌های بین فردی نسبتی است تصاعدی یا لگاریتمی و نه حسابی. یعنی مثلا اگر جمعیت 2 برابر شود، تعارضات 2 برابر نمی‌شوند بلکه چندین و چند برابر می‌شوند. این برآورد ظاهراً معقول است. پایان پانویس. دسترسی به مشاور روانی، روانپزشک، بهداشتیار و روانپرستار در ایران سخت است، مخصوصاً در نقاط دور از دسترس. به علتهای مختلف مثل بالا بودن خط فقر، بی‌اطلاعی خانواده از اهمیت سودمندی روانی، مالی درمان و غیره، خرج کردن پول برای درمان در اولویت چندم بیشتر خانوارها قرار می‌گیرد. هزینه نگهداری بیمار در آسایشگاه‌ها و بیمارستان‌های روانی سر به فلک می‌زند. کشور ما مستعدتر است برای بیماری‌های روانی چون در بیرون فرد و خانواده‌اش بحران‌های مختلفی آنها را محاصره کرده‌اند. نتیجه این که بهترین اقدام پیشگیری از بیماری است، مخصوصاً برای بیماری‌های روانی. بهداشت روانی برای همه لازم است تا اصلاً به این بیماری‌ها دچار نشوند. اما بعضی از این بیماری‌ها بیشتر به سابقه ارثی، ژنتیک آدم‌ها مربوط می‌شوند و بعضی هم بر روی این سابقه سوار می‌شوند. برای درمان 100% این افراد کاری نمی‌شود کرد، اما می‌شود که از برگشت مریضی و بدتر شدن وضعشان پیشگیری کرد و آنها را کنترل کرد تا به وضعیت بحرانی نرسند. حالا که باید برای پیشگیری از بیماری‌های روانی، برگشت و سخت‌تر شدن آنها به بهداشت روانی توجه شود، باید یادمان باشد که برای این هدف شرایط خیلی زیادی باید وجود داشته باشند که ایجاد بعضی از این شرایط دست خود ماست و بعضی هم در دست محیط اجتماعی، مدرسه، محیط کار و غیره و شرایط سیاسی و اقتصادی است. قدم اول در بهداشت روانی و کمک به بیماران روانی اطلاع داشتن همه مردم از نشانه‌های این بیماری است. این اطلاعات به خود بیمار، خانواده و اطرافیانش کمک می‌کند تا هرچه زودتر قبل از اینکه بیماری شروع بشود یا دوباره شروع بشود یا خیلی پیشروی کند به درمان مشغول شوند. درمان زودتر مسئله مهمی است که این کتاب می‌خواهد و می‌تواند به آن کمک کند. راستی، بهتر است تا دیر نشده نکته مهمی در همین جا برای تأمین سلامت روانی یادآوری شود. باید حتماً از مادر همه رازها، دم دستترین و فوریترین داروی کاملاً مجانی پیشگیری،
درمان و کنترل همه بیماری‌ها و نه فقط بیماری‌های ذهنی، روانی، جسمی، بلکه شاید هم روحی در اینجا اسم برد تا خواننده و یاری گیرنده به فوریت، به سادگی و به رایگانترین شکل بتواند از آن استفاده کند. داروی ساده‌ای به نام خواب. بله، خواب مسئله خیلی مهمی است برای بشر. چیزی که ما مخصوصاً در دوران مدرن، دوران چراغ برق، دوران صنعت سرگرمی و رسانه‌ها از آن غافل شده‌ایم و رفتار طبیعی بدن و این دارو را لگدمال سبک‌های غلط زندگیمان کرده‌ایم. اغراق نیست اگر بگوییم خواب حتی روح ما را در کنار جسم و ذهن و روان و کار و زندگی روزانه در کنترل خود دارد. پس باید هر کاری کرد تا از بهداشت خوابمان مطمئن شویم. آدرس هایی در زیر می‌بینید که به خواب و بهداشت آن اختصاص دارند. امید آن که بتوانید برای پیشگیری، درمان و کنترل بیماری‌های خود و دیگران آنها را بررسی کنید و مطالب احیانا مفیدشان را به کار ببندید. رازهای خواب از نشنال جیوگرافیک. چرا میخوابیم؟ پادکست بی پلاس. راوی تازه ترین یافته های علمی درباره 1/3 زندگی ما. بحث خواب در کانال تلگرامی گاه فرست و چندین و چند فرسته و لینک ارزنده زیر، آنها که همگی حاصل پژوهش‌های علمی هستند. مطالعه موضوع خواب در سایت و کانال تلگرامی مدرسه زندگی فارسی و پادکست بی پلاس. لینک ها در PDF ذکر شده‌اند. هدف مشخص دیگری که این کتاب دارد کمک به استقلال بیماران روانی ناتوان است. این کمک را اول از همه کسی که با اطلاع است میتواند شروع کند. این فرد میتواند عضوی از خانواده باشد یا بهداشتیاری که از خانواده ها بازدید میکند یا از وضع اعضای خانوارها میتواند باخبر شود یا میتواند داوطلبی از فامیل یا دوست نزدیک یا حتی دور خانواده، ریش سفید محله، عضوی از شورای جماعت محلی یا یک فرد داوطلب دیگر باشد. هر کس که باشد با دانستن و به کار بردن راهنمایی‌های این کتاب میتواند قدم‌های مؤثری در بهبود اولیه حال بیمار بردارد. اما تا حد ممکن این تلاش‌ها باید همه در کنار مراجعه به مشاور و روانپزشک باشد. بنا به متن کتاب درست است که مخاطب اولیه این نوشته بهداشتیاران مناطق دور از دسترسی هستند که یاریگیرانی مثل مشاور و روانپزشک و غیره ندارند. مناطقی مثل زاغه‌نشین‌ها و حاشیه‌نشین‌های شهری و همینطور روستاها. اما باید به یاد داشت که هر کس که دستش میرسد تا همان وظایف بهداشتیار را به عهده بگیرد، چه در مناطق محروم و چه در شهرهای پر از دکتر و مشاور، میتواند مخاطب این راهنما باشد. چه دوست بیمار باشد، چه کارفرمایش، چه همسایه دلسوز، چه عضوی از خانواده بیمار و چه از بستگان دورتر او و چه یک داوطلب. کافی است که هشدارها و آگاهی‌های داخل این راهنما را کاملا فهمیده باشد و جدی بگیرد تا مریض احتمالی را شناسایی کرده و کمک‌های اولیه این راهنما را در اختیار بیمار و خانواده او و سایر افراد دلنگران سلامت او بگذارد. به این ترتیب مردم زاغه‌نشین و حاشیه‌نشین، مردم روستاها و محلات شهرها هم خیلی قبل از خطرناک شدن اوضاع با این بیماری‌ها کمی آشنایی پیدا می‌کنند و زودتر به سراغ درمان و پرستاری بیمار می‌روند. اگر همین مردم و حتی بیشتر مردم شهری که از این بیماری‌ها به اطلاع باشند، وقتی که به مطب روانپزشک یا مشاور می‌روند، انگار که به سراغ جادو درمانگر یا رمال رفته باشند. حس می‌کنند از رمز و راز کار آنها اطلاع ندارند. اما با دانستن این نوع آگاهی‌ها هم می‌توانند خدمات پزشک و مشاور را درست‌تر بفهمند و ارزیابی کنند، هم با آنها بهتر همکاری کنند و هم به شکل پرستارهای کاملا دلسوز و تمام وقت و رایگان برای بیمارشان در بیایند. یک نکته درباره کاربرد اولیه این دستنامه در زاغه‌نشین‌های شهری که در اول کتاب گفته شده، نکته مهم در کاربرد این دستنامه در همین جاست، چرا که اطلاعاتی را تحویل مخاطب می‌دهد که نه تنها در فلاکت زده ترین و رها شده ترین جماعت‌های انسانی می‌تواند به کار گرفته شود، بلکه هیچ محدودیتی هم برای کاربرد آن در جماعت‌ها و بخش‌های نسبتاً برخوردارتر جامعه، مثلا جماعت‌های روستایی و محلات شهری باقی نمی‌گذارد.
اما کسی که خود را مخاطب این جزوه می‌بیند و خود را در برابر بیمار و خانواده‌اش موظف می‌داند، قبل از هر چیز و بیشتر از هر چیز باید حداقل خصوصیات مشترک مشاوران را داشته باشد. یعنی مشاوری باشد که به مراجعش ضربه نمی‌زند و بی خطر است. در غیر این صورت هر نوع دخالتی می‌تواند به شدت خطرآفرین و ضربه زننده باشد. این خصوصیات یعنی همخوانی، هماهنگی درون و بیرون، همدلی، توجه مثبت نامشروط، بدون دخالت دادن قضاوت و داوری شخصی نسبت به مراجع. در اینجا خود بیمار و تک تک اعضای خانواده‌اش رازداری و گوش دادن فعال هستند. آن وقت است که فرد یاریگیر میتواند اعتماد مخاطبش را به دست بیاورد و رابطه مشاوره‌ای را ایجاد کند. ایجاد این اعتماد اساس کار مشاوره‌ای و بزرگترین موفقیت مشاور است. بدون ایجاد رابطه برپایی اعتماد کاری برای بیمار و خانواده‌اش نمیتوان انجام داد. نکته خیلی مهمی هم که لازم است مشاور، روانپزشک یا هر کس دیگر در نظر داشته باشند، پرهیز شدید از برچسب زنی به بیمار است. مثلا مشاور به او بگوید تو دو قطبی یا افسرده هستی. این کار بسیار خطرناک و مخرب است و بیماری را در او تشدید می کند. لازم است معنای چند اصطلاح بالا را در همین جا توضیح داد. همخوانی یا هماهنگی درون و بیرون، یعنی اینکه مشاور نباید مثل بیشتر افراد متخصص خودش را بالاتر از مراجع نشان بدهد. خود را شخصیتی جز خود واقعیش معرفی کند، به شکلی که بین خود و آنها فاصله ایجاد کند. باید درونش با بیرونش همخوانی داشته باشد. نمایش متخصص بودن بازی نکند. باید فقط خودش باشد. همدلی یعنی دنیا را از چشم مخاطب دیدن، با کفش او راه رفتن، بیشترین مواقع در کنار او راه رفتن، نه در جلوی او و نه در پشت او. این خصوصیت و مهارت باعث می شود که مراجع جرأت کند تا از عمق همه زندگیش حرف بزند. توجه مثبت نامشروط یا بدون دخالت دادن قضاوت و داوری شخصی، یعنی مراجع یا مخاطب را همانطور که هست بپذیریم، بدون هیچ قید و شرطی، نه آنطور که خودمان، خانواده، محله، جماعت، جامعه، دادگاه یا سیاست بر اساس ارزش‌ها و مقررات خود او را قضاوت می‌کنیم و قضاوت می‌کند. معنای شرط این است که شرط نگذاریم که اگر این یا آنطور باشی، اگر گناه نکرده باشی، اگر کار خلاف قانونی نکنی یا نکرده باشی، من به تو کمک می‌کنم، وگرنه این کار را ادامه نمی‌دهم. پانویس: کمتر انسانی میتواند خود را از قضاوت و داوری و همینطور ارزش داوری شخصی آزاد کند. در اینجا تاکید بر این است که این داوری ها به حداقل ممکن برسد و آن حداقل ممکن را هم اصلاً در عمل و رفتار خود با مراجع یا مخاطب نشان ندهد. مثال بسیار مشهوری که برای مشاور خوب آورده می شود این است که جنگلی انبوه، تاریک و پر از علف‌های در هم پیچیده داریم. آنقدر که نمیتوان جلوی چشم را دید. مشاور نه در عقب یا جلوی مراجع بلکه در کنار و شانه به شانه او حرکت می‌کند. در دستانش داسی است که او فقط شاخه‌ها و گیاهان در هم پیچیده را از جلوی چشم مراجع کنار می‌زند تا او بتواند چشمانداز و راه‌های جلوی خود را بهتر ببیند و یکی از آنها را خودش انتخاب کند. مشاور در اینجا فقط تسهیلگر یا فسیلیتیتر است و دیگر هیچ. راه‌ها را معرفی می‌کند اما هیچ توصیه و پیشنهادی نمی‌کند و مراجع را وابسته به خود نمی‌خواهد. نقشی بی همتا به عنوان پیامبران بی مرید دوران نو. نک، سایت عدم خشونت، مشاوره همچون پیامبری دوران مدرن. پایان پانویس. رازداری یعنی مراجع مخاطب باید خیالش راحت بشود که حرفایش به هیچ کس و هیچ جای دیگری درز نمی کند. حتی حرفای خیلی بی اهمیت و معمولیش که ممکن است از نظر همه مردم اصلا راز به نظر نرسند. این رازداری از قطع شدن ارتباط مشاوره‌ای و بی‌اعتمادی جلوگیری می کند. گوش دادن فعال یعنی گوش دادن به زبان کلامی و زبان غیر کلامی، زبان بدن، فردی دیگر با هدف به دست آوردن اعتماد او و کمک به درک وضعیت و حال و روز او. گوش دادن فعال عملی است غیر از شنیدن. به این ترتیب با رعایت دقیق نکات بالا، مشاوره در کل هنر گوش دادن سازنده است. هدف از مشاوره ایجاد رابطه‌ای با اعتماد و با کیفیت بالاست تا فرصتی برای مخاطب مراجع فراهم کند که بدون قضاوت‌های سرزنش کننده خود یا دیگری بتواند خودش را و زندگیش را بررسی کند.
به این ترتیب که رابطه مشاوره‌ای میتواند شکل بگیرد و راه را برای ارتباط با بیمار و اطرافیانش باز کند، برقراری این رابطه برای مخاطب این کتاب که میخواهد به آنها کمک کند وظیفه‌ای واجب و حتمی است. خروج از واماندگی روحی، نشانه‌ها و راهکارها. نوشته وی ناگاسوامی و هلموت سل. ترجمه غلامعلی کشانی. راوی نوای آزادی. نشر و تولید صوتی از آوای بوف. avayaboof.com. خودیاری برای سلامت روانی و بهداشت و درمان روانی. برای تأمین و حفظ نسبی سلامت روان یا پیشگیری نسبی از مشکلات روانی در کنار استفاده از تخصص کارشناس سلامت، مشاور و روانپزشک میتوان خود آستین بالازنی هم کرده و به خود هم کمک کرد. داشتن یک روال مشخص روزانه، مثلا تعهد به انجام یک یا چند کار به خصوص در یک زمان مشخص، گرفتن دوش آب سرد هر صبح به مدت نیم تا 2 دقیقه، حضور در فضای باز و مخصوصاً طبیعت، حداقل به مدت 1 ساعت در روز، تماشای جریان زندگی در فضای باز، پیاده‌روی معمولی، پیاده‌روی تند با دویدن یا هر نوع ورزش دیگر، تحرک بدنی روزانه حداقل 15 دقیقه همراه با تعریق، تند شدن تنفس و افزایش ضربان قلب، تمرین هر روزه فنهای تنفس عمیق کلینیکی، مراقبه، آرمیدگی، یوگا و ذهن آگاهی علمی و درمانی بر اساس دستورالعمل‌های پذیرفته شده در جوامع علمی و کلینیکی معتبر و ترجیحاً با اطلاع روانپزشکان و مشاوران معتبر پیگیر و وظیفه شناس، درد دل کردن با 1 یا 2 3 دوست معتمد و غیر قضاوتگر و استفاده از تکنیک صندلی خالی که کمک می‌کنند تا آدم خالی و سبک شده خود بیانگری کند و با مشکل خود روبرو شود. پالایش یا کیثریسیس، نوشتن از حال و روز و احساس فعلی، نوشتن سرگذشت با پاره کردن و دور ریختن یا نگهداری نوشته، یادداشت نویسی روزانه، اینها می توانند روح آدم را نسبتاً سالم نگه دارند و در صورت وجود مشکل، رنج‌های اضطراب، افسردگی، فشار عصبی و نشخوارها و چرخه‌های آزاردهنده فکری و اشکال در تمرکز را کم کنند. برای هر یک از مواردی که در بالا مطرح شدند، فیلم‌های کوتاه آموزشی در اینترنت وجود دارند. این آموزش‌ها باید از طرف مراکز دانشگاهی و علمی معتبر تایید شده باشند. ادعای میزان تأثیرگذاریشان بر پایه شواهد تحقیقاتی باشد و حتماً از نوع بازاری و شیادانه یا فرقه‌های شرقی یا غربی نباشند. راه مهم دیگر استفاده از کتاب‌های خودیاری معتبر کلینیکی و علمی است که با کتاب‌های زرد، بازاری و پرادعا و مخصوصاً همراه با کلماتی مثل موفقیت، خوشبختی و 3 نقطه فرق دارند. عنوان‌هایی مثل حل مشکلات در 100 روز، 365 کلید خوشبختی و غیره نشانه‌هایی برای کتاب‌های زرد هستند. اما کتابی که فردی متخصص بر پایه پژوهش‌های علمی مستند نوشته می‌تواند حتماً مفید باشد، مثل کتاب مشاور خود باشید. پانویس: برای آشنایی با نکات عملی گوش دادن فعال به بخش پیوست‌ها نگاه کنید. خواص دوش آب سرد از لینک و چرا دوش آب سرد از لینک. در این گزارش‌ها ادعا شده که این کار هم بر روی درمان افسردگی مؤثر است و هم مثل الکتروشوک درمانی برای بیماران روانی عمل می‌کند. طبعاً این کار باید کم کم در طی چند روز و حرکت از آب ولرم تا آب سرد در هر وعده شروع بشود تا شوک خطرناکی پیش نیاید. دوش آب سرد برای بعضی بیماران از جمله بیماران قلبی حتماً باید با اجازه پزشک باشد. پایان پانویس. و کتاب دارندگی در بسندگی است از لینک و مثلا کتاب پژوهشی کی بود ترجمه سما قرایی یا کتاب‌های معتبر رواندرمانی اروین یالوم. باید توجه داشت که یکی از مهمترین مشکلاتی که درمان دارویی را بی‌نتیجه می‌کند نبودن مراقب و پرستار هوشیار است. برای جلوگیری از نخوردن احتمالی و دستکاری در مقدار و تعداد داروها
لازم است که آنها را با نظارت چشمی یک نفر معین از نزدیکان به بیمار داد، چون که احتمال زیادی هست که بیمار خودش به این نتیجه برسد که داروها بیفایده‌اند یا باید کم و زیادشان کرد. در صورت هر گونه شکایت جدید بیمار یا دیدن علائمی تازه در بیمار، باید پزشک را در جریان گذاشت تا اگر لازم دانست داروها را اصلاح یا کم و زیاد کند. داروهای روانی معمولاً با چند بار آزمون و خطا با وضعیت خاص بیمار تنظیم می شود. این تماس با پزشک غیر از مراجعه منظم به اوست. مشکل دیگر عوض کردن مکرر پزشک در کوتاه مدت است. در بیماری‌های روانی باید قدری صبورتر بود. یعنی با 1-2 بار مراجعه کوتاه مدت و باقی ماندن بعضی علائم یا ایجاد مشکلی تازه در بیمار، بهتر است برای اصلاح و تغییر داروها موضوع را فوراً و دقیقاً به همان دکتر گزارش کرد تا اینکه دکتر را عوض کرد. در ایران رسم است که بعضی افراد 1-2 پزشک خوب، مخصوصاً روانپزشک پنجه طلایی را بشناسند که با یک نسخه مریضی را خوب کرده است. همینها می توانند نزدیکان و خود بیمار را تشویق کنند حالا که اینطور است حتما بروید به مطب او. به این ترتیب ممکن است بیمار مدتها از این پزشک به آن پزشک برود و بیماریش هم کنترل یا درمان نشده باشد. پانویس: ویدیوهایی برای آشنایی عملی با مراقبه و آرمیدگی بهداشتی و غیر فرقه‌ای. لطفاً به حروف کوچک و بزرگ آدرس ها دقت کنید. حدود 8 لینک در پانویس صفحه 16 ذکر شده‌اند. پایان پانویس. و در آخر نویسندگان تلاش کردند از کلمات تخصصی روانپزشکی و روانشناسی کمتر استفاده کنند تا خوانندگان بیشتری بتوانند پیام آن را بفهمند و عمل کنند. اما درباره نشر ترجمه فارسی، مترجم تلاش کرده تا با استفاده از ایمیل کتاب را رایگان به نهادهای رسمی خدمات بهداشتی بدهد تا در تیراژی وسیع آن را منتشر کنند، اما دریغ از یک پاسخ. به راستی که سیستم درست در جایی که باید کاری بکند از کار کردن عاجز است. غولی بی دست و پا و نادان اما به همین دلیل خطرناک. بعداً با دوستی صحبت شد در این باره که چاپ کاغذی این راهنما باید میلیونی باشد، نه حداکثر 5000 نسخه چاپی. پس راهی نیست جز اینکه خطر خاک خوردن در کامپیوتر را پذیرفت و از نشر اینترنتی استفاده کرد، چون بالاخره چند نفری پیدا می شوند که کار را جدی بگیرند و بخوانند و بعد ترویج کنند. آن دوست اضافه کرد که لازم نیست بگردیم و نیازمندان را پیدا کنیم، کافی است به آینه نگاه کنیم. انسان سالم از نظر بعضی نهادهای معتبر جهانی باید بیش از 10 ویژگی داشته باشد که به 1001 دلیل فرهنگی، تربیتی، محیطی، اقتصادی، سیاسی، تاریخی و جغرافیایی کمتر کسی در ایران آن ویژگی ها را میتواند داشته باشد. البته در دنیای بیرون هم وضع خیلی بهتر نیست، ولی ما در بحران زاده شدیم و همیشه در بحران زیستیم. بحران‌های واقعی که ما قبل از همه نخبگان مشغول به شبه مسئله ها و بعد هم سواددارها و بعد هم مردم عادی برای حلشان کمتر آستین بالا زدیم. به همین دلیل هم مطالبی درباره سلامت روانی، بهداشت روانی و پیشگیری روانی بدون دست زدن به اصل متن در این نوشته خواهیم دید. پانویس: شبه مسئله: هر آن چیزی که مسئله فوری و مؤثر در زندگی امروز و فردای خود و دیگران نیست، اما فرد با آن مشغول می شود، یا چیزی که به عنوان نیاز فوری و حیاتی برای فرد وانمود شده تا با آن مشغول شود و از حل مسائل واقعی مؤثر در زندگی غافل شود. منظور از شبه مسئله مسائلی است که اگرچه صادق هستند یا دست کم کاذب نیستند، اما معضل یا دغدغه پر اهمیتی نیز برای انسان‌ها نیستند یا نباید باشند و در درجه چندم اهمیت قرار دارند. ضرب المثل فرستادن کسی پی نخود سیاه یک نمونه از تولید شبه مسئله است. این کار می تواند از طرف خود آدم یا جامعه یا دولت ها انجام بشود تا خود فرد، مخصوصا از نظر ذهنی، روانی یا شخصیتی و روحی، جامعه یا دولت از درگیر شدن با مسائل اصلی که باید با آنها بپردازند فرار کند. نمونه دولتیش تولید دشمن و ترس از دشمن جنگ سرد شوروی و آمریکا بوده. نک: خشونت و آلودگی دستان همگان. سایت عدم خشونت. اما در مقابل سخنی منسوب به اینشتین: اگر 1 ساعت وقت داشته باشم تا کره زمین را نجات بدهم، 59 دقیقه از وقتم را صرف طرح مسئله می کنم و 1 دقیقه را صرف حل آن. پایان پانویس. کمک به استقلال بیماران روانی ناتوان. این مدرک شامل 1 راهنمای توانبخشی روانی و 8 راهنمای عملی است
که هر یک درباره بحث‌های مختلف زیرند. 1. راهنمای عمومی کار با بیماران روانی. 2. راهنمای عمومی کمک رسانی به بیماران روانی ناتوان. 3. کار با خانواده. 4. کمک به فرد دچار ناتوانی شخصی. 5. کمک به فرد ناتوان در انجام وظایف معمولی خانوادگی. 6. کمک به افراد دچار ناتوانی اجتماعی. 7. کمک به افراد دچار ناتوانی شغلی و 8. کمک به افراد دچار ناتوانی عاطفی هیجانی. هدف این نوشته کمک به پرسنل سطح میانی بهداشتی است که در جریان کارشان با افراد ناتوانی روانی برخوردارند. کلیدواژه‌ها: توانبخشی روانی، مراقبت از بهداشت روانی، بیماری‌های روانی، راهنماهای عمل، پرسنل سطح میانی بهداشت، پرسنل سطح میانی توانبخشی، روانپریش‌ها، افسردگی، کندذهنی و سهر. مرکز کنترل بیماری‌های روانی، بخش بهداشت روانی و پیشگیری از مصرف مواد. سازمان بهداشت جهانی، ژنو، سال 1997. مرکز توانبخشی، بخش بهبود سلامت، آموزش و ارتباطات. پیشگفتار: توانبخشی افراد ناتوان به روشی میانبخشی و میان رشته‌ای احتیاج دارد. انتشار این راهنما محصول همکاری بین واحد کنترل بیماری‌های روانی، بخش بهداشت روان و پیشگیری از سوء مصرف مواد و واحد توانبخشی، بخش ارتقای بهداشت، آموزش و ارتباط است. این همکاری در زمان برنامه‌ای درخواست شد که برای کاربرد تجربیات به دست آمده از توانبخشی درون جماعتی CBR بر روی افراد دچار ناتوانی و ضعف‌های اجتماعی در جماعت‌های زاغه‌نشین شهری انجام گرفت. هدف این سند رساندن خدمات توانبخشی به بیماران روانی ناتوان است. انتشار آن یکپارچه‌سازی توانبخشی و بهداشت روانی را با مراقبت بهداشتی اولیه آسان می‌کند و به بهبود کیفیت مراقبت از بیمار و بهبود کیفیت زندگی بیماران روانی و خانواده‌هایشان کمک عمده‌ای هم می‌کند. این نوشته در اول کار برای دفتر منطقه‌ای سازمان بهداشت جهانی در آسیای جنوب شرقی به منظور استفاده در همین منطقه تولید شده است. ما مدیون نویسندگان آن، دکتر H. سل، مشاور منطقه‌ای بهداشت و رفتار در دفتر منطقه‌ای سازمان بهداشت جهانی در آسیای جنوب شرقی در دهلی نو و دکتر وی ناگاسوامی از بنیاد پژوهشی اسکیزوفرنی روانپریشی در مدرسه هند هستیم و همینطور از انجمن میتکو پاستورال، یک سازمان غیردولتی دست‌اندرکار توانبخشی و گروه امند، یک گروه خودیاری کمک دو جانبه برای والدین فرد مبتلا، هر دو در بنگلور، به خاطر آزمایش میدانی این دستنامه و پیشنهادات ارزشمندشان تشکر می‌کنیم. سند اولیه از طرف دفتر مرکزی سازمان بهداشت جهانی برای متخصصان بهداشت روانی و CBR در هر منطقه سازمان بهداشت جهانی فرستاده شده است تا بازبینی شود. متن بازبینی شده این سند بر پایه نظرات آنها به دست مؤلفان تهیه شد. از بررسی کنندگان این متن، از مشاوران منطقه‌ای سازمان بهداشت جهانی در زمینه بهداشت روانی و توانبخشی برای بیان دیدگاه‌ها و نظرات اصلاحیشان بر روی نسخه قبلی این سند و از دولت ایتالیا که هزینه چاپ را تأمین کرد سپاسگزاریم. این متن در میدان عمل آزمایش شده است، اما نیازمند انطباق با هر موقعیت محلی است تا بر آن اساس بتواند به شکل آزاد ترجمه شده و بر اساس اطلاعات ارائه شده به سازمان بهداشت جهانی WHO منطبق با زبان و کاربرد محلی شود. دکتر ای پوپولین، توانبخشی، دکتر جی ام برتولوتی، کنترل بیماری‌های روانی. پانویس: CBR Community Based Rehabilitation، جماعت با جامعه فرق دارد. در جامعه ممکن است فرهنگ‌ها و زبان‌های مختلف و اهداف متفاوت باشند، اما جماعت مجموعه مردمی است که در یک جغرافیای متمرکز و مشخص‌تر از جامعه، غالباً با یک هدف مشترک، غالباً با یک نوع اشتغال، غالباً با یک زبان و فرهنگ و با یک سری مسائل و مشکلات مشترک در کنار هم زندگی می‌کنند. در این متن تعبیر جماعت بارها تکرار می شود و فرض اولیه بر کاربرد دستورالعمل‌ها بر روی همین جماعت‌های محلی است
جماعت‌هایی مثل روستاها، مثل محله‌های شهری و زاغه‌نشین‌ها. پایان پانویس. بخش ارتقای بهداشت، آموزش و ارتباطات، بخش بهداشت روانی و پیشگیری از سوء مصرف مواد، سازمان بهداشت جهانی، شماره 1211، ژنو 27، سوئیس. سپاسگزاری. ما عمیقاً مدیون افراد متخصص زیر هستیم که با رایگان بخشی و مهربانی زیاد دیدگاه‌ها و نظراتشان را درباره نسخه قبلی این دستنامه و راهنماهای همراهشان ارائه دادند. احمد محیط، گلوریا تاجانلانگیت، آلسیدا پرز، ایتایی نیاماتورو، آلتا بوشوف، خوان جانلاندونی بریونز، ان گوئرد، لاورا کریفتینگ، بابا کوماره، لی بن یونگ، بتی دای مانکاو، لیندا میلان، کنستانس فاسیا، لیریا پرز پلاز، مارک دانزون، آر او اوواکو، ام پی دوا، رابی لیباردو، پادمانی مندیس، سیلویا رسندیز نوبه، پام زینکین. یادآوری به خواننده. متن حاضر به 2 بخش تقسیم می شود. دستنامه اصلی عبارت است از 4 فصل و در برگیرنده نشانه‌ها، انواع و علت‌های بیماری‌های روانی، درمانشان و ناتوانی‌هایی است که می‌توانند به علت بیماری‌های روانی پیش بیایند. این متن همراه با 8 راهنمای توانبخشی است که به انواع ناتوانی ناشی از بیماری‌های روانی و راه‌های توانبخشی افراد ناتوان شده به علت آن بیماری‌ها می‌پردازند. فقط به بعضی از بیماری‌های روانی وخیم اشاره شده است، هرچند که بسیاری از باقی انواع مشکلات روانی خفیفتر هم ممکن است باعث بعضی ناتوانی‌ها بشوند. آنچه که این دستنامه به شما خواهد گفت: انواع مختلف بیماری‌های روانی چه هستند؟ چطور به وجود می‌آیند؟ چطور می‌توانید آنها را تشخیص دهید؟ چه درمانی برای آنها لازم است؟ چه نوع ناتوانی‌هایی می‌توانند پیش بیاورند؟ و چطور می‌توانید به توانبخشی این افراد ناتوان کمک کنید؟ مقدمه. ما با معنای کلمه بیماری آشنا هستیم. این واژه به معنای به هم خوردن عملکرد بخشی از بدن به علت‌های مختلف است. مثلا سل نوعی بیماری است که بخشی از بدن، معمولا ریه‌ها، از طرف نوعی موجود ذره‌بینی دچار مشکل می شود که باعث بدکار کردن بدن می شود. این بیماری باید با داروهایی درمان بشود که آن موجودات مهاجم را می کشند. انواع دیگری از بیماری ها هستند که نه از طرف موجودات بلکه با عواملی دیگر به وجود می آیند. این نوع از بیماری ها مانند دیابت، مرض قند است که بدن نمی تواند شکری را که با غذا خورده می شود هضم کند. افرادی که از این بیماری ها رنج می برند لازم است که مصرف شکر خود را کم کنند و داروهایی را منظم بخورند تا مطمئن بشوند که بدن می تواند شکر را هضم کند. ذهن و روان هم درست مثل بدن که دچار بیماری می شود می تواند دچار بیماری بشود. اینها اسمشان اختلال‌های بیماری یا بیماری‌های روانی است. معمولاً افرادی که دچار بیماری‌های روانی می‌شوند، پریشانی‌ها و آشفتگی‌هایی در رفتار دارند که از طرف همه ما به آسانی قابل تشخیصند. وقتی که شخصی که تا به حالا رفتارش عادی بوده، چه آهسته یا ناگهانی شروع می‌کند به رفتار عجیب و غریب یا غیرعادی، این آدم احتمالاً از یک اختلال روانی رنج می‌برد. بیماری‌های روانی هم درست مثل بیماری‌های جسمی احتیاج به درمان دارند. اگر بیماری‌های روانی به اندازه کافی زود کشف بشوند، درمان بگیرند و این درمان طبق دستور دکتر در طول یک مدت مشخص ادامه پیدا کند، بیشترشان می‌توانند کنترل بشوند و ممکن است این بیماران بتوانند مثل دیگران در جماعت رفتار کنند. هم بیماری‌های روانی و هم جسمی می‌توانند ناتوانی‌های مختلفی را به وجود بیاورند. منظورمان این است که بیماری نتیجه بعضی تغییرات در فرد است که به علت آنها شخص نمی‌تواند همه وظایف فردی و خانوادگی و مسئولیت‌های اجتماعی را انجام بدهد که معمولاً از او انتظار می‌رود.
اما این نکته مهمی است که نقاط قوت و توانایی‌های همه افراد بیمار را بتوان شناسایی کرد. به همین دلیل افرادی که ناتوانند توانبخشی لازم دارند. وقتی به توانبخشی فکر می‌کنیم معمولاً به تأمین پای مصنوعی و تجهیزات دیگر برای بیمارانی که نمی‌توانند راه بروند، سمعک برای کسانی که نمی‌توانند خوب بشنوند، عینک برای کسانی که نمی‌توانند خوب ببینند و امثال اینها فکر می‌کنیم. اما بیماران روانی هم به کمک احتیاج دارند. آنها به ابزارهای پیچیده احتیاج ندارند، اما نیازمند محبت، درک و کمک بیشترند تا به آنها کمک کند تا در حد ممکن زندگی عادی داشته باشند. همینطور بعضی کمک‌ها در محیط اجتماعی، مثلا در محل کار و در مدرسه، به آنچه که توانبخشی می‌گوییم می‌توانند کمک بکنند و در نتیجه به وحدت و مشارکت بیمار در خانواده، مدرسه یا محل کار و به زندگی او در جماعت یاری می‌کنند. این کارها می‌توانند به دست همه ما انجام بشوند، به این شرط که یاد گرفته باشیم چه کارهایی باید انجام دهیم. این فعالیت‌ها همراه با داروهای مؤثر می‌توانند به بیمار روانی ناتوان کمک کنند تا خیلی از مسئولیت‌های روزانه‌اش را انجام بدهد و شاید هم به زندگی عادی برگردد. پانویس: در این متن منظور از دکتر روانپزشک است، اما ممکن است در نقاط فقیر و دورافتاده روانپزشکی وجود نداشته باشد. در شرایط وخیم، دکتر حاضر در محل می‌تواند بر اساس اخلاق و قواعد پزشکی و قانونی به جای روانپزشک راهنمایی‌هایی بکند. بیماری‌های روانی چه هستند؟ در این فصل اینها را یاد می‌گیرید. نشانه‌های بیماری روانی، علت‌های بیماری‌های روانی، درمان بیماری‌های روانی. بیماری‌های روانی همیشه به خصوص در مراحل اولیه به آسانی قابل تشخیص نیستند. همه ما افرادی را دیده ایم که دچار بیماری‌های روانی اند، اما ممکن است که آنها را به این شکل تشخیص نداده باشیم. هر جماعتی اسمای مختلفی برای این بیماری‌های روانی دارد. معمولاً اسم این افراد را دیوانه، کم عقل یا جن‌زده و امثال اینها می‌گذارند. بعد از خواندن این دستنامه متوجه می‌شوید افرادی که این اسمها را بر رویشان می‌گذارند از بیماری‌های روانی رنج می‌برند و اینها را هم یاد می‌گیرید که حال خیلی از آنها می‌تواند با دارو بهتر بشود یا حتی به زندگی عادی برگردند. فصل بعدی درباره انواع بیماری‌های روانی برایتان می‌گوید، اما اول لازم است بعضی جنبه‌های همگانی بیماری‌های روانی را بدانیم و بفهمیم. این دستنامه شامل عکس‌هایی است که خواهشمندیم شنونده آنها را هنگام گوش دادن به این فایل صوتی همراه با PDF نگاه کند. نشانه‌های بیماران روانی. بیماران روانی نوعی از تغییرات رفتاری را نشان می‌دهند که بیشترشان به آسانی قابل تشخیصند. شما می‌توانید کسانی را در جماعت خودتان شناسایی کنید که بعضی از این نشانه‌ها یا همه اینها را دارند. آشفتگی کلامی. شخص ممکن است چیزهایی بگوید که احتمالاً نمیتواند حقیقت داشته باشد. بیش از حد حرف میزند یا خیلی کم یا اصلاً حرف نمیزند یا طوری صحبت میکند که هیچ کس دیگری نمیتواند آنها را بفهمد. بعضی وقتها این افراد ممکن است حتی موقعی که دور و برشان کسی نیست با خودشان حرف بزنند یا حرفی که میزنند اصلاً به نظر نمیآید که معنایی بدهد. آشفتگی خلقی و احساسی. بعضی افراد وجود دارند که بارها و بارها برای خودشان بیش از حد میخندند یا گریه میکنند یا بیدلیل خیلی برانگیخته و عصبانی میشوند. وقتی علت را از آنها میپرسند نمیتوانند دلیلش را بگویند. شخص ممکن است خیلی غمگین باشد یا ممکن است حتی به دلایل خیلی کم اهمیت گریه کند. یا کسی که قبلا با نشاط بوده ممکن است ترسان یا نگران بشود، از صحبت کردن خودداری کند یا ممکن است حتی در مورد خودکشی فکر کند یا بی خود و بی جهت با نشاط و هیجان زده بشود. ممکن است بی‌عاطفگی هم نشان بدهد، انگار که همه احساساتش از دست رفته باشد. ممکن است احساساتی نامناسب با شرایط مختلف هم نشان دهد. مثلا در صورت مرگ عضوی از خانواده، وقتی که همه دیگران غمگینند و گریه می‌کنند، ممکن است بی‌تفاوت باشد یا حتی بخندد. آشفتگی فکر. بعضی اشخاص به فکرهای عجیبی دچار می‌شوند که جزو روش معمول فکر کردنشان نبوده. ممکن است اعتقاد داشته باشند یا فکر کنند که مردم از آنها متنفرند یا می‌خواهند به شکلی به آنها صدمه بزنند.
در حالی که هر کسی در اطرافشان می‌داند که این حقیقت ندارد. ممکن است مشکوک باشند که افراد دیگر شناس یا ناشناس دارند سعی می‌کنند مسمومشان کنند یا پولشان را به جیب بزنند. بعضیشان ممکن است به همسرشان مشکوک بشوند که روابط نامشروع دارد. آنها به این فکرها و عقاید محکم می‌چسبند، در حالی که همه افراد سعی می‌کنند آنها را قانع کنند که این فکرها و باورها غلطند. نمونه این افراد: مردی را دوستانش به بیمارستان آوردند که مریض احوال بود. از غذا خوردن در خانه خودداری می‌کرد و به هتلی برده شده بود چون معتقد بود که زنش سعی می‌کند او را مسموم کند. بعداً هم از غذا خوردن در هتل خودداری کرد چون معتقد شده بود که زنش با روابط نامشروعی که با رئیس هتل دارد او را هم در توطئه قتلش شریک کرده است. او فقط با نانی سر می‌کرد که از مغازه بغل دست هتل می‌خرید. اما آنقدر مشکوک شد که حتی این نان را هم فقط بعد از آن می‌خورد که چند تکش را به حیوانی می‌داد و آب را هم از شیر آب خیابان می‌خورد. خروج از واماندگی روحی، نشانه‌ها و راهکارها. نوشته وی ناگاسوامی و هلموت سل. ترجمه غلامعلی کشانی. راوی نوای آزادی. نشر و تولید صوتی از آوای بوف. avayaboof.com. آشفتگی شنوایی. بعضی از بیماران روانی صداهایی میشنوند که با آنها صحبت میکنند، حتی موقعی که هیچ کسی نزدیکشان نیست و بنابراین ممکن است به این صداها جواب بدهند. این صداها از نظرشان خیلی واقعی‌اند و وقتی از آنها دستور میگیرند که چه کار کنند، مطابق دستور عمل میکنند. به همین دلیل در بعضی موارد وقتی که رفتار عجیب از خودشان نشان میدهند، ممکن است آن را به این خاطر انجام بدهند که دارند دستور آن صداها را اطاعت میکنند. اما از این که بگذریم، در آدمی که باقی رفتارهایش طبیعی است، علت این آشفتگی میتواند چیز کاملا دیگری باشد. نمونه این افراد: خانمی را به مطب آوردند چون شروع کرده بود با خودش حرف بزند و به هیچ دلیل مشخصی بخندد. در ضمن شروع کرده بود هر قوطی کبریت خالی را که میدید جمع میکند. موقعی که علت را از او پرسیدند، فاش کرد که صداهایی به او میگوید که این کار را بکند. او میپذیرفت که این دستورات تا حدودی احمقانه‌اند، اما اضافه کرد که باید چیز مقدسی باشد. اما از این که بگذریم، او به کارهای روزمره خانه و زندگی و بچه‌هایش به خوبی رسیدگی میکرد. آشفتگی خواب و اشتها. خیلی از آدم‌هایی که به بیماری روانی دچارند، نوعی اختلال در خواب دارند. نمیتوانند به خواب بروند، یا اگر به خواب بروند، بارها و بارها در طول شب بیدار میشوند، یا ممکن است صبح زود بیدار بشوند و نتوانند بعد از آن بخوابند. بعضی بیماران زیاد خوابی دارند. بعضی افراد هم ممکن است اشتهایشان اشکال داشته باشد. ممکن است علاقه به خوردن را از دست بدهند و وزن کم کنند. یا ممکن است شدیداً خواهان چای، قهوه یا سیگار بشوند. یا ممکن است پر اشتها بشوند و بی حساب و کتاب وزن اضافه کنند. آشفتگی بهداشت فردی. بعضی از بیماران روانی علاقهشان را به بهداشت فردی اولیه، مثل شستن دست یا حمام کردن یا شانه کردن مو از دست می‌دهند. ممکن است روزهای طولانی لباس کثیف بپوشند و حتی آنها را خاکی کنند، در حالی که دیگران ظاهر شخصی نامناسب آنها را ناراحت کننده و نادرست می‌بینند. خودشان از آن ناراحت نمی‌شوند. آشفتگی رفتار اجتماعی. بعضی از بیماران روانی به شکلی رفتار می‌کنند که جامعه آنها را به راحتی نمی‌پذیرد. ممکن است بددهن بشوند و به مردم اطرافشان حمله کنند، به خصوص در موقعی که عصبانی می‌شوند، غافل از آن که نمی‌توانند حس کنند که قبل‌ترها در همان موقعیت یا مشابه آن هم عصبانی شده بودند، اما این رفتار از آنها سر نزده بوده. ممکن است وسط هر کاری ول کنند و تمام روز را پرسه بزنند. این تغییرها ممکن است کم کم یا یکباره باشند. ممکن است خودشان را خستگی ناپذیر نشان بدهند. ممکن است نتوانند در یک جا بنشینند، اما ممکن است مدت زیادی شوق بالا و پایین پریدن داشته باشند یا بدنشان را پس و پیش مثل تاب تکان بدهند، یا ممکن است بیش از حد فکرشان مشغول مسائل مذهبی یا فوق طبیعی بشود.
ممکن است آشغال جمع کنند و آنها را در خانهشان نگه دارند یا چیزهای عجیب و غریبی را در کیف بگذارند و هر جا که میروند با خود ببرند. نمونه این افراد: زنی 35 ساله کم کم از پخت و پز و نگهداری از بچه‌هایش دست کشید. از خانه فرار می‌کرد و کم کم مدتی زیادتر از قبل در بیرون پرسه می‌زد، در حالی که نگران ظاهر و نحوه لباس پوشیدنش نبود. وقتی در خانه بود به کسی اجازه نمیداد که وارد بشود. بددهنی می‌کرد. همسایگان هم متوجه شدند که سر و کار داشتن با او مشکل است و در آخر همه ارتباط‌های خودش با دیگران را قطع کرد. یادآوری: بعضی از افرادی که سر دارند ممکن است مثل شخصی رفتار کنند که مشکلی روانی دارد. آنها می توانند کارهای عجیبی انجام بدهند یا چیزهایی ببینند که واقعیت ندارند. چون که هم سر و هم بیماری‌های روانی بیماری‌های مغزی اند. سر معمولاً بیماری روانی به حساب نمی‌آید، بلکه آن را یک بیماری جسمی مغزی می‌دانند. این بیماری به شکل معمول باعث تشنج، گرفتگی پشت سر هم و شدید مایش‌های بیمار می‌شود. اما بعضی وقتها می‌تواند بر روی رفتار و ادراکات او به شکل‌های دیگری نیز تأثیر بگذارد. شناسایی بیماران روانی: با دانستن نشانه‌های بالا ممکن است فکر کنید اشخاص زیادی را می‌شناسید که آشفتگی‌هایی در خواب یا فکرهای مشکوکی دارند یا به شکلی رفتار می‌کنند که به نظرتان عجیب می‌آید. ممکن است از خود بپرسید آیا همه این افراد دچار بیماری روانی اند یا نه؟ پاسخ این است که بله. امروزه بیشتر اشخاص مریض شناسایی نمی‌شوند. در این حال همه افرادی که غیرعادی رفتار می‌کنند حتما نباید از نظر روانی مریض باشند. یعنی در حالی که بعضی از آنها ممکن است دچار بیماری روانی باشند، بعضی دیگر ممکن است نباشند. در موقع تعیین اینکه آیا این فرد یا آن فرد اختلال روانی دارد یا نه، باید از خودتان این 3 سوال را بپرسید. 1. آیا رفتارش فقط در همین اواخر عوض شده است؟ یا اینکه شخص مدت طولانی مثلا از دوران جوانی اینطور بوده؟ 2. آیا تغییر رفتار شخص باعث ناراحتی یا آشفتگی در خود شخص یا خانواده یا در جماعت محل زندگیش شده است؟ 3. آیا رفتارش آنقدر عجیب است و با جماعت فرق دارد که مردم قبول دارند این شخص بایستی بیمار باشد؟ اگر پاسخ هر 3 سوال بله باشد، آن وقت کاملا احتمال دارد که شخص دچار نوعی بیماری روانی باشد. اگر شکی در پاسخ به این پرسش‌ها داشته باشید، همیشه میتوان توصیه کرد که از دکتر بخواهیم او را معاینه کند تا بودن یا نبودن بیماری روانی را مشخص کند. چون شناسایی زودتر بیماری برای شروع درمان اهمیت دارد. درمان زودرس میتواند از بدتر شدن مریضی جلوگیری کند یا شاید هم آن را معالجه کند. علت‌های بیماری‌های روانی: ما درباره علت‌های این بیماری‌ها خیلی کم خبر داریم. بعضی وقتها به ارث میرسند. حتما مطمئن بشوید از اینکه چه چیزهایی باعث بیماری روانی نمی‌شوند. هیچکس در اینجا متهم و باعث بیماری نیست. نه والدین و نه ارواح شیطانی و نه خود فرد. درمان بیماری‌های روانی: خیلی از مردم هنوز اعتقاد دارند که بیماری‌های روانی نمی‌توانند درمان بشوند. بنابراین خیلی از اشخاص مبتلا هرگز برای درمان آورده نمی‌شوند و به این ترتیب بیخود و بی‌جهت همراه با خانواده‌هایشان رنج می‌برند. وقتی که بدانید یا بشنوید کسی به درمان روانی احتیاج دارد، خیلی مهم است که به این افراد کمک کنید تا دستشان به درمان برسد. چون بیشتر اینها هرچند همه‌شان نه، می‌توانند با دارو درمان بشوند یا می‌توانند بهتر بشوند. حالا ببینیم چه نوعی از درمان‌های مختلف برای این افراد وجود دارد. روش‌های درمانی: درمان دارویی. معمولی ترین شکل درمان بیماری‌های روانی درمان دارویی است. اینها معمولاً در ساده ترین مراکز بهداشتی در دسترسند یا می توانند از داروخانه‌ها تهیه بشوند. این داروها به شکل قرص، شربت یا آمپول وجود دارند. حتی خیلی از اشخاص فقط یک آمپول در ماه نیاز دارند. بیشتر افراد دیگر فقط یک نوع دارو در موقع شب لازم دارند. خیلی مهم است که به یادمان باشد که داروها بایستی به مدتی که دکتر تعیین می‌کند به شکل منظم مصرف بشود. برای اینکه مطمئن شویم دارو در زمان درست و به مدت لازم مصرف می‌شود، بیمار باید تحت نظر باشد. بعضی‌ها در تمام مدت زندگیشان به دارو نیاز دارند. متاسفانه دیدن شخص بیماری که داروها را چند روزی می‌خورد و بعد بدون مشورت با دکتر آنها را ترک می‌کند خیلی عادی است. افرادی ممکن است مصرف دارو را ترک کنند چون حس می‌کنند حالشان بهتر شده
یا چون مصرف این داروها مشکلات دیگری یعنی عوارض جانبی برایشان ایجاد می‌کند یا چون فوراً بهتر نشده‌اند. این کار معمولاً باعث مریض شدن دوباره شخص می‌شود و هر بار که این وضع اتفاق می‌افتد درمان با داروها سخت‌تر و کم اثرتر می‌شود. وقتی که به بیمار دارو می‌دهید نکات زیر را به یاد داشته باشید. داروها ذاتاً اعتیادآور نیستند. اینها قرص خواب‌آور نیستند، اما داروهایی هستند برای اینکه شخص احساس خوبتر شدن داشته باشد و فکر کردنش بهتر شود. این داروها ممکن است باعث اثرهای بدی مثل خشک شدن دهان، گیجی یا خشکی ماهیچه یا گرفتگی عضله بشوند. از دکتر بپرسید که این مشکلات را چطور می شود حل کرد. این مشکلات تقریباً همیشه می توانند با داروهای دیگری حل بشوند که اثر کمی بر روی داروهای اصلی مؤثری دارند که مصرف می شود. این داروها معمولاً تا زمانی که دکتر دستور می دهد مصرف بشوند. اگر قبل از موعد قطع بشوند ممکن است بیماری دوباره برگردد، حتی اگر شخص ظاهراً درمان شده باشد. در بعضی موارد درمان بایستی چندین سال یا تا آخر عمر بیمار طول بکشد. شروع زودتر درمان بهترین نتیجه را دارد. پانویس: یکی از مهمترین مشکلاتی که درمان دارویی را بی‌نتیجه می‌کند، نبودن مراقب و پرستار هوشیار است. برای جلوگیری از نخوردن احتمالی و دستکاری در مقدار و تعداد داروها لازم است که داروها با نظارت چشمی یک نفر معین از نزدیکان به بیمار داده شود، چون که احتمال زیادی هست که بیمار خودش به نتیجه برسد که داروها بیفایده اند یا باید کم و زیادشان کرد. در صورت هر گونه شکایت جدید بیمار، با دیدن علائمی تازه در بیمار باید پزشک را فوراً در جریان گذاشت تا داروها را اصلاح یا کم و زیاد کند. داروهای روانی معمولاً با چند بار آزمون و خطای دکتر با وضعیت خاص بیمار تنظیم می شود. این تماس با پزشک غیر از مراجعه منظم به اوست. هر دارو به موازات اثرات مطلوب درمانی ممکن است باعث بعضی عوارض ناخواسته هم بشود. عوارض جانبی یعنی دارو ممکن است مشکل اصلی را درمان بکند، اما مثلا ممکن است خواب‌آلودگی و گیجی یا فشار خون، خشک شدن دهان، خشکی ماهیچه یا گرفتگی عضله و غیره را هم با خودش بیاورد. پایان پانویس. درمان با مشاوره یا روان درمانگری. در همه انواع بیماری‌های روانی خود افراد بیمار و خانواده‌هایشان نیازمندند که با گوش کردن واقعی حرف‌هایشان درک بشوند و در این مورد که چطور می‌توانند با مشکلاتشان برخورد کنند مشاوره بگیرند. در بیشتر موارد فقط با گوش کردن بی‌قضاوت به حرف‌های فرد درمانده یا اعضای خانواده او به خوبی می‌توانید به آنها کمک کنید. اگر با این حال نمی‌توانید کمکی بکنید، می‌توانید از دکتر یا ریش سفید دهکده و جماعت بخواهید که به بیمار مشاوره بدهند. توانبخشی و احیای درمانی. راهنماهای 1 تا 8 در آخر این متن به شما کمک می‌کنند بفهمید که چطور می‌توانید به افرادی که اختلال روانی دراز مدت دارند و همینطور به خانواده‌هایشان کمک کنید که در حد ممکن زندگی عادی داشته باشند. خلاصه کلام: بیماری‌های روانی می‌توانند با اختلال در کلام، در خلق و احساسات، در خواب و اشتها، در افکار، در شنیدن و دیدن، در بهداشت فردی و در رفتار اجتماعی و به طور خلاصه با تغییر چشمگیر در رفتار یا با فکرهای عجیب شناخته شوند. این بیماری‌های روانی می‌توانند با داروهایی در طی مدتی درمان بشوند. طول درمان تا حدی وابسته به طول مدت بیماری تا قبل از شروع درمان و طول مدت توانبخشی و اجتماع درمانی است. با این حال بیماران روانی، هر نوع بیمار روانی، می‌توانند در کارها مشارکت فعالانه داشته باشند و به فعالیت‌های خانواده‌هایشان و حتی به جماعتشان کمک کنند. پانویس: این کار قبل از هر کس به کمک مشاور و روانشناس متخصص مشکلات روانی و شخصیتی انجام می‌گیرد، اما در صورت نبودن آنها هر کس که بتواند گوش کردن بی قضاوت و بی دخالت و بی نصیحت و همراهی با بیمار و خانواده‌اش را به درستی و با احتیاط انجام بدهد می‌تواند کمکی فوری را به آنها برساند. انواع بیماری‌های روانی. بعد از آشنایی با مشخصات همگانی بیماری‌های روانی، حالا برویم به سراغ نگاه کوتاهی به انواع اصلی بیماری‌های وخیم اثرگذار بر ذهن و مغز که احتمال دارد در مدت کارتان در یک جماعت با آنها برخورد کنید. انواع بیماری‌های روانی مغزی: روانپریشی یا سایکوز.
افسردگی، عقب ماندگی ذهنی یا کند ذهنی، صرع. روانپریشی به گروهی از بیماری‌های شدید روانی اشاره می‌کند که همگی شباهت‌هایی با هم دارند. مشکل اصلی روانپریش‌ها این است که این افراد تماسشان را با واقعیت از دست می‌دهند و در دنیای خیالی خودشان زندگی می‌کنند. این وضعیتی است که معمولاً به آن دیوانگی یا جنون می‌گویند. شخص روانپریش معمولاً بعضی یا بیشتر علامت‌های زیر را از خودش نشان می‌دهد. خیلی حرف می‌زند یا اصلاً حرف نمی‌زند. چیزهایی را که می‌گوید بی‌معنا هستند یا قابل فهم نیستند. خلق او از عصبانیت تا بی‌احساسی، دلمردگی، بی‌عاطفگی تا پرنشاطی و فریاد زدن بی‌دلیل کلمات عوض می‌شود. بیخوابی زیاد و یا آشفتگی خواب دارد. باورهای نادرستی را به زبان می‌آورد، معمولاً به شکل بدگمانی و سوءظن. بی‌دلیل با خود صحبت می‌کند و به خودش می‌خندد. صداهایی را می‌شنود که واقعاً وجود ندارند. به بهداشت فردی بی‌توجه است. دور از خانه و خانواده پرسه می‌زند. ممکن است بیخود و بی‌جهت عصبانی بشود و ممکن است سعی کند که به دیگران حمله کند. عادات کاریش ضعیف است، مثل دیر رفتن سر کار، تمام نکردن وظایف در سر کار یا خودداری از انجام هر نوع کاری. به احتمال زیاد در جماعتتان افرادی را دیده اید یا درباره‌شان شنیده اید که رفتارشان اینطوری است. بعضی از پزشکان ممکن است به این نوع مریضی اسکیزوفرنی یا شیزوفرنی بگویند. در بعضی موارد روانپریشی یک دفعه پیش می‌آید. در موارد دیگر ممکن است در طول گذشت زمان کم کم پیش بیاید. هر قدر که روانپریشی را زودتر کشف کنیم و به درمان آن مشغول بشویم، همانقدر برای خود شخص و خانواده‌اش بهتر است. خیلی از افراد روانپریش با دارو به سرعت حالشان بهتر می‌شود، نه اینکه کاملا درمان بشوند و نیازی ندارند که در بیمارستان بستری شوند. اشخاص روانپریش لازم است با داروهایی درمان بشوند که لازم است به شکل منظم و در طی مدت درازی مصرف بشوند. اگر حتی فرد بهتر شود و عادی رفتار کند، داروها نبایستی بدون دستور پزشک قطع بشوند. این کار برای پیشگیری از برگشت یا عود مریض است. این پیشگیری به خصوص در موقعی مهم است که خشونتی اتفاق افتاده باشد و خانواده ممکن است در صورت تکرار این خشونت از مریضشان دیگر مراقبت نکنند. بعضی داروها به صورت آمپول‌هایی وجود دارند که هر ماه فقط یک بار تزریق می‌شوند. همین می‌تواند درمان منظم را آسان‌تر کند. یعنی درمان بیشتر دم دست مریض و خانواده‌اش باشد. لطفاً این نکات را درباره داروهای مریض‌های روانپریش به یاد داشته باشید. این قرص‌ها خواب‌آور نیستند، بلکه داروهایی هستند برای اینکه مریض حس بهتری داشته باشد و بهتر رفتار کند. این داروها بعضی اثرهای جانبی آزاردهنده مثل گیجی یا گرفتگی عضله دارند. از دکتر در مورد این مشکلات جانبی و راه‌های درمانشان پرسش کنید. این داروها بایستی تا زمانی که دکتر دستور می‌دهد مصرف بشوند. اگر قطع بشوند ممکن است مریضی برگردد. در بعضی موارد درمان ممکن است سالها یا حتی در همه عمر طول بکشد. لطفاً به اعضای خانواده توصیه کنید که مصرف این داروها تا زمانی که دکتر دستور قطع آنها را بدهد بایستی ادامه پیدا کند، حتی بعد از اینکه مریض تا حدودی بهتر شده باشد. در وضعیت‌های وخیم مریضی اگر بیمار نخواهد پیش پزشک برود یا اگر ناآرامی یا خشونتی پیش آمده باشد، دارو میتواند به شکل قطره در هر غذایی یا آب و هر نوشابه‌ای به مریض داده شود. در این باره از دکتر بپرسید. برای خیلی از اشخاصی که مدتی طولانی به دارو نیاز دارند یا از خوردن دارو خودداری می‌کنند، یک تزریق ماهیانه کافی است. با دکتر در این باره صحبت کنید تا راه و چاره را بگوید. قبل از شروع درمان دارویی به توصیه‌های اخلاقی و شرایط قانونی مربوط به رضایت آگاهانه بیمار و خانواده او توجه داشته باشید. افسردگی. در این نوع بیماری روانی فرد بیخود و بی‌جهت غمگین یا عصبانی و بدخلق است. در بیشتر موارد نسبت به دیگران احساس نفرت دارد، به خصوص در مورد افراد قبلا عزیز خودش. در این وضعیت احساس گناه شدید می‌کند. ممکن است حس کند که نمی‌تواند هیچ کاری انجام بدهد یا ممکن است بیشتر وقتش را گریه کند یا حتی ممکن است بخواهد دست به خودکشی بزند. هر کسی در جماعت گیج می‌شود که چرا این آدم این همه غمگین است. خود شخص هم نمی‌تواند بگوید چرا. نکات زیر مهمترین نشانه‌های افسردگی‌اند. بی‌دلیل احساس غم، عصبانیت و بدبختی می‌کند. گریه بی‌دلیل می‌کند. نمی‌خواهد با مردم صحبت کند و با دیگران قطع رابطه می‌کند. احساس می‌کند که بی‌ارزش و ناامید است. از خودکشی صحبت می‌کند و حتی شاید سعی کند این کار را انجام دهد. اشتهایش را از دست می‌دهد. خواب آلودگی دارد.
از چندین درد بدنش شکایت می‌کند. در موارد وخیم در انجام کارهای شغلی و انجام کارهای عادی خانوار یا مراقبت از بچه‌ها ناتوان است. پانویس: بیمار و مراقب خانوادگی او ممکن است از خوردن چند باره و هر روزی دارو حوصله‌شان سر برود، گیج بشوند و فراموش کنند یا عمدن یا اشتباهاً دارو را کم و زیاد کنند. اما تزریق یک بار در ماه خیلی مشخص و معلوم است. مشکل هزینه بالاتر داروی هر روزه هم ممکن است وجود داشته باشد. رعایت اصول اخلاقی یعنی با خبر کردن مریض و خانواده مریض از اقداماتی است که کسی دیگر برای مریض می کند. رضایت آگاهانه بیمار یا خانواده او بیشتر موقعی پیش می آید که می خواهند مریض را به زور به مطب یا بیمارستان ببرند یا به زور به او آمپول بزنند. قانونهای هر کشوری باید شرایطی را برای این کار پیش بینی کرده باشند. در هر دو وضعیت بالا معمولاً بیمار نسبت به واقعیت وضع و حالش ناآگاه است و این خانواده است که باید از هر دو نظر رضایت داشته باشند. پایان پانویس. خود شما مشخصاً بعضی افراد را در جماعت خود دیده اید که به این شکل‌ها رفتار می‌کنند. اگر معلوم شد کسی بعضی از این نشانه‌ها را دارد، احتمال دارد که به افسردگی مبتلا باشد. افسردگی هم مثل روانپریشی محتاج درمان با داروست. اگر درمان زود شروع بشود مهم است. اگر درمان عقب بیفتد ممکن است خطر خودکشی پیش بیاید. نمونه ای از این افراد: بیمار زنی 32 ساله بود از خانواده ای طبقه متوسط که شادمان و با عاطفه بودند. بعد از تولد سومین بچه حساسیت و عصبانیت شدیدش شروع شد. به سادگی از همسر و بچه‌هایش عصبانی می‌شد. بعضی وقتا حتی به یکی از بچه‌ها که قبلا هیچ کاری نکرده بود سیلی می‌زد. خودش را به خاطر این کارها خیلی گناهکار می‌دانست، اما اصلا نمی‌توانست خشم و نفرتش را نسبت به اعضای خانواده کنترل کند. انجام کارهای خانه‌اش را هر روزه بیشتر مشکل می‌دید. در شروع به خواب رفتن مشکل پیدا کرده بود و صبح‌ها با وحشت و ناامیدی منتظر بقیه روز می‌ماند. دکتر برای افراد افسرده مثل موارد روانپریشی دستور دارو می‌دهد. اینکه مریض داروها را منظم بخورد مسئولیت شماست. یادتان باشد اگر که مریض درمان را دنبال نکند هم او و هم اعضای خانواده‌اش صدمه می‌بینند و ممکن است خطر خودکشی واقعی مریض پیش بیاید. به خانواده مشورت بدهید که در برابر نشانه‌های هشدار دهنده خودکشی هوشیار باشند و از آنها بخواهید که اگر حس می‌کنند این خطر وجود دارد مریض را به حال خود تنها نگذارند. بعضی افراد افسرده غیر از دارو به چیزهای دیگری احتیاج دارند، مثل مشاوره با مشاور یا روان درمانگر، مثل دانستن اطلاعاتی درباره چند و چون بیماری و مثل اهمیت از اینکه حالشان میتواند بهتر شود. آنها به کسی احتیاج دارند که به مشکلاتشان گوش دهد، آنها را درک کند و کمکشان کند تا حریف فشارهای زندگی بشوند. اینها همان جاهایی است که میتوانید کمک زیادی به آنها بکنید. مشغول شدن بیمار به فعالیت‌های بامعنا هم میتواند به او کمک کند تا با پرت کردن حواسش دائم نگران بیماریش نباشد. لطفاً نکات زیر را درباره داروهای افسردگی به یاد داشته باشید. این داروها داروی خواب‌آور نیستند، اما کاری می‌کنند که مریض حس بهتری داشته باشد و بهتر عمل کند. این داروها معمولاً 1 تا 4 هفته طول می‌کشد تا تأثیرشان شروع بشود. پس لطفاً به مریض همین را توصیه کنید و صبر کنید تا درمان نتایجش را نشان بدهد. این داروها ممکن است بعضی اثرهای جانبی ناخوشایند مثل خشکی دهان، گیجی یا مشکل در ادرار کردن داشته باشند. در مورد این اثرهای جانبی و راه درمانشان از دکتر سوال کنید. این داروها بایستی تا زمانی که دکتر دستور می‌دهد خورده شوند. اگر زود قطع شوند ممکن است بیماری دوباره برگردد. در بعضی موارد درمان ممکن است چندین سال طول بکشد. لطفاً به اعضای خانواده توصیه کنید حتی اگر مریض احساس کرد که بهتر شده است باز هم خوردن این داروها بایستی ادامه پیدا کند مگر اینکه دکتر دستور دیگری بدهد. شرکت بیمار در فعالیت‌های بامعنا مثل فعالیت‌های جسمی به جذب دارو کمک می‌کند و حرمت نفس او را بالا می‌برد. عقب ماندگی ذهنی به گروه دیگری از شرایط اشاره می‌کند که بر روی مغز اثر می‌گذارند. عقب ماندگی ذهنی اگرچه به معنای دقیق کلمه نوعی بیماری روانی نیست، با وجود این در خیلی از کشورها مددکاران بهداشت روانی با این بیماری سر و کار دارند و به افراد مبتلا و خانواده‌هایشان کمک می‌کنند. بنابراین به شکل کوتاهی در اینجا توضیح داده می‌شود.
احتمال زیادی هست بعضی بچه‌ها را در جماعتتان دیده باشید که مثل بچه‌های همسنشان رفتار نمی‌کنند. مثلا بچه‌ای 10 ساله که معلوم می‌شود نمی‌تواند کارهایی را انجام بدهد که بچه 5 ساله انجام می‌دهد. این نوع بچه‌ها مهارت‌ها را به سرعت بچه‌های دیگر یاد نمی‌گیرند و کامل نمی‌کنند. درباره این بچه‌ها می‌گویند که دچار عقب ماندگی ذهنی‌اند. لطفاً یادتان باشد که عقب ماندگی ذهنی نبایستی با کودکواری بچه‌ماندگی اشتباه شود. خیلی از بچه‌ها کمی کودکوار و بازیگوشتر از سنشان رفتار می‌کنند. این رفتارها به معنای عقب ماندگی ذهنی آنها نیست. بچه‌های عقب مانده در همان سنی که بچه‌های دیگر می‌نشینند، می‌ایستند یا راه می‌روند نمی‌توانند این کارها را بکنند. نمی‌توانند به اندازه بچه‌های دیگر همسنشان چیزی را یاد بگیرند و به نظر کند ذهن می‌آیند. آنها نمی‌توانند در بازی‌هایی شرکت کنند که بچه‌های همسنشان معمولاً می‌کنند و مشکلاتی با درس و مشق و فعالیت‌های مدرسه دارند. علائم زیر نشانه‌های معمولی عقب ماندگی ذهنی است. رشد جسمی عمومی کند در مقایسه با بچه‌های دیگر. کندی یادگیری. به نظر می‌رسد آنچه را که دیگران می‌گویند نمی‌فهمند. نمی‌توانند درست تمرکز کنند. حتی چیزهای ساده را با مشکل به یاد می‌آورند. دستورالعمل‌ها را به آسانی دنبال نمی‌کنند. نمی‌توانند حرکاتشان را به خوبی بچه‌های همسنشان کنترل کنند. حرکاتی مثل نشستن، ایستادن و راه رفتن. فعالیت‌های ساده‌ای مثل خوردن و لباس پوشیدن ممکن است برایشان مشکل باشد. پانویس: شنیدن پادکست رادیو مرز اپیزود 46. افسردگی می‌تواند حس و حال افراد افسرده و مرز بین آنان با دیگران را روشن کند. سلف استیم: حرمت نفس یا عزت نفس بازتاب ارزیابی یا برآورد یک فرد از من خود و ارزش‌های خود است. سلف کانفیدنس به معنای اعتماد به نفس یا خودباوری است که نشانه اعتماد و باور به استعدادها و توانایی‌های خود در انجام موفقی کار یا کارهای مختلف به دلیل تجربیات قبلی است. در اینجا اولی مطرح است. پایان پانویس. در بیشتر موارد بچه‌های دچار عقب ماندگی ذهنی ممکن است به صرع هم مبتلا باشند یا پرخاشگر و خشن بشوند. فقط یادتان باشد که بچه‌هایی که دچار صرع یا خشم پرخاشگرانند بایستی با دارو درمان بشوند و آن هم فقط برای کنترل غش و خشمشان. یادتان باشد که عقب ماندگی ذهنی نمیتواند با دارو درمان بشود. این نکته خیلی مهمی است، چون والدین ناامید بدون هیچ شانس بهبودی ممکن است پول زیادی را خرج دارو و یا کلاهبردارها کنند. شما خودتان میتوانید با توجه به سندهای زیر با آنان کمک‌هایی بکنید. دستنامه سازمان بهداشت جهانی درباره آموزش در جماعت برای افراد ناتوان. بسته آموزشی برای عضوی از خانواده شخصی که مشکل یادگیری دارد. شماره 22 بسته آموزشی برای عضوی از خانواده بچه دچار مشکل یادگیری. شماره 23 و بسته آموزشی برای عضوی از خانواده فرد بالغ دچار مشکل یادگیری. شماره 24 که همگی از سازمان بهداشت جهانی در ژنو هستند. صرع نوعی بیماری مغزی است و به همین دلیل شبیه بیماری روانی است. در بعضی از انواع صرع ممکن است علامت‌های شبیه نشانه‌های روانپریشی ظاهر بشود. نشانه‌هایی مثل دیدن چیزهای عجیب و غریب یا رفتار بی‌منطق و نامناسب. صرع وضعیتی است که همه‌تان بایستی با آن خیلی آشنا باشید. ممکن است آن را در بچه‌ها و بزرگسال‌های جماعتتان دیده باشید. معمولاً آن را غش می‌گویند که بر روی افراد زیادی از کودکان و یا بالغین اثر می‌گذارد. در این بیماری شخص مبتلا یک دفعه هوشیاریش را از دست می‌دهد، به زمین می‌افتد و شروع می‌کند به حرکات لرزشی در اعضا و بدنش. این غش‌ها معمولاً همراه کف کردن دهان، گاز گرفتن زبان و زخم زدن به بدن هستند. این وضع از چند ثانیه تا چند دقیقه طول می‌کشد. بعد از تمام شدن حمله شخص هوشیاریش را به دست می‌آورد، اما چند دقیقه گیج به نظر می‌رسد. این حمله‌ها بدون توجه به اینکه شخص کجا باشد می‌توانند در هر وقت روز یا شب اتفاق بیفتند. به همین دلیل خیلی مهم است که مطمئن بشویم که آدم صرعی به تنهایی نزدیک آب نرود، رانندگی نکند یا سوار دوچرخه و موتور در جاده نشود یا نزدیک ماشین آلات خطرناک کار نکند. همینطور بدون نظارت پزشکی مناسب مثل سیمبام دکل برق در ارتفاع زیاد کار نکند. یا روی اجاق یا آتش غذا نپزد.
مریض صرعی اساساً نیازمند درمان پزشکی است. دکتر داروهایی می‌دهد که جلوی غش‌های بیشتر مریض را بگیرند یا حداقل کمتر از قبل غش کند و مثل بیماری‌های دیگر این دارو لازم است مدت زمانی طولانی مصرف بشود. حتی اگر شخص غش‌های دیگری نکند. در واقع میلیون‌ها نفر دچار سر در همه دنیا این داروها را برای همه عمرشان می‌خورند. برای دادن توصیه‌های بیشتر به خانواده‌ها می‌توانید از دستنامه سازمان بهداشت جهانی در زمینه آموزش جماعت برای افراد دچار ناتوانی‌ها شماره 21 اطلاعات بیشتری بگیرید که اسمش این است: بسته آموزشی برای عضوی از خانواده بیمار صرعی. اطلاعاتی درباره ناتوانی و آنچه که می‌توانید برایش انجام دهید. تهیه شده در سازمان بهداشت جهانی ژنو سال 1989. لطفاً نکات زیر را درباره داروهای صرع به یاد داشته باشید. این قرص‌ها خواب‌آور نیستند، بلکه داروهایی‌اند که باعث می‌شوند شخص غش نکند. این داروها ممکن است اثرهای جانبی مثل گیجی، لرزش یا تورم لثه داشته باشند. از دکتر درباره این اثرهای جانبی و چارهشان بپرسید. این داروها تا زمانی که دکتر دستور می‌دهد باید مصرف شوند. اگر قطع شوند، حمله‌های صرعی می‌توانند دوباره اتفاق بیفتند. درمان ممکن است چندین سال و در بیشتر موارد تا همه عمر طول بکشد. لطفاً به اعضای خانواده توصیه کنید که این داروها بایستی مصرف شوند، حتی اگر غش قطع شود، مگر که دکتر دستور دیگری بدهد. خروج از واماندگی روحی، نشانه‌ها و راهکارها. نوشته وی ناگاسوامی و هلموت سل. ترجمه غلام علی کشانی. راوی نوای آزادی. نشر و تولید صوتی از آوای بوف. avayaboof.com. ناتوانی به علت بیماری روانی. تا اینجا چیزهایی درباره بیماری‌های روانی یاد گرفتیم. اینکه چطور آنها را شناسایی کنیم و اینکه چطور درمان می‌شوند. خیلی از افراد مبتلا و شاید بیشتر بیماران روانی کاملا خوب می‌شوند یا زندگی با معنایی را به کمک دارو، خانواده و جماعت دلسوز می‌گذرانند. باقی این راهنما به سراغ کسانی می‌رود که کاملا خوب نمی‌شوند، بلکه به دلیل یک بیماری روانی دائمی ناتوان می‌مانند. شما باید یاد بگیرید که چه وظایفی می‌توانید در درمان و توانبخشی این بیماران داشته باشید. برای اینکه بفهمیم چرا این بیماران نیاز به توانبخشی دارند، لازم است به بحث ناتوانی به علت بیماری‌های روانی توجه کنیم. در این فصل این نکات را یاد می‌گیرید. ناتوانی چیست؟ جنبه‌های مختلف زندگی بیمار که ناتوانی می‌تواند بر رویشان اثر بگذارد: ناتوانی شخصی، ناتوانی در انجام وظایف خانوادگی، ناتوانی اجتماعی، ناتوانی شغلی و ناتوانی عاطفی. ناتوانی چطور ارزیابی می شود؟ معمولاً همه ما می توانیم به شکلی رفتار کنیم تا برای جامعه‌ای که در آن زندگی می کنیم قابل قبول باشد. این یعنی همه ما وظیفه‌های مشخصی را که از ما انتظار می رود انجام می دهیم. بعضی از این وظیفه‌ها را خوب انجام می دهیم و بعضی دیگر را آنقدر خوب هم انجام نمی دهیم. اما با این حال می دانیم که چه کارهایی را باید انجام بدهیم و چطور آنها را انجام بدهیم. می دانیم که به عنوان همسر یا پدر مادر یا کارگر چه کاری را باید بکنیم. همه ما می دانیم آدم‌های اطرافمان چه چیزهایی را تحمل می کنند و چه چیزهایی را تحمل نمی کنند. از آنجایی که برایمان مهم است مردم ما را بپذیرند، به شکلی رفتار می کنیم که از ما انتظار می رود. همه این کارها را به این دلیل می توانیم بکنیم که عملکرد ذهنیمان آشفتگی ندارد. اما بعضی از افرادی که دچار بیماری روانی هستند، حتی بعد از درمان با داروها و توانبخشی هم نمی توانند به عملکرد عادیشان برگردند. در بعضی موارد نمی توانند به شکلی رفتار کنند که مردم اطرافشان انتظار دارند. نمی توانند وظیفه‌های همسر، پدر، مادر، کارگر، دوست، شهروند یا وظیفه‌هایی را که مردم معمولاً از آنها انتظار دارند انجام بدهند. این یعنی ناتوانی. آنها از نظر اجتماعی به شکلی رفتار می‌کنند که قابل قبول نیست. نه به این دلیل که به جامعه محل نمی‌گذارند و نه به این دلیل که از جامعه متنفرند، بلکه به این دلیل که رفتارشان به طور طبیعی این شکلی است، چون بیماریشان در پشت سر خود مشکلاتی دائمی ایجاد کرده و در نتیجه ما آنها را ناتوان می‌شناسیم.
آیا این واقعیت به این معناست که همه افرادی که بیماری روانی را تجربه می کنند حتی بعد از اینکه درمان می شوند نمی توانند عادی رفتار کنند؟ به هیچ وجه. خیلی از افراد بعد از درمان حالشان خیلی خوب می شود. اینها به شرطی که داروهایشان را منظم بخورند از نظر اجتماعی به شکل قابل قبولی رفتار خواهند کرد. اما بعضی افراد باز هم در انجام بعضی از وظایفشان به شکلی آشفته رفتار می کنند و نمی توانند همه چیزهایی را که از آنها انتظار می رود به شکل عادی انجام دهند. آنها می توانند بعضی وظایف را خوب انجام بدهند اما وظیفه‌های دیگر را نمی توانند. همین گروه ناتوانند که محتاج کمک مخصوص شما هستند. در بیشتر موارد این اشخاص دچار روانپریشی‌اند. با وجود بهترین داروها بعضی از رفتارهای عجیب و غریبشان باز هم ادامه پیدا می‌کند. بنابراین لازم است که به خانواده و جماعت آموزش بدهید و آنها را پشتیبانی کنید تا حریف مشکلات بشوند و در نهایت این رفتارها را تحمل کنند. ناتوانی در چه چیزهایی؟ مردم انتظار دارند ما وظیفه‌های مختلفی را انجام بدهیم. ناتوانی‌ها آشفتگی‌هایی در انجام هر یک از وظیفه‌هایی است که به یک زندگی با معنا و مستقل کمک می‌کند. برای فهم بهتر ناتوانی می‌توانیم به شکل کوتاه به پیش آمدن ناتوانی در زمینه‌های زیر توجه کنیم. ناتوانی فردی، وجود ناتوانی و یا مشکلاتی در مراقبت از خود، کم بودن فعالیت‌های با معنا، بیقراری، کندی عمومی فعالیت‌ها. ناتوانی در انجام کارهای خانوادگی، عیب و ایرادهایی در مشارکت در زندگی و یا انجام وظیفه‌های خانوادگی، وظیفه‌های همسری، وظیفه‌های پدر و مادری. ناتوانی اجتماعی، کم بودن شدید ارتباط با معنا با مردم، بی‌علاقگی به علاقه‌های عمومی، ناسازگاری در تماس‌های اجتماعی. ناتوانی شغلی، نداشتن علاقه به شغل یا کم شدن عملکرد کاری، مثلا کارهای خانه‌داری. ناتوانی عاطفی هیجانی، دلمردگی، بی‌احساسی، بی‌عاطفگی، ناتوانی در لذت بردن از چیزها، نداشتن حساسیت عاطفی و هیجانی، نشان دادن احساسات نامناسب در شرایط مختلف. پانویس: اگر بخوایم تخصصی صحبت کنیم، بعضی از این زمینه‌ها به شکل درست‌تر اسمشان و باقیشان ناتوانی است، اما به خاطر ساده کردن صحبت با استفاده از کلمه ناتوانی، کم شدن توانمندی ها هم در اینجا ناتوانی به حساب می آید. پانوشت نویسندگان کتاب. پایان پانویس. توضیح بیشتر درباره انواع ناتوانی ها. حالا به هر یک از این زمینه ها با دقت بیشتری نگاه می کنیم. الف، ناتوانی فردی، مراقبت از خود. از یک سن مشخص به بعد از همه ما انتظار می رود که از خودمان و بهداشت فردی خودمان مراقبت کنیم. از ما انتظار می رود که به یک شکل منظم به مستراح برویم، بدنمان را تمیز نگه داریم، لباسهایمان را تمیز نگه داریم، تمیز و مرتب غذا بخوریم و بعضی کارهای اساسی را در خانه انجام بدهیم. اما افرادی که ناتوانی فردی دارند نمی توانند همه این کارها را انجام بدهند. آنها ممکن است بعضی وقتها این کارها را انجام بدهند و بیشتر وقتها اصلا انجام ندهند، مگر اینکه از آنها بخواهند که انجام بدهند. افراد شدیداً ناتوان ممکن است اصلا از خودشان مراقبت نکنند و نیاز به توجه دائمی داشته باشند. افرادی که ناتوانی خفیفتری دارند تلاش‌هایی می‌کنند تا خودشان را تمیز نگه دارند، اما باز هم برای همین کار به یادآوری احتیاج دارند. فعالیت با معنا. همه ما دوست داریم وقتی که بیداریم خودمان را از نظر ذهنی و جسمی با کاری مشغول کنیم. در موقع بیداری با کاری در خانه انجام می‌دهیم، یا با خانواده و دوستان حرف می‌زنیم، یا به رادیو گوش می‌دهیم، یا به چیزی فکر می‌کنیم. خیلی کم پیش می‌آید که چندین ساعت بگذرد و اصلاً هیچ کاری انجام ندهیم. بعضی بیماران روانی به نظر می‌رسد که ساعت‌های زیادی را در روز بدون هیچ کاری می‌گذرانند. آدم شدیداً مریض می‌تواند کل روز را بدون هیچ کاری بگذراند و ممکن است فقط در اتاقی بنشیند و تمام روز را به جای خیره بشود. یا ممکن است دائما حالتهای بی‌معنا و تکراری را از خود نشان بدهد. افراد ناتوان خفیفتر ممکن است یکی دوتای کار انجام بدهند، اما باز هم نیاز به بارها ناز کشیدن دارند و ممکن است هم خیلی صریح بگویند که ترجیح میدهند اصلا کاری نکنند. کندی. معمولا وقتی کارهایی را انجام میدهیم یا از ما میخواهند که انجام دهیم، آنها را با سرعتی انجام میدهیم که بیشتر مردم میتوانند آن را طبیعی بشناسند. بعضی وقتها کارها را سریع انجام می‌دهیم و در بعضی موارد وقتی که احساس خستگی می‌کنیم آنها را کند انجام می‌دهیم.
افرادی که ناتوانی فردی دارند معمولاً انجام کار با آن سرعتی که عادی تصور می شود برایشان مشکل است. آنها کار را با سرعتی کندتر از سرعت معمولی انجام می‌دهند. افراد شدیداً ناتوان ممکن است اصلاً نتوانند آن کار را انجام بدهند و کسانی که ناتوانیشان خفیف است کار را انجام می‌دهند، اما با سرعتی که خیلی کندتر از انتظار است. ناتوانی در انجام کارهای خانوادگی. همه ما وظایف و موقعیت مشخصی در خانواده‌مان داریم. بعضی کارها هست که تنها انجام می‌دهیم و بعضی دیگر را با هم. هر خانواده‌ای معمولاً هر روز کمی وقت با هم می‌گذرانند و وقتی که تصمیم‌های مهمی قرار است گرفته بشود، اعضای خانواده معمولاً در مورد آن با هم صحبت می‌کنند یا حداقل آن را به اطلاع هم می‌رسانند. به عبارت دیگر، هر خانواده‌ای روش خودش را برای انجام کارها با یکدیگر دارد و همه ما از اینکه بخشی از خانواده ایم احساس خوشحالی می‌کنیم. اما در مورد افراد ناتوان، این افراد ممکن است به نظر برسند که حس خانواده دار بودن را از دست داده باشند. افراد شدیداً ناتوان ممکن است هیچ علاقه‌ای به شرکت در هیچ فعالیتی در خانواده نشان ندهند. افراد با ناتوانی خفیف ممکن است در بعضی فعالیت‌های خانواده شرکت کنند، اما در فعالیت‌های دیگر شرکت نکنند و ممکن است حتی در آن فعالیت‌هایی که شرکت می‌کنند، اعضای خانواده مجبور بشوند که تشویقشان کنند یا به آنها بارها تذکر بدهند. وظایف همسری. همه ما آنچه را که به عنوان همسر از ما انتظار می‌رود می‌دانیم. معمولاً از نظر جسمی و روحی با همسرمان خیلی صمیمیتر از هر کس دیگری هستیم. حتی اگر با همسرمان توافق نداشته باشیم یا دچار سوء تفاهم باشیم، معمولاً با اینکه مشکلات کنار میاییم، چرا که زندگی مشترکمان را بخش مهمی از زندگیمان می‌دانیم. هر جماعتی ممکن است انتظارات متفاوتی از یک همسر داشته باشد، اما اهل هر جایی که باشیم معمولاً می‌دانیم که به عنوان همسر از ما چه انتظاری دارند و سعی می‌کنیم تا به شکلی مناسب با همسرمان رفتار کنیم. افراد شدیداً ناتوان ممکن است نتوانند با همسرشان مثل قبل از مریضی رابطه برقرار کنند و به همین دلیل خیلی از انتظارات همسری را نتوانند انجام بدهند یا بعضی از آنها را انجام بدهند و نه همه‌شان را. و این وضع ممکن است رنج زیادی را به همسر تحمیل کند. این بی‌احساسی، دلمردگی، بی‌عاطفگی می‌تواند هم از نوع جنسی و هم از نوع عاطفی و هیجانی باشد. افراد ناتوان خفیف ممکن است صمیمیت خود را تا حدودی به همسرشان نشان بدهند، اما این رفتارشان مثل پیش از مریضی نخواهد بود. وظایف پدر و مادری. اگر بچه داشته باشیم، بیشتر وقت آزادمان را با آنها می‌گذرانیم، چون می‌خواهیم بچه‌هایمان خوشحال و سالم بزرگ شوند. یعنی به مسائل آنها علاقه داریم و نگرانشان هستیم. هر یک از ما یاد می‌گیریم که این علاقه و نگرانی را به روش خودمان نشان دهیم. با آنها بازی می‌کنیم، اگر مریض بشوند فوری آنها را به دکتر می‌رسانیم و امثال این کارها. اما افراد شدیداً ناتوان ممکن است به نظر برسد که علاقه‌ای به بچه‌ها ندارند. ممکن است آنچه را که قبلاً با بچه‌ها و برایشان انجام می‌دادند انجام ندهند. فرد ناتوان خفیف علاقه‌هایی برای بچه‌ها نشان می‌دهند، اما نه به صورت باثبات و دائمی و ممکن است بعضی وقتها در نشان دادن علاقه به بچه‌ها شک داشته باشند. ناتوانی اجتماعی. ارتباط با مردم. همگیمان رابطه‌های با معنایی را با بعضی دوستان، بستگان یا همسایگانی برقرار و حفظ می‌کنیم، یعنی با کسانی که می‌توانند تأثیر فعالی در زندگیمان داشته باشند. اما افراد شدیداً ناتوان مشکلاتی در معاشرت با دیگران دارند. علاقه‌ای به دیدن دوستان، بستگان و همسایگان ندارند یا کم علاقه‌اند. ممکن است به تلاش‌های آنها برای تماس با خودشان جوابی ندهند یا ممکن است فعالانه از دیدنشان خودداری کنند و ترجیح بدهند که تنها بمانند. افراد ناتوان خفیف دنبال جستجوی دوست، بستگان و همسایگان نیستند، اما اگر از بیمار خواهش بشود ممکن است راضی به دیدار با آنها بشوند، هرچند که ممکن است نتوانند روابط عادی قبلی خود را حفظ کنند. بیمیلی به علاقه‌های عمومی. افراد دیگری که ما به آنها توجه داریم جمع زیاد باقی جماعت خودمان هستند. همه آدم‌ها در بعضی از فعالیت‌های جماعتی شرکت می‌کنند. معمولاً همه ما خواهان انجام کارهایی هستیم که به عهده‌مان می‌گذارند یا از ما انتظار دارند، چون می‌خواهیم مال این یا آن جماعت باشیم. افراد شدیداً ناتوان ممکن است علاقه‌ای به جماعت یا آنچه در دنیای اطرافشان می‌گذرد نداشته باشند یا ممکن است نسبت به پیش از مریضی علاقه کمتری نشان دهند. ممکن است از برخورد با مردم هم خودداری کنند. ناسازگاری در تماس‌های اجتماعی. بعضی افراد ناتوان به جای بیرون رفتن از روابط اجتماعی
عملاً ممکن است ارتباط با دوستان، بستگان، همسایگان و باقی جماعت را حفظ کنند. اما اینها به جای برقراری و حفظ رابطه عادی و دوستانه با آنها، به شکلی ناپذیرفتنی به درستی و حقیقت نظرات محکم و پابرجای آنها ایراد می‌گیرند و بر روی عقیده‌اش هم اصرار می‌کند. آنها را به انواع کارهای نادرست متهم می‌کند، شروع به دعوا می‌کند و حتی ممکن است زد و خورد کند. مریض شدیداً ناتوان این کارها را بارها انجام می‌دهد و فرد ناتوان خفیف فقط بعضی وقتها. در نتیجه آدم‌های خیلی کمی در جماعت زندگی می‌کنند که ممکن است بخواهند رابطه‌شان را با شخص مریض ادامه دهند و رابطه‌های تازه‌ای هم شکل نمی‌گیرد. ناتوانی شغلی، علاقه به کار. همه آدم‌ها میل دارند که یا برای رسیدن به هدفی یا برای رسیدن به درآمد شغلی داشته باشند. ممکن است این شغل در بیرون از خانه باشد یا کارهای خانگی باشد. مثلا در مورد دانش آموز یا دانشجو، شغل او درس خواندن و حضور در مدرسه یا دانشگاه است. همه ما اگر مجبور بشویم کارمان را به علت مریضی مدت کوتاهی ترک کنیم، علاقه داریم که دوباره بر سر کار برگردیم. اما مریض شدیداً ناتوان علاقه‌ای به فعالیت‌های هدفمند یا برگشتن به کارش نشان نمی‌دهد. آدم ناتوان خفیف کمی علاقه نشان می‌دهد، اما فقط به شکلی محدود و بی‌نظم و قاعده. خروج از واماندگی روحی، نشانه‌ها و راهکارها. نوشته وی ناگاسوامی و هلموت سل. ترجمه غلامعلی کشانی. راوی نوای آزادی. نشر و تولید صوتی از آوای بوف. avayaboof.com. عملکرد کاری. آن بیمارانی که علاقه‌ای به برگشتن به کارشان نشان می‌دهند و عملاً سعی می‌کنند که کارشان را دوباره شروع کنند، ممکن است متوجه بشوند که رسیدن به سطح عملکرد سابق برایشان سخت است. فرد شدیداً ناتوان ممکن است به نظر بیاید همه مهارت‌های سابقش را از دست داده است و فرد ناتوان خفیف ممکن است نه همه مهارت‌ها را بلکه بعضیشان را از دست داده باشد. ناتوانی عاطفی هیجانی، دلمردگی، بی‌احساسی، بی‌عاطفگی یا ناتوانی در لذت بردن از هر چیزی، نداشتن حساسیت عاطفی هیجانی. اینها مشکلاتی هستند که در بیماران روانی ناتوان کاملا مشترکند. اشخاص شدیداً ناتوان ممکن است به نظر برسند که از زندگی روزمره و محیطشان کاملا منزوی شده‌اند. ممکن است به زندگی عاطفی هیجانی غنی خود ادامه بدهند، اما این حس در برخورد با محیط زندگیشان دیده نمی شود. افراد شدیداً ناتوان ممکن است فقط تمام روز را در جایی بنشینند بدون اینکه علاقه زیادی به چیزهایی نشان بدهند که در اطرافشان می‌گذرد. در موارد خفیفتر ناتوانی عاطفی هیجانی فقط بستگان ممکن است متوجه حساسیت ضعیف عاطفی هیجانی آنها نسبت به قبل از بیماری بشوند. عواطف و هیجانات نامتناسب با شرایط مختلف. بیمار ممکن است احساساتی مثل قبل از بیماری نشان بدهد، اما احساساتی که به نظر نمی رسد رفتاری متناسب با وضع و حال و اتفاقات دور و برش باشد. ممکن است بخندد در حالی که افراد حاضر غمگین باشند، یا ممکن است گریه کنند در همان حالی که همه دیگران خوشحالند یا جشن گرفتند. ارزیابی ناتوانی‌ها و توانایی‌ها. اینکه ناتوانی چطور ارزیابی، سبک و سنگین بشود، نکته مهمی است. چون وقتی فرد ناتوان را بار اول می‌بینید، باید ببینید او از چه جنبه‌هایی و با چه شدتی ناتوان است. فقط بعد از این کار است که خواهید توانست نظر روشنی پیدا کنید که در جریان توانبخشی چطور کمک کنید. مستطیل زیر راه و رسم ارزیابی ناتوانی‌ها را خلاصه می‌کند. راه و رسم ارزیابی: 1. پرسش‌های زیر را یک به یک، آهسته و واضح برای هر زمینه ناتوانی بپرسید. 2. مطمئن بشوید که این سوالها را از فرد یا افرادی بپرسید که عملاً در کنار فرد ناخوش زندگی می‌کنند و امکان دیدن دائمی کارهای او را دارند. 3. باید بر اساس پاسخ هر یک از پرسش‌ها ارزیابی کنید که آیا شخص ناتوان است یا نه. برای این کار از رفتار فرد قبل از شروع بیماری برای مقایسه استفاده کنید، نه اینکه از نظر خودتان درباره رفتار فعلی او. 4. اگر مریض مدت درازی دچار بیماری باشد، عضو خانواده، کسی که از او اطلاعات می‌گیرید، ممکن است نتواند رفتار او را قبل از بیماری به یاد بیاورد.
در این حالت باید برای این مقایسه رفتار او را از روی رفتار اعضای دیگر خانواده کشف کنید. 5. برای ارزیابی شدت ناتوانی از اعضای خانواده بپرسید: آیا بیمار فقط بعضی وقتها اینطور است و آیا تغییرات رفتاری او خفیفند، ناتوانی خفیف، یا بیشتر وقتها اینطوری است اما تغییرات ملایمند، ناتوانی ملایم، یا بیشتر وقتها اینطور است و تغییرات شدیدند، ناتوانی شدید. باید ناتوانی را در هر یک از 5 زمینه‌ای که در بالا یاد گرفته‌اید ارزیابی کنید. در زیر بعضی از سوال‌هایی را می‌بینید که با پاسخ‌هایشان می‌توانید ارزیابی کنید که آیا بیمار در هر یک از 5 جنبه‌ای که گفته شد نوعی ناتوانی دارد یا نه. لازم نیست که برای هر پرسش شدت ناتوانی را ارزیابی کنید. با استفاده از روشی که در مستطیل بالا دیدید فقط یک ارزیابی کلی داشته باشید که در هر یک از 5 زمینه آیا ناتوانی خفیف است یا ملایم یا شدید. ناتوانی فردی. 1. آیا فرد مثل قبل از بیماری به شکل منظم خودش را میشورد، مویش را مرتب میکند و لباس تمیز میپوشد یا حداقل شبیه اعضای دیگر خانواده عمل میکند یا نه؟ 2. آیا فرد مثل قبل از بیماری از نظر جسمی و روانی خود را مثل اعضای دیگر خانواده مشغول و سرگرم نگه می‌دارد یا بیشتر وقتش را بدون انجام هیچ کاری می‌گذراند؟ 3. آیا فرد کارها را با همان سرعت قبل یا شبیه اعضای دیگر خانواده انجام می‌دهد یا کارهایی را که باید انجام بدهد خیلی کندتر انجام می‌دهد؟ ناتوانی در انجام وظایف خانوادگی. 1. آیا فرد مثل قبل از بیماری یا مثل اعضای خانواده‌اش در فعالیت‌های خانوادگی شرکت می‌کند؟ 2. آیا فرد همان صمیمیت و نزدیکی را نسبت به همسرش دارد که قبل از بیماری داشته؟ 3. آیا فرد همان رفتار قبلی را نسبت به بچه‌ها دارد که قبل از بیماری داشته؟ ناتوانی اجتماعی. 1. آیا فرد هنوز مثل قبل از بیماری فعالانه با دوستان، بستگان و همسایگان یا مثل اعضای دیگر خانواده‌اش ملاقات و صحبت می‌کند یا از دیدار دوستان، بستگان و همسایگان به شکلی خودداری می‌کند؟ 2. آیا حرکات فرد به طور واضح غیر دوستانه و سرسنگین است؟ بحث و دعوا یا حتی زد و خورد را با دوستان، بستگان و همسایگان را بیشتر از قبل یا بیشتر از اعضای دیگر خانواده شروع می‌کند؟ 3. آیا فرد مثل قبل یا مثل اعضای خانواده‌اش به اتفاقات جماعت خودش و باقی دنیا علاقه‌مند است؟ ناتوانی شغلی. 1. اگر که فرد قبلاً کار و شغل داشته، آیا به برگشت به کار علاقه نشان می‌دهد و اگر بیکار بوده آیا دنبال کار می‌گردد یا کارهای معمول خانه را انجام می‌دهد یا اگر که دانش آموز یا دانشجوست آماده برگشت به درس و مشق است؟ 2. آیا در کار شغلی یا در کار خانه یا در درس و مشق عملکردش به همان خوبی قبل از بیماری است؟ ناتوانی عاطفی هیجانی. 1. آیا مثل قبل یا مثل هر کس دیگر در خانواده هیجان و عاطفه نشان می‌دهد؟ 2. آیا هیجان‌ها و عاطفه‌هایی که شخص نشان می‌دهد ربطی مشخص و واقعی با محیط بیرونی او دارد؟ 3. آیا عاطفه‌ها و هیجان‌هایی که شخص نشان می‌دهد متناسب با وضعیتی هستند که می‌بیند؟ این ارزیابی به شدت مهم است چون ناتوانی عاطفی هیجانی می‌تواند بار خیلی سنگینی را به دوش مراقبت کنندگان بیمار بگذارد. درک و فهم اعضای خانواده به خصوص درباره این ناتوانی مهم است. در ارزیابیتان به نظر و احساس اعضای خانواده توجه کنید تا بفهمید که ناتوانی شدید، خفیف یا ملایم است. تا اینجا ارزیابیتان را از شدت ناتوانی انجام داده اید و آماده شده اید تا نقشه‌ای بکشید که به توانبخشی بیمار کمک کنید. برای این کار لطفاً دستورالعمل‌های مستطیل زیر را دنبال کنید. دستورالعمل‌های توانبخشی. لطفاً به دقت راهنمای 1 راهنمای عمومی کار با بیماران روانی، راهنمای 2 راهنمای عمومی کمک رسانی به بیماران روانی ناتوان و راهنمای 3 کار با خانواده را بخوانید. این مطالب بر روی همه افراد صرف نظر از نوع ناتوانی و شدت ناتوانیشان کاربرد دارد. برای کمک به فرد دچار ناتوانی فردی لطفاً راهنمای توانبخش 4 را بخوانید. برای کمک به کسی که دچار ناتوانی وظایف خانوادگی است لطفاً راهنمای توانبخشی 5 را بخوانید. برای کمک به فردی که نوعی ناتوانی اجتماعی دارد لطفاً راهنمای توانبخشی 6 را بخوانید. برای کمک به بیماری که ناتوانی شغلی دارد لطفاً راهنمای توانبخشی 7 را بخوانید.
برای کمک به شخصی که ناتوانی عاطفی هیجانی دارد، لطفاً راهنمای توانبخشی شماره 8 را بخوانید. وقتی کسی به یک اختلال ذهنی روانی مبتلا است، آدم‌های زیادی درگیر می‌شوند، به خصوص کسانی که او را دوست دارند، و این میزان و کیفیت مقابله آنها با وضعیت بیمار است که مستقیماً بر موفقیت یا شکست هر درمانی تأثیر می‌گذارد. یعنی نوع برخورد ماست که بیماری را بدتر می‌کند یا آن را خفیف‌تر می‌کند. تجربه می‌گوید که قدری فاصله گیری از بیمار از روی مهر و محبت به همه افراد دلنگران کمک می‌کند. به نقل از خبرنامه انجمن جهانی اسکیزوفرنی، روانپریشی. راهنمای 1. راهنمای عمومی کار با بیماران روانی. در این راهنما یاد می‌گیرید که جماعت‌ها به بیمار روانی چطور نگاه می‌کنند، وقتی کسی بیماری روانی دارد چه کارهایی باید کرد و وقتی که کسی بیماری روانی دارد چه کارهایی نباید کرد. کار با بیمار روانی. حالا که می‌دانید نشانه‌های بیماری روانی چه هستند و این افراد چه نوع ناتوانی‌هایی را تجربه می‌کنند، بهتر است یاد بگیرید که در جماعتتان چه نوع کاری برایشان می‌شود کرد. اول از همه بیاییم بفهمیم به این افراد چطور می‌توانیم نزدیک بشویم. جماعت‌ها به بیمار روانی چطور نگاه می‌کنند؟ باید به یاد داشته باشیم که افراد خیلی کمی در جماعت وجود دارند که چیزهای زیادی از بیماری‌های روانی بدانند. حتی اگر بیماران روانی را دیده باشند، احتمال زیادی هست که کاملا درباره‌شان بی اطلاع باشند. علت این نیست که نمی‌خواهند بدانند، بلکه این است که درباره بیماری‌های روانی کسی باخبرشان نکرده است. به همین دلیل بیشتر افراد احتمالاً تعریف خودشان را درباره بیماری‌های روانی دارند. طبیعتاً معلوم است وقتی با کسی روبرو می‌شوند که بیمار روانی است، بیشترشان با یکی از روش‌های زیر برخورد می‌کنند. ترس. چون فرض می‌گیرند که شخص ممکن است خطرناک باشد، چیزهایی را بشکند یا از بین ببرد یا دست به خشونت بزند. چون رفتار فرد پیشبینی ناپذیر است. چون معتقدند که ارواح خبیث روح بیمار را زیر نفوذ خود گرفتند. چون این نوع افراد متفاوتند و بنابراین باعث دردسر هستند. خشم. چون رفتار فرد آزاردهنده و گیج کننده است. چون فرد بعضی وقتها غیر منطقی است و ممکن است کنترلش سخت باشد. چون مردم نمیتوانند بدانند چرا فرد اینطور رفتار میکند. چون خانواده فرد درگیر همه مسائلی می شود که او باعث می شود، هرچند که مایل نیستند مسئولیت کارهای بیمار ناتوانشان را قبول کنند. احساس سرخوردگی و ترحم. چون شخص دارد رنج می کشد، چون هیچ کسی نمی داند که چطور کمک کند. بیزاری، گریز و بی‌تفاوتی. چون بعضی وقتها شخص خیلی کثیف و ژولیده است، چون از صدمه دیدن و نسنجیدگی رفتار فرد می ترسند. سرگرمی، کنجکاوی و مسخره کردن، دست انداختن. چون فرد کارهای عجیبی می کند. چون هیچ کسی حرفهای شخص را نمی فهمد. انزوای اجتماعی، بی‌محلی کردن، بدنامی. به علت اخراج فرد از زندگی خانوادگی. به علت دور نگه داشتن فرد از جریانات و رابطه‌های اجتماعی از طرف خود خانواده. احساس گناه. اعضای خانواده در بیشتر مواقع احساس گناه می کنند، انگار که به یک شکلی مسئول گرفتاری فرد ناتوانند. اعضای خانواده ممکن است فکر کنند که به خاطر کار بدی که کرده‌اند دارند مجازات می‌شوند. اگر به گذشته خودتان نگاه کنید، ممکن است بتوانید به یاد بیاورید که شما هم در برخورد با بیمار روانی بعضی از رفتارهای بالا را داشتید. یادتان باشد که این نوع برخوردها با چیزی عجیب و غریب مثل بیماری روانی عادی است. اگر به مردم درباره بیماری‌های روانی آموزش بدهیم، کم کم رفتارشان را عوض می‌کنند. در موارد خیلی کم ممکن است با کسانی روبرو بشوید که واقعاً می‌فهمند بیماری روانی چیست. این افراد می‌توانند منبع خوبی برای کمک به شما باشند. وقتی کسی بیماری روانی دارد چه کارهایی باید کرد؟ خیلی احتمال دارد که در طی بازدیدهایتان از جماعت با افرادی برخورد کنید که بعضی از علائم یک بیماری روانی را دارند. بر اساس تجربه می توانید ارزیابی کنید که از چه نوع بیماری رنج میبرند. وقتی که بار اول این افراد را میبینید باید چه کار کنید؟ 1. اول از خودتان بپرسید که چه احساسی دارید. آیا هیچ یک از واکنش‌های اشتباهی را که در بالا دیدید در خودتان حس می‌کنید؟ اگر اینطور است به خودتان بگویید که این فرد بی خطر است. از بیماری روانی رنج میبرد و برای بهتر شدن به کمک من احتیاج دارد. 2. بعد از خودتان بپرسید که این فرد دچار کدام نوع بیماری روانی است. 3.
بعد از آن از خودتان بپرسید که آیا خود فرد یا خانواده‌اش فوراً چه نیازهایی دارند. آیا کمک‌های اولیه مثل مراقبت پزشکی فوری لازم است؟ آیا خطر خودکشی وجود دارد؟ آیا خانواده خیلی نگران و سراسیمه است؟ آیا بیمار باعث مشکل برای باقی خانواده است؟ آیا در خانواده کسی هست که در صورت بروز خشونت بتواند او را کنترل کند؟ اگر خطر خودکشی وجود دارد یا اگر رفتار خشونت‌آمیز و کنترل نشدنی وجود دارد، او را فوراً به نزدیکترین دکتر برسانید. اگر خود شخص خیلی سراسیمه و پریشان نیست و اگر رفتارش مشکل خیلی زیادی برای خانواده ندارد، می‌توانید ترتیبی بدهید که در خانه سلامت محله و جماعت معاینه بشود. 4. با او آرام و ملایم صحبت کنید و تاکید کنید که دوستش هستید و می‌خواهید به او کمک کنید. خیلی مهم است که فرد بفهمد که می‌تواند به شما اعتماد کند، آنطور که در تلاش‌های توانبخشی آینده بتوانید به او کمک کنید. 5. بگذارید او صحبت کند و خودتان هم با علاقه و احترام گوش بدهید، حتی اگر نتوانید چیز زیادی از آن حرف‌هایی بفهمید که او می‌زند. 6. به او دوباره اطمینان بدهید که نیت خیر دارید و اینکه وضعیت فعلیش را می‌فهمید. همینطور سعی کنید و توضیح بدهید که از دارو می‌شود کمک گرفت. 7. سعی کنید فرد را از چشم خودش بفهمید. 8. اگر دلش می‌خواهد به سراغ درمانگر مذهبی یا روحانی یا معبد برود، یا اگر خانواده می‌خواهد او را به سراغ درمانی دیگر بفرستد، با این فکر مخالفت نکنید. کاری کنید که متوجه بشوند شما حقیقتاً علاقمند به کمک هستید، هم به خود فرد و هم به خانواده‌اش. در طی نشست‌های درمانگری مذهبی می‌توانید با ملایمت سعی کنید تا بیمار و خانواده را قانع کنید که به سراغ دکتر هم بروند و آن وقت که دکتر دارو داد مطمئن بشوید که داروها خورده می‌شوند. باید مطمئن شوید که از درمان‌های سنتی باعث صدمه جسمی استفاده نشود، مثل گزیدگی، سوختگی یا گرسنگی. اگر درمانگر سنتی این نوع طبابت را پیشنهاد کرد، باید به شدت دخالت کنید و مانع بشوید. 9. با شخص بیمار همانطور با عزت و احترام رفتار کنید که انگار هیچ نوع بیماری روانی ندارد. یادتان باشد که این فرد انسانی است که بیماری روانی را عمدن انتخاب نکرده است. پانویس: ممکن است بیمار یا نزدیکانش به سراغ راه حل‌های دیگری غیر از کمک گرفتن از مذهب هم بروند، مثل مراجعه به شمن، جادو درمانگرها، دعانویسها و درمانگر طب سنتی و درمان با داروهای گیاهی و غیره. در قبایل و جماعتها و جوامع مختلف سراسر دنیا، در سواحل جنوبی ایران مراسم زار و اهل هوا و نوبان و دعانویس اصطلاحاً ملا راه حل اول جدی و دم دستی برای بخشی از مردم است. به تازگی بعضی از سایر مردم باز هم ناآگاهانه به سراغ فالبینان با قهوه یا بی قهوه و کلاهبرداران رمال یا مدعیان طب سنتی می روند که خود را در اینترنت و شبکه‌ها با عنوان مبهم مشاور خانوادگی یا دکتر سنتی یا گیاهی معرفی می کنند. روانشناسی و جامعه شناسی و مردم شناسی علت پذیرش این چنین افرادی از طرف مردم یک باید فوری است. پایان پانویس. 10. اگر مراقب بهداشتی یا یاریگر بهداشتی هستید، وقت زیادی را با خانواده بگذرانید. یادتان باشد که اعضای خانواده احتمالاً نمی‌فهمند که چه اتفاقی برای فرد دارد می‌افتد. سعی کنید ملایم و آرام باشید. سعی کنید برایشان توضیح بدهید که بیماری روانی چیست و سعی کنید قانعشان کنید که به سراغ دکتر بروند. اگر ترجیح می‌دهند دنبال کمک مذهبی بروند، همراهشان بروید تا به آنها بفهمانید می‌خواهید کمکشان کنید و شاید در زمانی بعد بتوانید قانعشان کنید که درمان پزشکی را هم دنبال کنند. یادتان باشد اگر که می‌خواهید به توانبخشی فرد کمک کنید، کار مهم این است که کاری کنید که خانواده به شما اعتماد و با شما همکاری کنند. آنها نیاز به پشتیبانیتان دارند تا معنای واقعی آن نوع ناتوانی بیمارشان را بفهمند. وقتی کسی بیماری روانی دارد چه کارهایی نباید کرد؟ 1. وحشت نکنید و جار و جنجال راه نندازید. ورود آرام به مشکل خیلی اساسی است. 2. از بیمار عصبانی نشوید. یادتان باشد که این فرد نمیتواند چیزهای در حال اتفاق افتادن را کاملا کنترل کند. 3. وقتی حرفای عجیب و غریب میزند به او نخندید. 4. پشت سر هم حرف نزنید. فقط با صبر گوش کنید.
5. سعی نکنید با کسی که باورهای غیر منطقی‌اش را تعریف می‌کند بحث کنید. فقط گوش کنید و به آرامی مطمئنش کنید که مشکلات حل خواهند شد و اینکه او را کمک خواهید کرد. 6. او را به وحشت نیندازید و تهدید نکنید. همیشه آرام باشید و قبل از جواب دادن خوب گوش کنید. 7. سعی نکنید که نظر و رفتار فرد یا خانواده‌اش را درباره اعتقادات مذهبی عوض کنید. اگر به کمک گرفتن از مذهب معتقدند، جلویشان را نگیرید مگر اینکه به جسم بیمار صدمه بزنند. 8. او را دست نیندازید یا نگذارید دیگران همین کار را بکنند. 9. به بیمار و خانواده‌اش قول ندهید که بیماری با دارو کاملا درمان می شود. سعی کنید به آنها بگویید که داروها کمک می کنند بیماری ضعیفتر بشود، اما ممکن است آن را کاملا درمان نکنند. 10. از حرفها و طرز برخوردهای افراد خانواده نسبت به بیمار عصبانی نشوید. یادتان باشد که آنها نمی‌دانند چه اتفاقی دارد می‌افتد و اینکه این افراد به پشتیبانی احتیاج دارند. آنها برای قبول معنای دقیق ناتوانی بیمارشان نیاز به حمایت شما دارند. خلاصه کلام: بیشتر مردم وقتی با کسی روبرو می‌شوند که دچار بیماری روانی است، برخوردشان به یک یا چند شکل است: ترس، خشم، غم و دلسوزی، تنفر و خودداری از دیدن بیمار یا سرگرمی با وضع بیمار. معمولاً این رفتارها به دلیل ناآگاهی از بیماری‌های روانی است. وقتی با بیمار روانی روبرو می‌شوید، سعی کنید که احساس خود را نسبت به او بفهمید. نوع بیماری روانی را ارزیابی کنید. بررسی کنید که آیا مراقبت فوری پزشکی لازم است و در این صورت ترتیب آن را بدهید. اعتماد بیمار را با آرامی و خونسردی و اطمینان بخشی به دست بیاورید. اگر بیمار با خانواده‌اش به کمک مذهبی اصرار می‌کنند، با آنها بروید. ممکن است حتی بتوانید درمانگر سنتی را قانع کنید که به بیمار و خانواده‌اش اصرار کند که دارو هم بخورد. بعضی وقتها وقتتان را با خانواده بگذرانید تا اعتماد آنها را هم به دست بیاورید. از دست بیمار عصبانی نشوید، به او نخندید، با او بحث نکنید و کسی هم قول ندهید که بیمار با دارو کاملا درمان می‌شود و با کمک مذهبی هم مخالفت نکنید. راهنمای 2. راهنمای عمومی کمک رسانی به بیماران روانی ناتوان. در این راهنما یاد می‌گیرید که چطور تکلیف‌هایی را که برای بیمار انتخاب کنید که می‌توانند برای او جالب باشند. چطور به سمت استقلال و خودگردانی بیشتر بیمار روانی ناتوان حرکت کنید. چطور خانواده‌ها را راضی به همکاری کنید. کمک رسانی به بیماران روانی ناتوان. تا اینجا متوجه شدید که چطور بیمار روانی را شناسایی کنید، چطور به بیمار و خانواده‌اش نزدیک شوید و چطور بتوانید انواع ناتوانی‌ها را بررسی و سبک و سنگین کنید که بیمار دارد تجربه می‌کند. قدم بعدی این است که بفهمید چطور می‌توانید به این نوع اشخاص کمک کنید. 1. یادتان باشد که شخص ناتوان است و اینکه پیشرفت احتمالاً کند است. انتظار نتایج سریع و بزرگ نداشته باشید. 2. اگر بهبود او کند است، ناامید نشوید. بهتر شدن بعضی آدم‌ها نسبت به دیگران بیشتر طول می‌کشد. 3. اهدافی واقعی را تعیین کنید تا به آنها برسید. مثلا اگر دارید کمک می‌کنید تا بیمار نوعی کار کشاورزی را دوباره شروع کند، می‌توانید به عنوان هدفی معقول مراقبت از چندتای گاو و گوسفند را به او بسپارید. کارهایی را انتخاب کنید که ساده‌اند و می‌توانند برای شخص جالب باشند. وظیفه را به شکل مراحل و گام‌های ساده خرد کنید، به شکلی که شخص بتواند آنها را بفهمد. مثلا اگر فرد به خرید می‌رود، فقط خرید یک جنس را به او بسپارید، نه یک خروار کار را. 4. اول کار فعالیت را در نظر بگیرید، بعد کم کم نظارت را کنار بگذارید و بگذارید فرد بدون کمک و بی نظارت تکلیف را انجام دهد. 5. کم کم هدف را زیادتر و بزرگتر کنید تا به سطح مطلوب برسید. مثلا شخص بتواند مثل یک دامدار مستقل کار کند. 6. هر بار که کاری را خوب انجام می‌دهد، با تحسین و تشویق با او مهربانی کنید. این نوع برخورد شجاعت ادامه کار را به او می‌دهد. 7. سعی کنید که از اعضای خانواده کمک بگیرید تا به بیمار کمک کنند. تمام کارها را خودتان انجام ندهید. اعضای خانواده بایستی یاد بگیرند که چطور به مدیریت و توانبخشی بیمار کمک کنند. وقتی که با بیماری روانی سر و کار دارید، بایستی فعالیت‌های زیر را بدون توجه به نوع ناتوانی یا شدت ناتوانی او انجام دهید. تماستان را منظماً حفظ کنید.
ترتیبی بدهید که حتما شخص را منظم ببینید، مثلا هفته یک بار. حتی اگر چیز خاصی برای صحبت نداشته باشید. اگر قول داده اید که با او دیدار کنید، حتما به قولتان عمل کنید. اگر به دلیلی نمیتوانید ببینیدش، حتما شخص را قبل از آن باخبر کنید. اگر با شما دارد صحبت میکند، با توجه گوش کنید. اگر صحبت نمیکند، با او درباره سلامتیش و موضوعات کلی دیگر صحبت کنید، حتی اگر علاقه به آنها نشان ندهد. بعضی وقتها را با خانواده بیمار بگذرانید. یادتان باشد که اعضای خانواده ممکن است برای بیمار روانیشان خیلی ناراحت و نگران باشند. به همین دلیل تلاش کنید که بعضی وقتها را با آنها بگذرانید و درباره نکات خوب و مثبت او و همینطور درباره موضوعات دیگری صحبت کنید که نه خوبند و نه بد. خانواده متوجه می شود که شما دوستی قابل اعتماد هستید که مراقب رفاهشان هستید و سعی می کنید هر جایی که لازم باشد با آنها کمک کنید. همین که فقط درباره احساسهای اعضای خانواده صحبت بشود می تواند برایشان مفید باشد. از ملاقات منظم با دکتر مطمئن بشوید. دکتر معمولاً داروهایی برای مصرف 2 هفته تا 1 ماه دستور می دهد. حتما مواظب باشید که خود شخص یا یکی از اعضای خانواده به موقع به مرکز بهداشت برود تا داروهای لازم را تهیه کند. اگر نمی‌توانند خودشان بروند و برایتان راحت باشد، می‌توانید پیشنهاد بدهید که از طرف آنها داروها را بگیرید. خود بیمار حداقل هر 3 ماه 1 بار باید به سراغ دکتر برود و ویزیت بشود. مراقب باشید که داروها طبق دستور دکتر مصرف بشوند. از دکتر یا اعضای خانواده خبر بگیرید که چه نوع و چه مقدار دارو دستور داده شده است. این داروها را خیلی واضح به خود بیمار و اعضای دیگر خانواده توضیح بدهید. در هر ملاقاتی با شخص مراقب باشید که چقدر از داروها باقی مانده. به این شکل می توانید بفهمید آیا داروها مصرف شده اند یا نه. اگر داروها عوارض جانبی، اثرهای آزاردهنده یا بد داشته باشند، باید هم خود فرد و هم خانواده را مطمئن کنید که این ناراحتی ها ممکن است مهم به نظر بیایند اما جدی و مضر نیستند. با مشورت دکتر باید مطمئن بشوید که قبل از شروع عوارض جانبی بلد باشید این عوارض را کنترل کنید. بهبود نشانه‌های بیماری را با استفاده از داروها مرتبط کنید. به مصرف منظم داروها تأکید کنید و بگویید در غیر این صورت ممکن است بیماری دوباره برگردد. به خانواده کمک کنید که برای شناسایی زودرس نشانه‌های برگشت بیماری هوشیار باشند. نشانه‌های برگشت یا عود یا تکرار. نسبت به فرد قاطع و احترام گذار باشید، اما مطمئن بشوید که داروهایش را قطع نمی کند. در صورت قطع به دلیل بی‌حوصلگی یا ناامیدی بیمار به او تاکید کنید که برای سوال درباره قطع کردن حتما باید دکتر را ببیند. در این حالت به این راه حل فکر کنید که آیا می شود با اجازه و دستور دکتر به جای داروی روزانه تزریق ماهانه انجام داد یا نه. پانویس: بعضی از عوارض جانبی ممکن است کم کم از بین بروند، اما بعضی دیگر می توانند خطرناک باشند و لازم بشود که فوراً به سراغ دکتر رفت. برای اطمینان از بی خطر بودن یا خطرناک بودن، اولین کار خواندن برگه راهنمای قوطی داروست. ممکن است دکتر یا مسئول داروخانه این موارد خطرناک را بگویند، اما اگر نگفتند حتما باید از آنها بپرسید. پایان پانویس: مراقب باشید کسی سر به سر فرد نگذارد و مزاحمش نشود. همانطور که خبر دارید، بعضی ها به علت نوع برخوردشان با اختلال روانی ممکن است به شکل‌های مختلف بیمار را مسخره کنند یا آزار دهند. سعی کنید ببینید او دچار این وضع هست یا نه. اگر اینطور باشد، سعی کنید آن افراد را درباره بیماری‌های روانی آموزش بدهید. به خانواده آموزش بدهید که به دیگران کمک کنند تا بیماری‌های روانی را درک کنند. اگر بچه‌ها بیمار را آزار می‌دهند، با آنها صحبت کنید. از آنها کمک بخواهید. با مسئولین مدرسه و والدین هم صحبت کنید. والدین بچه‌ها ممکن است بپرسند که پس چرا این فرد را در داخل خانه نگه نمی‌دارید؟ ممکن است مجبور بشوید از آنها بخواهید که بیماری را درک کنند و به بیمار کمک کنند. پای فرد را به یک جشن یا مهمانی باز کنید. شاید آبنبات‌هایی بچه‌ها بدهد. جلوی بیمار را بگیرید تا لباس‌هایی نپوشد که جلب توجه می‌کنند. سعی کنید مانع رفتار نامعقول او بشوید. پانویس: اگر داروهای مشابه به شکل آمپول وجود داشته باشد، با این کار قطع کردن دارو شدیداً کم می شود و مراقب خانواده یا مددکار هم خیالش از بابت مصرف دارو خیلی راحت تر می شود.
پایان پانویس. راهنمای 3. کار با خانواده. در این راهنما یاد میگیرید که خانواده در برخورد اولیه با بیماری روانی چه کار میکند. بیماری معمولاً در اطرافیان مخلوطی از انکار، ترس، خشم، احساس غم، احساس گناه و خوشبختانه در بعضی موارد فرصتی برای تقویت پیوند خانوادگی به وجود می آورد. همین که معلوم بشود علاج کاملی وجود نخواهد داشت، بلکه بعضی ناتوانی‌ها باقی خواهند ماند، خانواده ممکن است دورانی را از سر بگذراند که شبیه غم بعد از مرگ عزیزی است. آنها دارند یک عضو سالم خانواده را از دست می‌دهند. این واکنش غم‌آلود مراحلی را طی می‌کند که خواهید توانست آنها را شناسایی کنید: انکار، خشم، تحقیر و ناامیدی، دلسردی و ضعف روحیه و خوشبختانه در آخر کار قبول واقعیت. اگرچه این قبول می‌تواند به شکل حساسیت و مراقبت بیش از حد به خود در بیاید یا می‌تواند بی‌تفاوتی آشکار باشد. چطور می‌توان به آنها کمک کرد تا بیماری را درک کنند و با بیماری و ناتوانی بعد از آن کنار بیایند؟ کار با خانواده. همانطور که همه می‌دانیم، ارزشمندترین چشمه حمایت همه ما خانواده ایمان است. در مورد کسانی هم که به علت بیماری روانی ناتوان شده‌اند همینطور است. اما کاملا معلوم است که اعضای خانواده متوجه می‌شوند سر و کار داشتن با فامیل ناتوان یا بیمار روانی سخت است. معمولا متوجه می‌شوید که بیشتر خانواده‌ها در صورتی که حمایت و کمک کافی از شما و دکتر بگیرند، حمایتگر بیمارشان می‌شوند. هیچ وقت فراموش نکنید که خانواده به اندازه خود شخص محتاج کمک شما هستند. اول بیایید سعی کنیم بفهمیم که آنها چطور با بیماری روانی روبرو می‌شوند. اول به سراغ برخورد بلافاصله یا برخورد اول اعضای خانواده در موقعی می‌رویم که بیمار شروع به نشان دادن نشانه‌های بیماری روانی می‌کند و بعد به برخورد آنها در مواقعی می‌رویم که ناتوانی بیمارشان کاملاً معلوم می‌شود. پانویس: حس‌های انکار، ترس، بخش‌هایی از مراحل فشار پس از روان زخم یا PTSD هستند. برای اطلاع دقیق‌تر از این فشار و مراحل آن به پیوست‌ها نگاه کنید. پایان پانویس. برخورد اولیه اعضای خانواده با بیماری روانی. باید یادمان باشد که تا آنجا که به بیماران روانی مربوط می شود، اعضای خانواده معمولاً همانقدر درباره بیماری روانی می دانند که دیگران. بنابراین آنها برداشت‌های نادرست معمولی را درباره بیماری روانی به همدیگر منتقل می کنند که هر کس دیگری در بین جماعت دارد. تعجب نکنید که اگر حتی افراد تحصیل کرده درباره بیماری روانی برداشت‌های نادرست داشته باشند. این وظیفه شماست که مردم را درباره بیماری‌های روانی آموزش بدهید. یادآوری: منظور از کلمه خانواده در اینجا هر کسی است که از نظر عاطفی به بیمار ناتوان نزدیک است. این افراد شامل اعضای خانواده 2-3 نفره تا خانواده بزرگ و پر فامیل و همینطور دوستان نزدیک و باقی فامیل‌های نزدیک هستند. وقتی کسی شروع می‌کند به رفتار غیرعادی یا نشانه‌های اختلال روانی را نشان می‌دهد، باقی اعضای خانواده ممکن است یک یا چند برخورد زیر را از خود نشان دهند. انکار یا حاشا کردن. خیلی از افراد حاشا می‌کنند که مشکلی وجود دارد و به انجام کارهای عادی خود ادامه می‌دهند، انگار که چیزی اتفاق نیفتاده. حتی اگر سعی کنید با آنها یادآوری کنید که فرد دچار نوعی بیماری است، از باور کردن حرفتان یا موافقت با شما خودداری می‌کنند و معمولاً مشکل را نادیده می‌گیرند. اینها ممکن است معتقد باشند که فرد دچار تنش، استرس یا فشار عصبی است. اگر به حال خود گذاشته بشود، مشکل خودش حل می‌شود. ازدواج فرد مجرد را درمان می‌کند یا کار می‌تواند فرد بیکار را درمان کند. انجام مراسم دعای مخصوصی در عبادتگاه‌های محلی یا عبادتگاه خاصی در همان اطراف یا بعضی درمانگران سنتی او را از دست مشکل نجات می‌دهند. تغییر محیط به حل مشکل کمک خواهد کرد، مثلا با فرستادن او به سفری کوتاه یا دیدار با بعضی از فامیل به او کمک می‌کند. برای این کارها پول و وقت زیادی را صرف می‌کنند و از آنجایی که بیماری روانی به شکل عادی، خود به خود و در مدتی کوتاه نمی‌تواند خوب بشود و حتی ناتوانی‌های روانی هم خیلی کمتر از آن خوب می‌شود، همین کارها بعداً باعث پشیمانیشان می‌شود.
پانویس: همانطور که قبلا اشاره شد، در ایران و خیلی از نقاط دیگر دنیا مراجعه به رمال و دعانویس هم مطرح می شود و در سواحل جنوب ایران همپای درمانهای سنتی آفریقایی، یعنی مراسم زار و اهل هوا و نوبان، به وسط کشیده می شود. در زبان مردم به این راه حل می گویند عوض کردن آب و هوا. پایان پانویس. خروج از واماندگی روحی، نشانه ها و راهکارها. نوشته وی ناگاسوامی و هلموت سل. ترجمه غلام علی کشانی. راوی نوای آزادی. نشر و تولید صوتی از آوای بوف. avayaboof.com. به عنوان نمونه، خانواده‌ای پولدار دختری 22 ساله دارد که روانپریشی مزمن یا قدیمی دارد یا ناتوانی ناشی از بیماری روانی دارد. این دختر به مدت 2 سال در یک استراحتگاه روانی خصوصی بوده است. پسر 18 سالهشان هم نشانه‌های واضح ناتوانی ناشی از بیماری روانی نشان می‌دهد. با اینکه در دوران دانش آموزی ممتاز بوده، اما الان از مدرسه اخراج شده است. روزهایش را با گیتار نواختن، سیگار به سیگار کشیدن و خواندن کتاب مصور خنده‌دار به تنهایی در اتاقش می‌گذراند. والدینش او را پیش تعداد زیادی از درمانگران سنتی و عبادتگاه و هر نوع دکتر شیاد بردند تا به او کمک کنند تا به بحران نوجوانیش غلبه کند. تا حالا یکی از 2 خانه‌شان را فروختند تا خرج این کارها را بدهند. با این همه هنوز از این خطر غافلند که دومین فرزندشان هم ناتوانی ناشی از بیماری روانی داشته باشد. به عنوان دلیل بیمار نبودنش میگویند که او خیلی خوب گیتار میزند. او فقط هنرمند است. آنها دائما از قبول این که هر 2 فرزندشان ناتوانند خودداری میکنند، یا به کلام دیگر باز هم سعی میکنند از عبور از مرحله حاشا فرار کنند و از ورود به مرحله ناامیدی و تضعیف روحیه و بعداً از ورود به مرحله قبول و پذیرش واقعیت خودداری کنند. ترس. بعضی از اعضای خانواده بعد از اینکه مرحله حاشا و انکار تمام بشود و به این نتیجه برسند که در فرد چیزی هست که واقعاً اشکال دارد، ممکن است دچار ترس بشوند. نمیفهمند که برای عزیزشان چه اتفاقی دارد میافتد. حس می‌کنند که همه‌اش به خاطر بعضی گناهان گذشته بوده و از آنچه که ممکن است اتفاق بیفتد می‌ترسند. اعضای خانواده ممکن است احساس گناه و شرم کنند. ممکن است به دنبال توصیه‌های ریش‌سفیدان یا رهبران مذهبی جماعتشان بروند. ممکن است به درمانگرانی دینی پناه ببرند که قول درمانی را می‌دهند، یا برای دعا و نیاز به جاهای دوری بروند که به داشتن خاصیت‌های درمانی برای این نوع مشکلات شهرت دارند. آنها حتی ممکن است از نزدیک شدن به شخص هم خودداری کنند، چرا که می‌ترسند چیزی غیرمنتظره اتفاق بیفتد. خشم. بعضی از افراد خانواده بعد از قبول این که در فرد چیزی ایراد دارد، ممکن است خشم را تجربه کنند. از دست او عصبانی بشوند که چرا غیرعادی رفتار می‌کند و خشمشان را علنا بروز می‌دهند. ممکن است از دست خدا عصبانی بشوند و حیران بمانند که چرا خانوادهشان دچار بلا شده است. ممکن است این اعتقاد را کم کم پیدا کنند که کسی دارد بر علیهشان جادو می‌کند و حتی ممکن است سعی کنند دنبال افراد جادو شکن و طلسم بازکن بروند. حتی ممکن است از دست شما عصبانی بشوند که پیشنهاد می‌دهید داروها می‌توانند به فرد کمک کنند، یا اینکه می‌گویید این مشکل یک جور مشکل پزشکی است، یا اینکه باید به سراغ دکتری بروند. ممکن است بی دلیل و منطق بر سر شما داد بکشند و با همسایه‌ها و دوستانشان در روستا و محله زد و خورد کنند. به همین دلیل این خشم بخشی از حاشیه وجود مشکل پزشکی است در کار مغز، درست مثل اسهال که مشکلی است مربوط به کار شکم. پانویس یعنی مکان یا قبر مقدسی که مثلا میگویند به شکل تخصصی بیشتر نازایی‌ها را شفا می‌دهد. دخترزا یا پسرزاست، یا نابیناها را بینا می‌کند، یا جنون و دیوانگی را خوب می‌کند. پایان پانویس. بی‌تفاوتی. اما برخورد بعضی خانواده‌ها با پیش آمد بیماری و ناتوانی خیلی فرق دارد. اینها خانواده‌های مشکلدار و بیشترشان خیلی فقیر هستند که به شکل‌های دیگری اهل همکاری نیستند. معمولاً بی‌توجه و نامرتب هستند.
یا یکی از والدین نوعی مشکل روانی دارد، یا ممکن است پدری معتاد به الکل یا مواد مخدر در خانهشان وجود داشته باشد. این نوع خانوارهای پرخطر ممکن است از روبرو شدن با یک بیمار روانی در خانه ناتوان یا بیمیل باشند، بیماری که مشکل تازه‌ای هم به مشکلات قبلی خانواده اضافه می‌کند. این نوع خانواده‌ها ممکن است قبلا هم نوعی درگیری جدی با مأمور بهداشت داشتند، مثلا به این خاطر که به رعایت فاصله درست بین تولد کودکان واکسن زدن یا درمان با پودر ضد اسهال ORS و غیره بی‌توجهی کردند. خلاصه اینکه آنها خانواده‌هایی هستند که بیشترین نیاز را دارند، اما بهتر می‌بینند که کمترین پشتیبانی را بگیرند. خانواده‌هایی که هرچند ممکن است به بازدید شما از همه نیازمندتر باشند، اما با روی خوش به پیشواز نمی‌آیند. با اینکه ممکن است با این وضع روبرو بشوید که خانواده فرد ناتوان را از خانه بیرون کرده یا بیمار به شکل دیگری بی خانمان شده است، بایستی بتوانید کمک مخصوصی برای این خانواده‌ها برنامه‌ریزی کنید. یک راه انجام این کار این است که بیمار را برای کمک رسانی موقت به صورت موقت به بعضی از مؤسسات بسپرید. به جای این کار ممکن است بتوانید جماعت یا خانواده دیگری را برای گرفتن همین کار پیدا کنید تا شاید خانواده کمی فرصت پیدا کنند که از این وضع سخت دور بمانند. برخورد اعضای خانواده بعد از روبرو شدن با ناتوانی. بعد از اینکه برای خانواده معلوم شد که احتمالاً ناتوانی ماندگاری وجود خواهد داشت و احتمالاً بیمارشان کاملاً به اوضاع سابق برنخواهد گشت، وظایفتان حتی خیلی مهمتر می شود. حالا خانواده باید با از دست رفتن عزیزشان در جلوی چشمشان روبرو بشوند که برایشان مصیبتی است. متوجه می شوند که شوهر یا زن یا پسر یا دخترشان هیچ وقت حالش دوباره عادی نمی شود. بیشتر وقتها تحمل و اداره این وضع مشکل تر از آن است که فرد واقعا بمیرد. در واقع بیشتر وقتها ممکن است از اهل خانواده بشنوید که ای کاش می‌مرد. بیاییم دوباره ببینیم اعضای خانواده اگر با واقعیت ناتوانی طولانی روبرو بشوند احتمالاً چه می‌کشند. انکار یا حاشا. اهل خانواده از قبول وجود ناتوانی و اینکه اوضاع هرگز مثل قبل نخواهد شد خودداری می‌کنند. ممکن است دوباره او را به معابد و درمانگران مذهبی و دکان کلاهبرداران ببرند یا اصرار کنند که دولت باید کاری بکند. اگر دلیل ناتوانی روشن باشد، قبول ناتوانی بیمار آسان‌تر است. مثلا اگر کسی در حادثه یک پا را از دست بدهد، اما در صورتی که علت ناتوانی را نتوان با چشم دید و فقط روی رفتار شخص اثر بگذارد، خیلی مشکل تر است که ناتوانی پذیرفته بشود و افراد با آن کنار بیایند. پانویس ORS پودری که قند و نمک و مواد شیمیایی خیلی لازمی را برای بیمار دارد که دچار اسهال یا گرمازدگی یا آفتاب زدگی یا ضعف خیلی زیاد است و در موقعی که سرم دم دست نیست به جای آن عمل می‌کند. پایان پانویس. اول از همه خود شما یا باید بفهمید که گفتن این که این ادعا نمی‌تواند حقیقت داشته باشد در خانواده‌ها کاری است عادی. اگر این را خوب فهمیده باشید، برای کمک به خانواده صبر لازم را خواهید داشت تا کم کم حاشا را کنار بگذارند و انتظار درمان خود به خودی را هم نداشته باشند. این کار می‌تواند مسیری طولانی و سخت باشد. خانواده‌ها قبول نمی‌کنند. میل دارند که وجود ناتوانی دائمی را حاشا کنند و به انتظار درمان به دست درمانگران سنتی و همه جور کلاهبردار ثروت‌هایشان را تلف کنند. یا ممکن است بیمار را یکی بعد از دیگری به متخصص‌های مختلفی نشان بدهند. آنها نیازمند راهنمایی دائمی و پیگیر شما هستند. ناامیدی، خشم. همین که واقعیت ناتوانی از طرف اعضای خانواده کاملا پذیرفته شد، مثلا اینکه بالاخره قبول کنند همسری عزیز مرده است، احتمالاً مرحله ناامیدی مخلوط با خشم وجود دارد. ممکن است از دست خدا عصبانی بشوند و حیرت کنند که چرا به خانواده آنها این بلا را نازل کرده. ممکن است این باور در آنها تقویت بشود که کسی دارد بر علیهشان جادو می کند. ممکن است از دست شما عصبانی بشوند که چرا در این مرحله به آنها پیشنهاد می دهید با چیزهایی که به اسم کارهای توانبخشی یاد گرفته اید می توان به بیمار کمک کرد. این خشم ممکن است به نفرت آشکار از خود فرد برگردد، به طوری که در بعضی خانواده‌ها ممکن است به او کاملا بی‌محلی کنند و از خانه بیرون بیاندازند. یادآوری: در موقعی که خانواده در مرحله حاشا یا ناامیدی و خشم است،
به کمک آنها نمیتوانید هیچ اقدام بافایده‌ای برای توانبخشی مریض انجام بدهید. تا زمانی که خانواده به مرحله قبول ناتوانی این عضوشان نرسیده باشد، هر کاری برای توانبخشی با کمک خانواده انجام میگیرند احتمالاً به جای کمک ضرر میزنند و احساسهای گناه و بی‌عرضگی را به احساسهای ناامیدی و خشم اضافه میکنند. تنها کاری که در این مرحله میتوانید انجام بدهید این است که کمک کنید خانواده ناتوانی را قبول کند. حمایتگری بیش از حد. در بعضی موارد متوجه میشوید که اعضای خانواده بیش از حد حمایتگر عضو ناتوانشان میشوند و میخواهند هر کاری برایش بکنند. سرانجام کار به آنجا میکشد که با او مثل بچه رفتار میکنند. این نوع رفتار جلوی خوب شدن بیمار را هم میگیرد، چون اینکه بیمارها ممکن است اصلاً فرصتی پیدا نکنند که خودشان را به شکل یک انسان بالغ حس کنند یا این فرصت را کم داشته باشند. کسی که حمایت بیشتر از حد می کند ممکن است به فرد اجازه ندهد هیچ کاری انجام بدهد یا ممکن است از دادن فرصت به او برای روبرو شدن با دنیای بیرون خودداری کند، چون می ترسد که بیماری دوباره برگردد یا مردم بیمارشان را مسخره کنند. و ترس‌هایی از این جنس. اگر دقت بیشتری کنید متوجه می شوید این حمایت بیش از حد قبل از شروع بیماری وجود نداشته و می تواند به عنوان نشانه نوعی اندوه و همدردی افراطی باشد که آن کس نسبت به بیمار حس می کند. این روش رفتار برای فرد فایده ای ندارد. شما چه کمکی می توانید بکنید؟ تا اینجا متوجه شده اید که برای کمک به بیمار باید به اعضای خانواده هم کمک کنید. برای انجام این کار باید از اصول راهنمای زیر استفاده کنید. 1. به آنها گوش بدهید و اعتمادشان را به دست بیاورید. یادتان باشد که اعضای خانواده به همدلی و درک شدن احتیاج دارند و می‌خواهند کسی به آنها گوش دهد. اگر آنها دارند خشم، کینه یا غم خودشان را نشان می‌دهند، کمی وقت برای گوش دادن به آنها بگذارید. حتی اگر فکرهای منفی در مورد بیمارشان به زبان می‌آورند، درباره‌شان قضاوت تند و سخت نکنید. همیشه سعی کنید به یاد داشته باشید که آنها خانواده ماتم زده اند و یادتان باشد که در کنار همه مشکلات دیگری که هر روزه ممکن است داشته باشند، حالا با مشکل جدی تازه‌ای هم درگیر شدند. 2. احساسهای اعضای مهم خانواده را شناسایی کنید. در طی گوش دادن به اعضای خانواده که به خاطر ناتوانی یکی از اهل خانواده وضعیت تازهشان را تعریف می‌کنند، شما این امکان را دارید که اگر احساس مصیبت زدگی در آنها وجود داشته باشد، برایشان توضیح بدهید که در کدام مرحله آن هستند. این نکته مخصوصاً برای سرپرست خانوار مهم است. اگر سرپرست قبلی خانوار خود فرد ناتوان بوده باشد، باید توجه داشته باشید که الان چه کسی این مسئولیت را به عهده گرفته است و همینطور برای کسی هم که بیشترین مراقبت را از فرد ناتوان به عهده گرفته است، این مسئله اهمیت دارد که خانواده الان در کدام مرحله است. پس برای او هم توضیح بدهید. به هر یک از بزرگسالان به طور جداگانه توجه کنید که در کدام یک از وضعیت‌های انکار، خشم، کینه، ناامیدی، گناه، خفت، قبول بیماری یا حمایت بیشتر از حد هستند. از تک تک اعضای خانواده بپرسید که آیا تک تک این حسها را در مورد فرد ناتوان دارند یا نه و آنها را ارزیابی سبک سنگین کنید، چون ممکن است چند تا از این حسها با هم ظاهر بشوند یا کسی ممکن است گاهی یک حس را داشته باشد و در مواقعی دیگر حسی دیگر داشته باشد. برای امتحان کردن بپرسید آیا بعضی وقتها عصبانی، ناامید می شود و یا غیره می شود یا نه. به خانواده اطمینان بدهید که همه این احساسها بخش طبیعی برخورد با از دست دادن یک عضو عادی خانواده هستند. با صحبت کردن درباره مرحله‌های احساس سوگ، ماتم، به خانواده کمک کنید که به مرحله قبول واقعیت برسند. پانویس: این گوش دادن باید مؤثر و فعال باشد، یعنی قضاوت نکنیم. دائم با آنها توصیه نکنیم و دستور ندهیم. حرفشان را قطع نکنیم و با زبان بدن، حرکات زبان، مثلا تکان دادن سر یا جملات خیلی کوتاه، به آنها بفهمانیم که سر تا پا گوش هستیم و درد آنها را سعی می‌کنیم بفهمیم. برای اطلاع بیشتر نگاه کنید به پیش سخن ابتدا و پیوست‌های آخر این متن. و همگی این مرحله‌های انکار، خشم، کینه، ناامیدی، گناه، خفت، قبول بیماری، مرحله‌های سوگ یا ماتم می‌گویند. برای اطلاع بیشتر به بخش پیوست‌های آخر این متن، اختلال فشار پس از روان زخم نگاه کنید.
پایان پانویس. 3. مشکلات اصلی خانواده را در مراقبت از فرد ناتوان شناسایی کنید. تا اینجا فهمیده اید که برای خانواده خیلی دردناک است که ببینند عضو قبلا سالمشان به دلیل بیماری روانی ناتوان شده است. اما آنها ممکن است با مشکلات دیگری روبرو باشند. ممکن است خیلی فقیر باشند و به همین دلیل مراقبت از یک دهان بیفایده در این خانوار خیلی مشکل می شود. به خصوص که اگر این فرد قبلا به درآمد خانواده کمک می کرده است. همینطور ممکن است برای خانواده مشکل باشد که خرج درمان را بدهد. به خصوص اگر برایشان روشن شده باشد که این درمان او را کاملا معالجه نمی کند. والدین ممکن است نگران این هم باشند که وقتی مردند به سر فرزند ناخوششان چه می آید. از طرف دیگر به این علت که مراقبت از فرزند بیمارشان وقت خانواده را خیلی بیش از حد می گیرد، به همین خاطر اعضای خانواده نمی توانند با مردم بجوشند یا به دلیل احساس گناه، شرم و تحقیر در جلوی مردم به خاطر رفتار عجیب و غریب فرزندشان ممکن است احساس کنند رابطهشان با مردم به خاطر وجود فرزند ناخوششان خراب شده است. روابط اعضای خانواده با همدیگر ممکن است به دلیل بدخواهی یا طرد بیمار از طرف بعضی از اعضای خانوار و حتی به دلیل سنگینی وظیفه مراقبت و شاید حمایتگری بیش از حد اعضای دیگر هم خیلی خراب شود. مخصوصاً اگر بیمار به علت بیماری دست به خشونت زده باشد. خانواده ممکن است همیشه از پیش آمدن دوباره خشونت در ترس و وحشت باشند. بررسی و شناسایی بار سنگینی که اعضای خانواده در مراقبت از فرد بر دوش خودشان حس می کنند و چیزهایی که دقیقاً باعث حس کردن این بار می شود نکته مهمی است. 4. توانایی‌ها و امکانات درون خانواده را شناسایی کنید. مهمترین توانایی خانواده ای که فردی ناتوان دارد اعتماد به نفس در برخوردشان با این وضعیت است. خانواده فقط موقعی میتواند به طور کامل در جریان توانبخشی مشارکت کند که ناتوانی را قبول کرده باشد و در اداره این وضعیت اعتماد به نفس هم داشته باشد. علاوه بر این ممکن است بتوانید نوعی احساس غرور و رضایت در اعضای خانواده ایجاد کنید که چه خوب میتوانند از فرد مراقبت کنند. نزدیک بودن اعضای خانواده به هم، حمایت همسایگان و دوستان هم در این مراقبت‌ها مفیدند. صحبت کردن با همسایگان درباره چند و چون ناتوانی و در مورد نیازهای خانواده هم میتواند به این کمک گرفتن کمک کند. اگر خانواده‌های آسیب دیده از ناتوانی بیماری روانی دور هم جمع بشوند تا مشکلات و تجربه‌هایشان را با هم رد و بدل کنند، کار خیلی خوبی است. این کار به آنها کمک می‌کند تا احساسهایشان را روشن کنند، ناتوانی را قبول کنند و اعتماد به نفس پیدا کنند که می‌توانند حریف این وضعیت بشوند. اعضای خانواده اگر بفهمند که وقتی سعی می‌کنند مطمئن بشوند مریضشان داروهایش را منظم می‌خورد، اگر حتی فقط برای پیشگیری از برگشت دوباره بیماری باشد، اگر بفهمند بیمارشان بایستی مشغول بعضی فعالیت‌های همجنس با تواناییش بشود، اگر بفهمند با مطمئن شدن از اینکه از بیمارشان به هیچ شکلی انتقاد نمی‌شود، آزار نمی‌بیند، مسخره نمی‌شود یا بدرفتاری نمی‌بیند، به خود آنها کمک می‌شود. به خصوص در مرحله اولیه بیماری و باز هم بعد از معلوم شدن ناتوانی طولانی. حمایت بیشتری از خانواده لازم است. این حمایت‌ها به بهترین شکل می‌تواند از راه گروه‌های خودیاری و یا همیاری خانواده‌های بیماران به دست بیاید. این نوع گروه‌ها نه تنها می‌توانند پشتیبان عاطفی خانواده باشند، بلکه می‌توانند پول و امکاناتی فراهم کنند تا برای وضعیت‌های خیلی سخت و در صورت فوت فرد مراقب خانواده برای مراقبت از اعضای ناتوان خانواده مصرف بشوند. پانویس یعنی کسی که مراقبت می‌کند ممکن است انتظار داشته باشد دیگران هم کمکش کنند و تقسیم کار کنند. همین انتظار ممکن است باعث اختلاف دامنه‌دار خانوادگی بشود. پایان پانویس. راهنمای 4. کمک به فرد دچار ناتوانی شخصی. در این راهنما یاد می‌گیرید که چطور به افراد زیر کمک برسانید. افرادی که مشکلاتی در مراقبت از خود دارند، فردی که کم فعالیت است، فردی که در انجام هر کاری کند است. کمک به فرد دچار ناتوانی شخصی. اول از همه به سراغ کمک به شخصی می رویم که به دلیل بیماری روانی دچار ناتوانی شخصی شده است. او در مراقبت از خودش مشکل دارد. کم فعالیت است و کند. کمک به مشکلات مراقبت از خود. باید یادتان باشد که فرد دچار این ناتوانی
حفظ بهداشت فردی را مشکل می‌بیند. در زیر آن کارهایی را می‌بینید که می‌توانید برای کمک به او انجام دهید. مطمئن بشوید که خودش را تمیز نگه می‌دارد. می‌توانید از کسی دیگر در خانواده بخواهید که به شما کمک کند. تلاش کنید تا بیمار را قانع کنید که خودش را منظما بشوید. برای افراد ناتوان شدید، برای شروع سعی کنید تا مطمئن بشوید که مثلا برای شروع حداقل 2 هفته یک بار حمام بکند و کم کم تعداد آنها را زیادتر بکند. برای افراد ناتوان خفیف مطمئن بشوید که فرد خودش را هر روز با صابون میشوید، که سر و بدنش شپش ندارد، که مویش شانه کرده باشد و به طور منظم کوتاه بشود و اینکه ظاهر کلیش مرتب و مناسب باشد. مطمئن بشوید که محیط زندگی فرد تمیز بماند. به او کمک کنید تا لباسها و لوازم شخصیش را به شکلی مرتب کنار بگذارد، مثل جریان حمام کردن. هدفهایی تعیین کنید. اول، این کار 2 هفته یک بار انجام می‌گیرد و کم کم با تبدیل به عادتی روزانه زیادتر می‌شود. مطمئن بشوید که وسایل به شکل نامرتب دور اتاق پرت نشده باشند. مطمئن بشوید که هر روز غذا خورده باشد. در بعضی وعده‌ها با او هم غذا بشوید. این کار فرصت‌های خیلی خوبی را به وجود می‌آورد تا نشان بدهید که غذا را چطور باید تمیز بخورد و بعد از غذا چطور باید سفره را تمیز کند. هدف‌هایی را تعیین کنید و آهسته به سمت آنها حرکت کنید. یادتان نرود که هر وقت پیشرفتی در جهت هدف انجام گرفت، کارش را تحسین کنید. بعضی افراد ممکن است رفتارهای متفاوتی در موارد مختلف نشان دهند. مثلا ممکن است فقط موقعی مرتب و تمیز غذا بخورند که آن غذا انتخاب خودشان باشد. خوب است که وعده‌های کوچک غذا به او داده بشود و همراه با دیگران خورده بشود. اگر هم امکانش باشد، بردن آنها به بیرون و به رستوران‌ها هم می‌تواند فایده داشته باشد. کمک به مشکلات کمکاری یا کمی فعالیت. اگر به کسی برخوردید که وقت زیادی را بدون هیچ کاری می‌گذراند، این کارها را می‌توانید بکنید. برای صحبت کردن یا کتاب خواندن برای او وقت بگذارید. با انجام این کار او را به نوعی از فعالیت ذهنی مشغول می‌کنید. اگر فرد به شکل صریح و علنی به آن نشست‌ها بی‌علاقگی نشان بدهد، در اول کار مدت نشست‌ها را کوتاه کنید و بعد کم کم با دیدن کم شدن بی‌علاقگیشان این مدت‌ها را طولانی‌تر کنید. پانویس: منظور این است که قرار بگذارید بیمار به آن جاهایی برسد که فلان کار مشخص را بتواند درست انجام بدهد. پایان پانویس. اعضای خانواده را قانع کنید تا به طور منظم برای صحبت کردن با فرد ناخوش قدری وقت بگذارند. حتی اگر در اول کار به نظر بیاید که اعضای خانواده علاقه‌ای به این کار ندارند، می توانند به نوبت وقت بگذارند. باز هم هدفها را تعیین کنید، اما کم کم حرکت کنید. بیمار را قانع کنید که به طور منظم برای قدم زنی با شما بیاید. با این کار قدری فعالیت جسمی انجام می‌گیرد. تغییراتی در لباس، رفتار و نزاکت به او پیشنهاد کنید تا دیگران او را دست نیندازند. باز هم هدفهایی تعیین کنید و کم کم به سمت رسیدن به آنها حرکت کنید. یادآوری: نکته مهم این است که بهداشتیار برای اینکه در رابطه‌اش اعتماد به وجود بیاورد، باید در چند دیدار اول وقت مخصوصی برای بیمار بگذارد. با خانواده بایستی جداگانه دیدار و گفتگو بشود و نه در وقتی که برای فرد ناخوش گذاشته شده، چون بیمار ممکن است از صحبت کردن بهداشتیار با او در حضور خانواده دلخور بشود. کمک به مشکلات کندکاری. اگر شخص در انجام کارها خیلی کند باشد، در زیر می‌بینید که چطور می‌توانید به او کمک کنید. 1. فهرستی از کارهای اصلی و اولیه‌ای که شخص باید انجام بدهد تهیه کنید. 2. آن کارهایی را که مورد علاقه اوست پیدا کنید و با آنها شروع کنید. 3. از شخص بخواهید که آنها را با سرعتی انجام بدهد که برایش راحت است. 4. با راهنمایی او به سمت کاری که سرعتش بیشتر است. کم کم سرعت کار کردنش را بیشتر کنید. 5. از او بخواهید که به شکل منظم آن کار را باز هم تمرین کند، به طوری که بتواند در آن ماهر شود. 6. مطمئن بشوید که شخص این کار را ول نمی کند. کم کم سرعت پیش از بیماری او بعد از مدت مناسبی دوباره به دست می آید. 7. اگر با چند بار امتحان کارها به شکلی که نقشه کشیده اید پیش نرفتند، ناامید نشوید.
اگر پیگیری داشته باشید نتایج راضی کننده ای میگیرید. 8. وقتی میبینید که شخص دارد عصبی و مضطرب یا نگران میشود، اصرار به ادامه کار نکنید. 1-2 روزی استراحت بدهید و بعد دوباره کار را شروع کنید. نمونه: معلمی 42 ساله بعد از 9 ماه تشخیص روانپریشی مزمن و ناتوانی روانی از بیمارستانی روانی مرخص شد. رفتار عجیب و غریبش صحبت کردن با خود و خشونت گاه به گاه او با تزریق ماهیانه‌ای به خوبی کنترل شد، هرچند که با قدری مقاومت او انجام میشد. او شدیداً نسبت به وضع خودش و محیطش بی‌توجه بود و فقط با سختی زیاد وادارش می‌کردند که در این یا آن فعالیت در خانه مشارکت کند. از ترک خانه یا انجام هر کاری برای بهداشت شخصی و تمیزیش خودداری می‌کرد. وقتی که زنش و مادرش از او کاری می‌خواستند انجام بدهد، از دستشان عصبانی می‌شد. یکی از فامیل‌های دور با او صحبت کرد. بیمار بالاخره قبول کرد که با او قدمی بزند. کمی بعد قبول کرد که بگذارد همسایه او را حمام کند و موهایش را بشوید. کم کم با کمک همان فامیل دور و همسایه و بهداشتیار قبول کرد از بهداشت فردی و تمیزیش مراقبت کند. باز هم با کمک و تشویق آنها شروع به انجام بعضی کارها در بیرون خانه کرد. او هرچند که هرگز کمک به تشویق زنش یا مادرش را قبول نکرد، اما کم کم به شکل پشت سر هم از راه تشویق‌های برنامه‌ریزی شده و صبورانه غیر خودی‌ها در همه فعالیت‌ها پیشرفت کرد. خروج از واماندگی روحی، نشانه‌ها و راهکارها. نوشته وی ناگاسوامی و هلموت سل. ترجمه غلامعلی کشانی. راوی نوای آزادی. نشر و تولید صوتی از آوای بوف. avayaboof.com. راهنمای 5. کمک به افراد ناتوان در انجام وظایف خانوادگی. در این راهنما یاد می‌گیرید چطور به کسی کمک کنید که این مشکلات را دارد. در مشارکت در فعالیت‌های خانواده، در وظایف همسری، در وظایف پدر و مادری. کمک به افراد ناتوان برای مشارکت در فعالیت‌های خانواده. نمونه‌های فعالیت خانوادگی: با هم غذا خوردن، با هم به سینما، تفریح و گردش و سفر رفتن، با هم صحبت کردن در شب، تصمیم گیری با هم. 1. با اعضای خانواده درباره همه فعالیت‌های صحبت کنید که قبل از شروع بیماری فرد معمولاً با هم انجام می‌دادند. 2. فهرستی از فعالیت‌های تهیه کنید که خود فرد معمولاً در آنها شرکت می‌کرد اما دیگر شرکت نمی‌کند. 3. مطمئن بشوید که این فعالیت‌ها آنهایی هستند که همه خانواده در آنها شرکت می‌کنند. 4. در تنظیم این فهرست از کارهایی شروع کنید که آسان‌تر هستند و کم کم به سمت کارهای سخت در پیش بروید. برای رسیدن به هر وظیفه هدف گذاری کنید. ممکن است شرکت در فعالیت‌های خانواده برای کسی که روانپریش است باعث اضطراب و حتی وحشت او بشود. در صورتی که حس می‌کنید این اتفاق دارد می‌افتد با دکتر صحبت کنید. فهرست را با اعضای خانواده در میان بگذارید و از آنها همکاری بخواهید. اگر خودداری کردند به آنها فشار وارد نکنید. اگر در دوره‌های قبلتر بیماری بیمار خشونت یا فحاشی کرده باشد ممکن است از او بترسند. این مسئله را به دکتر بگویید و راهنمایی بگیرید. شاید لازم باشد دکتر داروها را دوباره تنظیم کند تا خیال خانواده راحت بشود که تا آن وقت که بیمار داروها را طبق دستور می‌خورد فحاشی و خشونت تکرار نمی‌شود. 6. اگر با وجود چند بار تلاش بیمار از همکاری خودداری کند، این مسئله را با دکتر در میان بگذارید تا به شما بگوید که بعد از این کار چه کار باید بکنید. 7. بعد از اینکه توانستید او را به همکاری راضی کنید، هم از خودش و هم از خانواده بخواهید فعالیت‌های نوشته شده در آن فهرست را به شکلی منظم انجام بدهند. در اول کار سعی کنید که در چند فعالیت اول حضور داشته باشید. بعد از اینکه دیدید هدفها دارند به دست می‌آیند، کم کم خودتان را بیرون بکشید. 8. در صورتی که چند تلاش اول به شکلی که نقشه ریخته اید پیش نرفتند، ناامید نشوید. اگر پیگیری کنید احتمال دارد که با نتایج راضی کننده ای جواب بگیرید. 9.
وقتی دیدید بیمار دارد عصبی و مضطرب می شود، دست از اصرار بردارید. 1-2 روز استراحت بدهید و بعد دوباره شروع کنید. نمونه: زن خانه‌دار 37 ساله‌ای بعد از حمله روانپریشی همه علاقه‌اش را به خانواده از دست داد. حتی به بچه‌های 7 ساله و 10 ساله‌اش بیشتر از چند دقیقه کوتاه علاقه‌ای نشان نمی‌داد. خانواده به توصیه بهداشتیار یک سگ نژاد لابرادور و چند توله خرید. این نقشه تجربه خیلی خوبی از کار درآمد. فرد ناتوان و بچه‌ها با هم شروع به مراقبت از سگ و توله‌ها کردند. به این ترتیب این کار آنها را کم کم به هم نزدیک کرد. کمک به فرد ناتوان در وظایف همسری. نمونه‌هایی از فعالیت‌های وظایف همسری: پرعاطفه بودن نسبت به هم، خریدن گل یا هدیه‌های کوچک یا غذای مخصوص برای همسر، صحبت کردن و گوش دادن به همدیگر، حل و فصل مشکلات خانواده با همدیگر. 1. با همسرش صحبت کنید که قبل از شروع بیماری به عنوان زن و شوهر چه کارهایی را معمولاً با هم انجام می‌دادند. اگر همسر او دلش می‌خواهد درباره مسائل جنسی بینشان صحبت کند، مانع نشوید. اما برای این کار همسر را زیر فشار نبرید. خیلی از بیماران روانی به علت خود بیماری یا به عنوان اثر جانبی داروها علاقه‌شان را به روابط جنسی از دست می‌دهند. اگر مشکلات جنسی باز هم ادامه پیدا کنند، توصیه کنید هر 2 نفر با هم به دکتر بروند. 2. فهرستی از وظایف همسری تهیه کنید که بیمار قبلا در آنها شرکت می‌کرده اما حالا دیگر شرکت نمی‌کند. 3. مطمئن بشوید که این فعالیت‌ها هر دو را درگیر می‌کنند. 4. در تنظیم فهرست با کارهای شروع کنید که آسان‌تر هستند و کم کم به سراغ وظایف سخت‌تر بروید. هدف‌هایی برای رسیدن به هر وظیفه تعیین کنید. شرکت در وظایف همسری ممکن است فرد روانپریش را مضطرب و حتی وحشت زده کند. اگر حس می‌کنید این اتفاق دارد می‌افتد، با دکتر صحبت کنید. 5. فهرست را با بیمار در میان بگذارید و از او بخواهید همکاری کند. اگر خودداری کرد، فشار نیاورید. بعد از مدتی دوباره امتحان کنید. این کار را تا زمانی که همکاری انجام بگیرد ادامه بدهید. 6. فهرست را با همسر بیمار در میان بگذارید و از او بخواهید همکاری کند. اگر خودداری کرد، فشار نیاورید. اگر در دوره‌های قبلی بیمار فحاشی یا خشونت کرده باشد، همسرش ممکن است از تکرار آن وضع بترسد. این مشکل را به دکتر بگویید تا به شما بگوید چی کار باید کرد. شاید لازم باشد دکتر داروها را دوباره تنظیم کند تا خیال همسر را راحت کند که تا زمانی که بیمار داروها را طبق دستور دکتر می‌خورد، فحاشی و خشونت تکرار نخواهد شد. 7. اگر با وجود چندین بار تلاش بیمار از همکاری خودداری می‌کند، مسئله را با دکتر در میان بگذارید تا به شما بگوید بعد از این چه کار باید بکنید. 8. بعد از اینکه خود بیمار و همسرش را راضی به همکاری کردید، از هر دو طرف بخواهید که فعالیت‌های نوشته شده در فهرست را با یکدیگر و به شکل منظم انجام دهند. در اول کار سعی کنید در چند فعالیت اول حضور داشته باشید. بعد از اینکه دیدید هدفها دارند به دست می‌آیند، کم کم خودتان را بیرون بکشید. 9. در صورتی که چند تلاش اول بر طبق نقشه پیش نرفتند، ناامید نشوید. اگر پیگیر باشید، حتما نتایج راضی کننده‌ای می‌گیرید. 10. وقتی می‌بینید بیمار دارد عصبانی و برانگیخته می‌شود، فشار وارد نیاورید. 1-2 روز استراحت بدهید و بعد دوباره شروع کنید. کمک به افراد ناتوان در وظایف پدر و مادری. نمونه‌هایی از فعالیت‌های پدر و مادری: مراقبت از بچه‌ها و وقت گذرانی با آنها، بردن آنها به مدرسه، خرید چیزهایی که لازم دارند، بازی کردن با آنها، کمک به انجام درس و مشقشان. 1. با همسر، باقی خانواده و بچه‌های بزرگ شده بیمار در این باره صحبتی داشته باشید که او قبل از شروع بیماری چه کارهایی برای بچه‌ها انجام می‌داده. سعی کنید برای بچه‌های کوچکتر ناتوانی را به شکلی توضیح بدهید که بتوانند بفهمند. 3. فهرستی از وظایف پدر و مادری تهیه کنید که بیمار قبلاً به طور معمول انجام می‌داده ولی حالا دیگر انجام نمی‌دهد. 4. مطمئن بشوید که این فعالیت‌ها به مراقبت از بچه‌ها ربط داشته باشند. 5. در تنظیم این فهرست با وظایفی شروع کنید که راحت‌ترند و کم کم به طرف وظایف سخت‌تر جلو بروید. هدف‌هایی را برای رسیدن به هر وظیفه تعیین کنید. 6. فهرست را به خود بیمار نشان بدهید و او را راضی به همکاری کنید.
اگر خودداری کرد فشار وارد نکنید. بعد از مدتی دوباره سعی کنید. این کار را آنقدر تکرار کنید تا به همکاری رضایت بدهد. 7. فهرست را به همسر، اعضای دیگر خانواده و بچه‌های بزرگ شده نشان بدهید و آنها را راضی به همکاری کنید. اگر خودداری کردند فشار وارد نکنید. بعد از چند روز باز هم امتحان کنید. این کار را آنقدر تکرار کنید که همکاریشان را به دست بیاورید. 8. اگر با وجود چندین بار تلاش بیمار از همکاری خودداری کرد، مسئله را به دکتر بگویید تا به شما بگوید بعد از این چه کار کنید. 9. بعد از اینکه بیمار و همسر، اعضای دیگر خانواده و بچه‌های بزرگ شده را راضی به همکاری کردید، از آنها بخواهید که به شکل منظم فعالیت‌های نوشته شده در فهرست را انجام بدهند. در اول کار چند فعالیت اول را به راه بیاندازید و در آن حضور داشته باشید. بعد از اینکه به چند تا هدف اول رسیدید، کم کم کنار بکشید. 10. در صورتی که چند تلاش اول بر طبق نقشه پیش نرفتند، ناامید نشوید. اگر پیگیر باشید، احتمالاً نتایج راضی کننده‌ای خواهید گرفت. 11. وقتی می‌بینید بیمار دارد عصبانی و برانگیخته می‌شود، فشار وارد نیاورید. 1-2 روز استراحت بدهید و بعد دوباره شروع کنید. راهنمای 6. کمک به افراد دچار ناتوانی اجتماعی. در این راهنما یاد می‌گیرید به کسی کمک کنید که مشکلات زیرا دارد. کناره‌گیری از اجتماع، به چیزهایی که در دنیای اطرافش می‌گذرد کم علاقه است یا اصلاً علاقه ای ندارد. کمک به افراد کناره‌گیر از اجتماع. لازم است به کسی که از جمع کناره می‌گیرد با احتیاط بیشتری نزدیک شد. اول بایستی کاری کنید که بیمار به شما به عنوان دوستی با ارزش اعتماد کند که می‌خواهد به او کمک کند. این کار را می‌توانید با وقت گذراندن با او به شکلی انجام دهید که اصلاً احساس اجبار و زورکی بودن نکند. اگر فکر می‌کنید حضورتان عصبی کننده است، این دیدارها را کوتاه‌تر کنید. همین که متوجه شدید حضورتان او را ناراحت می‌کند، می‌توانید کم کم شروع کنید به بیرون بردن او از خانه تا دوباره به دیدن دنیای بیرون و همسایگان عادت کند. تا زمانی که از طرف بیمار برای دیدن دوستان قدیم، همسایگان و بستگان میلی ندیده اید، فوراً به سراغ فعالیت‌های اجتماعی نروید. وقتی که شخص به شما اعتماد کرد، آن وقت است که باید آماده باشید تا این قدم‌های بعدی را برای از بین بردن تنهایی و کناره‌گیری اجتماعی او بردارید. 1. با خود فرد، همسر، اعضای دیگر خانواده، دوستان و بستگانش صحبت کنید تا ببینید که او قبل از شروع بیماری معمولاً در کدام نوع فعالیت‌های جمعی وارد می‌شده، با چه کسانی منظم دیدار می‌کرده و چه کارهایی مثل اینها را انجام می‌داده. 2. فهرستی از همان کارهای جمعی درست کنید که قبلاً در آنها مشارکت می‌کرده اما حالا دیگر شرکت نمی‌کند. 3. مطمئن بشوید که این فعالیت‌ها نیازمند بدبستان‌هایی با دوستان و بستگان هستند. برای اینکه در روز اول کار حتما تماس نزدیکتری با دیگران لازم باشد، کارهایی مثل باغبانی با همدیگر، بازار رفتن با همدیگر، آب آوردن با همدیگر و امثال اینها. 4. در تنظیم این فهرست با چیزهایی شروع کنید که ساده هستند و کم کم به سمت کارهای مشکل‌تر جلو بروید. برای رسیدن به هر یک از اینها هدفهایی تعیین کنید. ممکن است در کسی که روانپریشی دارد، شرکت در فعالیت‌های اجتماعی اضطراب و حتی وحشت به وجود بیاورد. اگر حس می‌کنید این مشکل دارد پیش می‌آید، با دکتر صحبت کنید. 5. فهرست را به خود بیمار نشان دهید و راضیش کنید که همکاری بکند. اگر از همکاری خودداری کرد، فشار وارد نکنید. بعد از چند روز دوباره امتحان کنید. این کار را تا زمانی که همکاری کند ادامه بدهید. این فهرست را به همسر، اعضای دیگر خانواده، دوستان، بستگان و همسایگان نشان بدهید و آنها را راضی به همکاری کنید. اگر از همکاری خودداری کردند اصرار نکنید. بعد از چند روز دوباره امتحان کنید. تا زمانی که همکاری کنند این کار را ادامه بدهید. یادتان باشد که راضی کردنشان به همکاری خیلی مهم است. اگر همکاری نکنند اجتماعی کردن بیمار خیلی مشکل می شود. 7. اگر چندین بار سعی کردید و بیمار باز هم از همکاری خودداری کرد، این مسئله را با دکتر در میان بگذارید تا به شما بگوید بعد از این چه باید کرد. 8. بعد از اینکه بیمار، همسر، اعضای دیگر خانواده، همسایگان و بستگان را راضی به همکاری کردید، از آنها بخواهید کارهایی را که در فهرست نوشته شده به شکل منظم انجام بدهند. در اول کار سعی کنید در چند فعالیت اول حضور داشته باشید. بعد از اینکه دیدید هدفها به دست آمده اند، کم کم خودتان را از جریان بیرون بکشید. 9.
در صورتی که چند تلاش اولتان بر طبق نقشه پیش نرفتند، ناامید نشوید. پیگیر باشید تا نتایج راضی کننده ای بگیرید. 10. وقتی میبینید بیمار دارد عصبی و مضطرب میشود، از اصرار دست بردارید. 1-2 روز استراحت بدهید و دوباره شروع کنید. راهنمای 7. کمک به افراد ناتوان شغلی. در این راهنما یاد میگیرید به افرادی کمک کنید که سر کار نمیروند یا کار خانه یا کارهای دیگری را که قبلا میکرده انجام نمیدهد و به انجام هر کاری بی‌علاقگی یا کم علاقگی نشان میدهد. در بیرون یا خانه کمی کار انجام میدهد یا کمی درس میخواند، اما نمیتواند آنها را خوب انجام بدهد. کمک به افرادی که اصلاً کار نمی کنند یا به کار و فعالیت مفید و درآمدزا بی‌علاقه و کم علاقه‌اند. کاملاً ممکن است که با بعضی از افرادی برخورد کنید که سر کار نروند یا کار خانه یا کارهای دیگری را که معمولاً می‌کردند انجام ندهند. اگر نمی‌توانند کار گیر بیاورند یا اگر خانواده به آنها اجازه نمی‌دهد، طبعاً این ناتوانی نیست، اما بعضی‌ها ممکن است برای کاریابی یا انجام کار بی‌علاقه یا کم علاقه باشند، حتی با اینکه خانواده یا دیگران از آنها انتظار این رفتار را دارند. این ناتوانی است و شما که می‌خواهید به او کمک کنید لازم است قبل از هر چیز با وقت گذراندن با او اعتمادش را به دست بیاورید. بعد از این کار قدم‌های زیر را بردارید. 1. با خود بیمار، همسر و اعضای دیگر خانواده درباره نوع کار خانه یا کارهای دیگری که قبل از شروع بیماری معمولاً انجام می‌داده است صحبتی کنید. 2. فهرستی از آن کارهایی که شخص قبلا انجام میداده تهیه کنید، به خصوص کارهایی که لذت میبرده و حالا دیگر انجامشان نمیدهد. 3. مطمئن بشوید که این فعالیت‌ها همانهایی هستند که قبل از بیماری انجام میداده یا از انجامشان لذت میبرده و نه کارهای تازه‌ای که باید یاد گرفته شوند. 4. در موقع تنظیم این فهرست با کارهایی شروع کنید که ساده‌تر هستند و کم کم به سمت کارهای سخت‌تر جلو بروید. هدفهایی برای رسیدن به هر فعالیت تعیین کنید. 5. فهرست را به خود بیمار، خانواده و همکاران پیش از شروع بیماری نشان بدهید و آنها را راضی به همکاری کنید. اگر بیمار از همکاری خودداری کرد، اصرار نکنید. شاید شما یا خانواده بتوانید کارهای ساده‌تری را پیدا کنید، به خصوص آنهایی که بتواند به تنهایی انجام بدهد، مانند چوپانی. دوباره سعی کنید این کار را آنقدر ادامه بدهید تا به همکاری رضایت بدهد. پانویس: معلوم است که چوپانی کاری است مربوط به روستا. بنابراین در مناطق غیر روستایی باید کارهایی را در نظر گرفت که در آن جاها وجود داشته باشند و در عین حال معنادار هم باشند. پایان پانویس. 6. اگر بیمار کاری را به خوبی انجام داد، مطمئن بشوید که جایزه‌ای برای این کار بگیرد، مثل هدیه‌ای کوچک یا تحسین یا کوپنی که بعداً بتواند با آن چیز دلخواهی بخرد. 7. اگر با وجود چندین بار تلاش بیمار از همکاری خودداری بکند، مسئله را به دکتر بگویید تا به شما بگوید که بعد از این چه کار کنید. 8. وقتی که بیمار را راضی به همکاری کردید، از او بخواهید که فعالیت‌های نوشته شده در فهرست را به شکل منظمی انجام دهد. تکرار این کار سرانجام مهارت‌های او را بالا می‌برد. در اول کار سعی کنید در چند تلاش اول حضور داشته باشید. بعد از اینکه به چند تایی از اهداف‌ها رسیدید، کم کم خودتان را کنار بکشید. 9. در صورتی که چند فعالیت اول طبق برنامه پیش نرفت، ناامید نشوید. اگر پیگیر باشید، ممکن است به نتایجی راضی کننده برسید. 10. وقتی می‌بینید که بیمار دارد عصبی و مضطرب می‌شود، اصرار نکنید. 1-2 روز استراحت بدهید و بعد دوباره شروع کنید. نکته: برای خیلی از بیماران روانی ناتوان راحت‌تر این است که کارها را تنهایی انجام بدهند. با دیگران بودن، به خصوص با افراد خانواده، می‌تواند به آنها فشار وارد کند. کمک به کسانی که نمی‌توانند به خوبی کار کنند. بعضی از افرادی که با آنها برخورد می‌کنید ممکن است میل داشته باشند کارهای انجام بدهند، اما متوجه می‌شوید که نمی‌توانند کار را به خوبی قبل یا به تندی قبل انجام دهند. این نوع افراد هم به کمکتان احتیاج دارند. قبل از اینکه به این افراد کمک کنید، با دکتر صحبت کنید که مبادا خوب کار نکردنشان به خاطر اثر جانبی دارو باشد. اگر مشکل به علت دارو نبود و اگر قبلاً توانسته بودید اعتماد بیمار را به دست آورده باشید، پس همان کارهایی را انجام بدهید که در بالا گفته شده. در این حالت به خصوص خیلی مهم است که بیمار برای هر کاری که به خوبی انجام می‌دهد تحسین بشود یا جایزه بگیرد. ممکن است
بیمار از کار کردن با دیگران هم خوشحالتر بشود و هم از آنها به عنوان الگو استفاده کند. 1. با بیمار، اعضای خانواده و افرادی که قبلا با آنها کار می‌کرده صحبتی در این باره داشته باشید که او قبل از بیماری معمولاً کارها را چطور انجام میداده و از چه کارهایی هم خوشش می‌آمده. 2. با کارفرما هم در این باره صحبتی داشته باشید، البته اگر بیمار در استخدام باشد، که بیمار کدام وظایف را به خوبی انجام نمی‌دهد و از او درخواست کنید که به بیمار کمک کند. 3. فهرستی از کارهایی که فرد نمی‌تواند به خوبی انجام بدهد و به تقویت احتیاج دارد تهیه کنید. 4. مطمئن بشوید که این فعالیت‌ها آنهایی هستند که فرد قبل از بیماری معمولاً انجام می‌داده و نه کارهای تازه‌ای که لازم است یاد گرفته شوند. 5. در تنظیم این فهرست اول با وظیفه‌هایی شروع کنید که ساده‌ترند و کم کم به سمت وظیفه‌های سخت‌تر جلو بروید. 6. فهرست را با خود بیمار در میان بگذارید و او را به همکاری راضی کنید. اگر خودداری کرد، اصرار نکنید. بعد از چند روز دوباره امتحان کنید. این کار را تا زمانی که راضیش کنید تکرار کنید. اگر با وجود بارها تلاش باز هم از همکاری خودداری کرد، این مسئله را به دکتر بگویید تا به شما بگوید بعد از این چه باید بکنید. 8. بعد از اینکه بیمار را به همکاری راضی کردید، از او بخواهید فعالیت‌هایی را که در فهرست نوشته شدند به طور منظم انجام دهد. در اول کار سعی کنید که در چند فعالیت اول حضور داشته باشید. بعد از رسیدن به هدفها کم کم خود را کنار بکشید. 9. اگر کار را خوب انجام داد، مطمئن بشوید که جایزه‌ای برای این کار بگیرد، مثل هدیه‌ای کوچک یا تحسین کردن یا کوپنی که بعداً با آن بتواند چیز دلخواهی بخرد. 10. در صورتی که چند فعالیت اول بر طبق نقشه پیش نمی رود، ناامید نشوید. اگر پیگیری کنید، ممکن است نتایج راضی کننده‌ای بگیرید. 11. وقتی می‌بینید بیمار دارد عصبی و مضطرب می شود، اصرار نکنید. 1-2 روز استراحت بدهید و بعد دوباره شروع کنید. انواع کارهایی که بیمار روانی ناتوان می تواند انجام بدهد. فعالیت‌های درآمدزا: مرغداری، ماهیگیری، پرورش ماهی، چرای گاو و بز، شیردوشی، آب یا هیزم آوردن برای همسایگان، چوپانی، شخم‌زنی زمین، برنج درو کردن، میوه و سبزیکاری، فروش سبزیجات و میوه، کار در قهوه‌خانه، کار در مغازه‌های کوچک، کارگری ساختمانی و کارگری ساده. تایپ کردن، کار با کامپیوتر، خیاطی، کار با دستگاه فکس، کار با دستگاه فتوکپی، اپراتوری تلفن، شمعسازی، نانوایی، پرینت گرفتن و غیره. کمک به خانواده: سبزی خرد کردن، خرید، پخت و پز، شستن ظرف و ظروف، لباس شستن، آماده کردن سفره غذا برای خانواده، تمیز کردن برنج، آب آوردن یا هیزم آوردن، چوپانی، رفتن به اداره پست. پانویس: معلوم است که فهرست این کارها در هر محل و هر موقعیتی میتواند با فهرست بالا فرق‌هایی داشته باشد. خروج از واماندگی روحی، نشانه‌ها و راهکارها. نوشته وی ناگاسوامی و هلموت سل. ترجمه غلامعلی کشانی. راوی نوای آزادی. نشر و تولید صوتی از آوای بوف. avayaboof.com. راهنمای 8: کمک به افراد دچار ناتوانی عاطفی هیجانی. در این راهنما یاد می‌گیرید که به افراد زیر چطور کمک کنید. کسانی که احساسات کمی نشان می‌دهند یا احساساتی خیلی کمتر از قبل نشان می‌دهند. کسانی که احساساتی نشان می‌دهند اما احساساتشان متناسب با شرایط مختلف نیست. کمک به افرادی که از خود بی‌احساسی، دلمردگی، بی‌عاطفگی و ناتوانی در لذت بردن نشان می‌دهند یا حساسیت عاطفی هیجانی ندارند. ناتوانی در نشان دادن احساسات بیشتر وقتها نشانه شروع روانپریشی است. در این نوع بیمارها این ناتوانی خیلی زودتر از بقیه نشانه‌های روانپریشی خودشان را نشان می‌دهند. شما نبایستی این حالت را با افسردگی اشتباه بگیرید. افراد افسرده از زودرنجی کنترل نشونده، نفرت و خشم نسبت به عزیزان، غم و بی‌قوتی در انجام کارهایی که قبلاً به آسانی می‌کردند رنج می‌برند.
برعکس این رنج‌هایی که آدم افسرده به راحتی آن را به زبان می‌آورد، اگر از افراد دچار ناتوانی عاطفی درباره احساس‌هایشان پرسیده شود، چیز زیادی نمی‌گویند یا ممکن است دیگران را متهم کنند که مزاحم حواسشان می‌شوند. ممکن است ناتوانی اجتماعی و عاطفی قدری برایتان بی‌اهمیت باشند، اما اعضای خانواده ممکن است این واقعیت برایشان خیلی سنگین باشد که عضو مهربانی از خانواده حساسیت مهرآمیز و عاطفی خود را از دست داده است. اعضای خانواده ممکن است احساس بی‌محل شدن کنند و ممکن است آنها هم با بی‌محلی به بیمار رفتار او را جواب دهند. نکته مهم این است که شما درباره این احساسات با خانواده صحبت کنید و آنها را مطمئن کنید که احساسهای آنها درباره بی‌محلی نتیجه طبیعی ناتوانی عاطفی بیمار است. 1. موقع صحبت کردن درباره حساسیت احساسی و عاطفی با بیمار، همسر و باقی خانواده باید خیلی احتیاط کنید. به خصوص این کار ممکن است به افراد ناتوان فشار زیادی وارد کند، هرچند که ظاهراً ممکن است خود را بیخیال نشان بدهند. برای خانواده توضیح بدهید که نداشتن حساسیت عاطفی یک نوع ناتوانی مربوط به بیماری روانی است و تقصیری آگاهانه از طرف شخص نیست. این وضع با داروهایی که بیمار می‌خورد ممکن است بدتر هم بشود. این نکته دوم بود. 3. با حوصله و چندین بار به خانواده توضیح بدهید که نشان دادن حس مهر و محبت و همینطور بی‌محلی به بیمار هر دو می‌توانند برای فرد ناتوان عاطفی ضرر داشته باشند. 4. آن عضو خانواده را که از همه بیشتر به بیمار نزدیک است شناسایی کنید. با این شخص تمرین کنید که به چه شکلی در برابر برخوردهای بی‌احساس بیمار در مقایسه با قبل خونسرد و آرام باشد. در اول کار این عضو خانواده ممکن است این تمرین‌ها را بچگانه ببیند، اما بعد از قدری پیگیری از طرف شما برایش تجربه‌ای راضی کننده می‌شود که می‌فهمد با اصرار نکردنش بر روی حساسیت عاطفی بیمار، این احساسات عاطفی کم کم با سرعت آهسته خود بیمار به او برمیگردند. کمک به افرادی که نسبت به شرایط احساسات نامتناسبی نشان می‌دهند. برای افراد ناتوان عاطفی، کار توانبخشی ربط زیادی با خود بیمار ندارد، بلکه به خانواده او مربوط است. هر قدر که خانواده به ناتوانی عاطفی کمتر توجه کند، همانقدر شانس بهبود بیمار بیشتر می‌شود. برای توانبخشی بیمارانی که احساسات نامناسبی نسبت به شرایط مختلف نشان می‌دهند، باید بیشتر از خود فرد ناتوان بر روی خانواده تمرکز کرد، شبیه افرادی که حساسیت عاطفیشان را از دست داده‌اند. 1. با اعضای خانواده درباره این حسشان صحبت کنید که می‌بینند بیمار در مواردی احساساتی نشان می‌دهد که به نظر می‌آید کاملاً از مرحله پرت است و سعی کنید آن موارد را خودتان شناسایی کنید. با آنها درباره راه‌های دیگر برای برخورد درست با این موارد در آینده صحبت کنید. 2. به اعضای خانواده کمک کنید تا در وضعیت‌هایی که شاهدند بیمار احساساتی کاملاً پرت نشان می‌دهد، احساس خودشان را شناسایی کرده و در صورت امکان آنها را برای شما شرح بدهند. متوجه خواهید شد که اعضای خانواده با بی‌محلی کردن به بیمار، شرم، مراقبت بیش از حد از بیمار یا انکار با این رفتارها برخورد می‌کنند. 3. ممکن است بتوانید بیمار را به شکلی آسوده و با تمرین‌های نقش بازی کردن در برابر همان وضعیت‌هایی بگذارید که در آنها احتمال دارد احساسات نامناسب نشان بدهد. هر وقت که احساسات مناسب به این وضعیت‌ها نشان داد، تایید و تحسینش بکنید. اینکه خانواده را راضی کنید که فرد ناتوان را با هدف توانبخشی اجتماعی به مراسم عزاداری ببرند کاری قابل تحسین است، اما باید این احتمال را هم میدادید که او در این مراسم ناتوانی عاطفی نشان بدهد و باید همراه با خانواده مطمئن میشدید که همه حاضرین بدون اینکه از رفتار او برداشت‌های بد داشته باشند آماده روبرویی با این وضعیت عجیب هستند. نمونه ای از این بیماران: برادر 18 ساله یک فرد ناتوان عاطفی در تصادف خیابانی کشته شده است. خانواده با برنامه‌ای حساب شده برای توانبخشی بیمار از او می‌خواهند که در مراسم عزاداری شرکت کند. در اوج مراسم، در لحظه‌ای که جنازه را در قبر می‌گذارند، بیمار شروع می‌کند به خنده و می‌گوید: می‌دانید من هم یک روز غروب ابری بودم در آسمان. و بعد هم خنده کنان به کسانی که در کنارش ایستادند می‌گوید: چاله کندن در زمین کار درستی نیست، فقط باعث می شود که کرم از زمین بیرون بیاید. و دوباره خنده را سر می دهد. پیوست ها. باز هم افسردگی.
غمگینی فقط جزء کوچکی از افسردگی است. این کسالت با غمگین بودن فرق می‌کند. ممکن است آدمی افسرده باشد اما اصلاً غمگین نباشد. این اختلال مشکلات بسیار زیادتری ایجاد می‌کند، حتی مشکلات جسمی مختلف. افسردگی گهگاهی چیزی است مثل سرماخوردگی که برای روان پیش می‌آید، اما افسردگی طولانی مدت یا شدید روان نژندانه می‌تواند بر روی خلق، احساس، فکر کردن، تحریف فکر در مغز و نگاه کج و کوله به واقعیت‌ها و به کل زندگی و بر روی زندگی روزمره مثل خواب، خوراک، کار اثر شدید بگذارد و در موارد شدیدتر فکر خودکشی را ایجاد کند. این مسئله یکی از شایع‌ترین مشکلات روحی است که در همه جهان در بین زنان شایع‌تر است. اما در جوامع دچار قید و بند بیشتر، دارای خود بیانگری کمتر و عقلانیت کمتر و به خصوص با تبعیض جنسیتی بیشتر در خانه و جماعت و جامعه، زنان با تعداد و شدت بسیار بیشتری دچار این رنج می شوند. رنجی که احتمال اقدام به خودکشی را نسبت مردان در آنان بالا می برد. 5 چیز که درباره افسردگی باید بدانید. 1. افسردگی وضعیتی است واقعا نیازمند درمان. 2. افسردگی می تواند به معنای دقیق کلمه آسیب برساند. اگر هر یک از این حالها را به مدت حداقل 2 هفته حس کنید، ممکن است درگیر افسردگی شده باشید. خلق غمگین، مضطرب یا حس پوچی، احساس ناامیدی و بدبینی، زودرنجی، احساس گناه، بی‌ارزشی یا درماندگی، خستگی یا انرژی کم، سخت خوابیدن، زود بیدار شدن، زیاد خوابی، نداشتن علاقه یا لذت نبردن از سرگرمی‌ها و فعالیت‌هایی که قبلا داشته، کندتر حرف زدن یا کندتر حرکت کردن، بیقرار بودن یا مشکل در یک جا نشستن، مشکل در تمرکز، به خاطر سپردن یا تصمیم گیری، تغییر اشتها، پرخوری یا کمخوری یا وزن، احساس تنفر نسبت به فرد، افراد یا جامعه، احساس دلتنگی نسبت به افراد نزدیک و عزیز، آشفتگی روان، فکر کردن به مرگ یا خودکشی یا راه‌های اقدام به خودکشی، انواع درد جسمی، سردرد، گرفتگی عضله یا مشکلات گوارشی بدون علت جسمی واضح که حتی با درمان هم خوب نمی‌شوند. 3. بعضی از افسردگی ها فقط در زنان پیش می آیند. افسردگی به شکل های مختلفی بر روی آنان تأثیر می گذارد، مثل افسردگی های حاملگی، پس از زایمان، قاعدگی، چرخه قاعدگی، بحران پیشایائسگی و میانسالی. 4. افسردگی می تواند درمان بشود با دارو یا گفتار درمانی. 5. افسردگی در همه مردان و زنان به یک شکل ظاهر نمی شود. سلامت روان. در پیش سخن از سلامت روان و بهداشت روان صحبت شد، اما تعریف اکثریت دانشمندان از سلامت روان فقط تعریفی است توصیفی. اما باید 2 نوع تعریف داشته باشیم: تعریف توصیفی و تعریف هنجاری سلامت روان. تعریف هنجاری یا اخلاقی یا ارزشی. ممکن است کسی افسرده و مضطرب نباشد اما باز هم احساس سلامت روان یا وجدان یا اصطلاحاً روح نکند، چون از نظر اخلاقی دچار دغدغه‌هایی است که به کلی او را به هم می‌ریزند. مثلا حس می‌کند یا واقعاً با کسی یا کسانی ضد اخلاقی رفتار کرده یا می‌کند. این نوع سلامت هم باید مورد توجه روانشناسی علمی باشد. از طرف دیگر از نظر روانشناسان، روانکاوان و فیلسوفان وجودگرا و انسانگرا، اضطراب‌های همیشگی در انسان وجود دارند، مثل اضطراب آزادی، تنهایی و مرگ. اینها در کنار مشکلات اعصاب و روان به شدت بر روی رفتار و خلق عمومی فرد در تمام عمر تأثیر می‌گذارند و روان رنجوری یا روان نژندی‌های دائمی ایجاد می‌کنند که نیازمند ترمیم و توجه هستند. روان نژندی و روان رنجوری هر گونه ناهنجاری عاطفی و روحی است که در آن فرد مبتلا ارتباطش با واقعیت قطع نشده اما روابط مؤثر، سازنده و مناسب با محیط ندارد. سلامت روان و هرم مازلو. در پیش سخن تا حدودی با تعریف‌های سلامت روان آشنا شدیم. همه آنها بر روی خود فرد و قدرت انطباق او با شرایط پرنوسان بیرونی تمرکز داشتند، اما نباید از یاد برد که هر فرد در جامعه‌ای زندگی می‌کند. روانشناسی اجتماعی مطالعه علمی و روشمند شیوه فکر کردن، احساس کردن و رفتار کردن انسان‌ها در حضور مستقیم و ضمنی دیگران است. همچنین مطالعه رفتار و افکار و احساسات انسان‌ها،
وقتی به عکس‌العمل دیگرانی فکر می‌کنند که در آن زمان و مکان نیستند. در حوزه روانشناسی اجتماعی است. مطالعه علمی تعامل انسان‌ها و مجموعه آگاهی‌های مربوط به تعامل انسان‌ها که از چنین مطالعه‌ای حاصل می‌شود به معنای جامعه شناسی است. جامعه شناسی یکی از علوم اجتماعی است که بر بررسی جامعه، رفتار اجتماعی انسان، الگوهای مناسبات اجتماعی، رابطه اجتماعی و جنبه‌هایی از فرهنگ مرتبط با زندگی روزمره تمرکز دارد. در هر دوی این نوع بررسی‌ها معلوم می‌شود که رفتار هر جمعی بر روی فرد درون آن تأثیر می‌گذارد. به همین دلیل سلامت روانی فرد را نمی‌توان کاملاً بدون توجه به شرایط اجتماعی محیطی او فهمید. در جامعه‌ای که خود بیانگرتر است، طبعاً احتمال بالا رفتن افسردگی کم می‌شود و برعکس جامعه‌ای که بیشتر دهان‌ها بستند، افسردگی بالاتر می‌رود. جامعه‌ای که ارزش‌های سکولار، عقلانی قوی‌تری دارد، طبعاً تفاوت‌های زیادی از نظر سلامت روانی با جامعه ضعیف‌تر دارد. نتیجه بر همکنش این دو خاصیت از یک طرف قید و بند بر دست‌های فرد است و از طرف دیگر قدرت انتخاب بالاتر. در اینجاست که به خوبی می‌بینیم شرایط اجتماعی نقش پررنگی در تأمین سلامت روان بر یک فرد خاص و بر کل جامعه دارند. نک، نمایی از توسعه انسانی، بخش کتاب‌ها در سایت عدم خشونت. با توجه به نکته مهم بالا، باز هم می‌توانیم به سراغ چند و چون سلامت روان برویم. اما همیشه در نظر داشته باشیم که خصوصیاتی که قبلا گفته شدند و در زیر هم مطرح می‌شوند، همگی در زیر سایه شرایط جمعی رشد می‌کنند، بارور می‌شوند و یا تخریب می‌کنند. هرم نیازهای مازلو. آبراهام مازلو یا مازلو یکی از روانشناسانی است که در کنار کارل راجرز روانشناسی انسانگرا را بنا کرد. او برخلاف بسیاری از روانشناسان و روانکاوان پیشین خود که فقط به درمان بیماری‌ها توجه داشتند، به انسان سالم و رشد یافته و شاد هم فکر کرد. نظریه هرم سلسله نیازهای مازلو اول از همه در بهداشت روانی و بعد در آموزش و مدیریت اهمیت پیدا می‌کند. او ادعا می‌کرده که اگر این نیازهای جسمی، امنیت، عشق و تعقل، حرمت نفس، عزت نفس و اعتماد به نفس و احترام اجتماعی تأمین بشوند، نیازهای شناختی و بعد نیازهای زیبایی شناختی و بالاتر از آن نیاز به خودشکوفایی برای انسان مطرح می‌شود. انسان خودشکوفا از نظر روانی سالم است، اما باز هم جلوتر می‌رود و به سراغ تأمین نیاز تعالی و اوجگیری معنوی می‌رود. مازلو تأکیدی بر شکل هرمی این نیازها نداشته، اما دیگران آنها را به این شکل تصویر کردند. همینطور که در بالا اشاره شد، نیازها می توانند به این شکل هم تصور شوند. هرم در بالا به تصویر کشیده شده است. هر قدر از اولین طبقه پایین به بالا می رویم، نیازها از جنس روانی تر می شوند. نیازهای کمبودی، نیازهای جسمی، ایمنی، اجتماعی و حرمت نفس نیازهای کمبودی اند که به خاطر محرومیتند. تأمین و ارضای این نیازهای سطح پایین برای خودداری از احساسها و پیامدهای ناخوشایند مهم است. نیازهای رشدی. مازلو نیازهای بالای مثلث را نیازهای رشدی نامید. این نیازها از نبود چیزی ریشه نمیگیرند، بلکه در عوض از میل به رشد به عنوان یک انسان مایه میگیرند. اگر نیازهای کمبودی کاملا تأمین نشوند، آدم به سراغ نیازهای بالاتر نمی رود. اختلال رفتاری پیدا می کند و در نتیجه به خودشکوفایی یعنی سلامت روان کامل نمی رسد. خودشکوفایی و اوجگیری معنوی بالاترین مراحل تو در تویی هستند که یک انسان سالم به آن می رسد. برداشت‌های مختلفی از نظریه انگیزش و رشد انسان سالم و شاد مازلو شده است. انتقادات زیادی هم به علمی بودن تفصیلی این نظریه وارد شده، اما بدون ورود به بحث کارکرد این سلسله مراتب پایین به بالا میتوان به نیازهای اساسی که او برای انسان رشد یافته نشان داده توجه کرد و تلاش کرد تا حداقل آنها را تأمین کرد. این نگاه برداشتی سرانگشتی و از سر عقل سلیم برای تأمین بهداشت روانی میتواند باشد، نه بر مبنای پژوهش‌های روانشناسی و علوم انسان و نیز بالاتر از آنها نه بر اساس مطالعات عینی عصب پژوهانه و عملکرد نورون‌های آینه‌ای و اعصاب روان. مطالعات روانشناسی گسترده و متنوعی لازم است تا تأثیر بود و نبود یک نیاز
نیاز تأمین شده را در گروه‌های متنوع قومی، نژادی، جنسی، درآمدی و غیره تحت مطالعه قرار دهند. اما از آن بالاتر حرف از تأثیر فیزیکی تحرکات سلول‌های عصبی و مواد عصب رسانه‌ای است که دانشمندان ثابت می‌کنند مغز ما و در نتیجه آن رفتار ما تحت تأثیر رفتار آنهاست. نظریه مازلو این نوع امتحان‌ها را هم پس نداده. با این حال میتوان به این مصالحه هم رسید که ارضا یا ارضا نشدن این یا آن نیاز میتواند مثل ماشه اسلحه تحرک عصبی خاصی را در مغز شروع کند که کم کم یا ناگهان رفتار خاصی را در انسان شکل میدهد. در هر صورت فهرست نیازهای مازلو در زیر میآید که بتوان برای تأمین بهداشت روانی از آنها استفاده عمومی کرد. نیازهای جسمی: هوا، دمای مناسب، پوشاک، خوراک، بهداشت فردی، نور، آب، ادرار کردن، دفع یا توالت رفتن، سرپناه، روابط جنسی و خواب. نیازهای ایمنی: سلامتی، امنیت شخصی شامل سرپناه امن، امنیت عاطفی، امنیت مالی. نیازهای عشق و تعلق اجتماعی: خانواده، دوستی، صمیمیت، اعتماد، پذیرش از طرف دیگران، داد و ستد عشق و دلبستگی. البته مازلو تأکید می‌کند که دادن و نگرفتن بیچشم داشت عشق، مهر و دلبستگی به دیگری به خودی خود از نشانه‌های رفتار انسان خودشکوفاست. نیاز به احترام، نیاز به قدر و قیمت. نیازهای سطح بالای عزت نفس، حرمت نفس، اتکا به نفس، توانمندی، کفایت، استادی در کار، استقلال و آزادی و نیازهای سطح پایین‌تر دریافت احترام از دیگران، منزلت، آدم حساب شدن، شهرت، آبرو و توجه. بیشتر آدم‌ها به احترام باثبات نیاز دارند، یعنی احترامی که مستقیماً بر پایه ظرفیت یا دستاوردهای واقعیشان باشد. نیازهای شناختی: خلاقیت، آینده نگری یا دوراندیشی، کنجکاوی و معنا کردن. نیازهای زیبا شناختی: در طی زندگی روزمره درک زیبایی‌ها، لذت بردن از آنها، بیان آنها و زیبا کردن خود. نیازهای خودشکوفایی: یافتن شریک عاطفی، والد شدن، استفاده از یا تکامل استعدادها و توانایی‌ها. دنبال کردن اهداف: البته ممکن است کسانی باشند که در کنار تأمین سایر این نیازها خودخواسته یا ناخواسته والد نشوند، اما دارای حس والد بودن نسبت به کسی یا کسانی یا همگان باشند. مازلو معتقد است آنچه که انسان میتواند باشد باید بشود. این یعنی شکوفایی. معنای آن این است که آدمی که در مسیر سلامت جلو میرود به مرحله‌ای میرسد که بتواند اکثر یا همه ظرفیت‌های درونیش را در بیرون عملی و شکوفا کند. نیازهای اوجگیری و معنوی، استعلا. مازلو بعداً بالای مثلث را دو قسمت کرد تا بتواند نیازهای معنوی را در آنجا جا بدهد. نیازهای معنوی با انواع نیازهای دیگر فرق دارند، چون میتوانند در چندین سطح ارضا بشوند. وقتی این نیازها تأمین بشوند، احساس یکدلی و صداقت ایجاد می‌کند و مسائل را به مرحله وجودی بالاتری می‌کشاند. مازلو باز هم نظری دیگر اضافه کرد. انسان شکوفایی کامل را در بخشش و دهش یا رایگان بخشی خود به چیزی ورای شخص خود پیدا می‌کند. مثلا در دگر دوستی، هم نوع دوستی یا معنویت. او این را با میل به رسیدن به ابدیت برابر کرد. اوجگیری یا استعلا به سطوح بسیار بالا و بسیار فراگیر یا کلنگر، خودآگاهی، رفتار و ارتباط با همه باشنده ها و هستی. به عنوان هدف و نه ابزار اشاره می کند. چه آنکه با خود، با اشخاص مهم دیگر از نظر خود یا کل انسان ها، با گونه های دیگر موجودات یا طبیعت و با کل کیهان باشد. در جای دیگر او معتقد است که انسان خودشکوفا کسی است که به دیگران یا دیگری بدون نیاز به پس گرفتن چیزی عشق می‌ورزد و همگویی می‌کند. نک اپیزود 45 قلب شناسی در باب عشق، پادکست رواق. مازلو تأمین ناقص و ارضای ناقص نیازها را عامل روان نشندی و روان رنجوری می‌داند. به این ترتیب ممکن است کسی نیازهای قبل از خودشکوفایی را کاملا تأمین کرده باشد، اما روان رنجوری در او ظاهر شود. از طرف دیگر پس از تأمین نیازهای جسمی و ایمنی که بیشتر غیر روانی‌اند،
اینطور نیست که انسان حتما باید مرحله بعدی را به طور کامل طی کند و ارضا بشود و بعد به سراغ تأمین نیاز مرحله بعدتر برود. هر فرد همزمان به سراغ تأمین نیازهای چندگانه بالاتر می رود و هر یک از آن عرصه ها می تواند قدمی به جلو بگذارد. مثلا یک آدم 40 ساله ممکن است در هر یک از چند طبقه آخر توانسته باشد بخشی از نیازهایش را تأمین کند، اما لازمه رسیدن به خودشکوفایی کامل احساس بی‌نیازی از نیازهای مراحل قبلی است. مثلا کسی می تواند خودشکوفا شده باشد اما نیم گرسنه بتواند زندگی را بگذراند، یا اصلا احترام اجتماعی نداشته باشد. از طرف دیگر در عین تقلا برای نیازهای جسمی اصلی همزمان نیاز به ایمنی و دریافت عشق و تعقل و احترام اجتماعی و عزت نفس داریم. برای بعضی ها هم ممکن است نیاز به عشق و تعلق بعد از نیاز به عزت نفس مطرح بشود. در هر صورت تأمین همزمان هر یک از این نیازها به درجات مختلفی لازم است. شادمانی عمیق یا نقطه اوج تجربه ها در هر یک از این مراحل رویداد عاطفی پرشوری است که انسان را دچار حال جذبه یا بیخودی و از یاد بردن نفس خود یا شادمانی بسیار بسیار عمیق درونی می کند که این حال گذراست و دائمی نیست. مازلو می گوید که برای احساس رفاه و شادی لازم است انسان بپذیرد که این لحظات همیشگی نیستند و نباید باشند. به تصویر مازلو آدم‌های خودشکوفا این خصوصیات را دارند: واقعیت را به طور مؤثر درک می‌کنند و می‌توانند برآورده نشدن انتظاراتشان را به خوبی تحمل کنند. پذیرش کوتاهی‌های خود و دیگران همراه با شوخی و رواداری یا تحمل. خود و دیگران را به خاطر آنچه هستند می‌پذیرند. در افکار و اعمال خودجوش و خودانگیزه هستند. مشکل محور هستند، نه خود محور. شوخی می‌کنند اما نه نسبت به دیگران، به این معنی که می‌توانند به کارهای خودشان بخندند. قادرند که به زندگی به صورت عینی نگاه کنند. بسیار خلاق هستند، مقاومت در برابر فرهنگ پذیری، اما نه به صورت لجبازانه. نگران رفاه انسان‌ها هستند. توانایی درک عمیق از تجربیات بر پایه زندگی را دارند. ایجاد روابط صمیمانه رضایت بخش عمیق با تعداد کمی از افراد. به حفظ حریم خصوصی و داشتن فرصت خلوت نیاز دارند. با دیگران آزادنگر برخورد می کنند. قواعد اخلاقی قوی برای خود دارند. قدرشناسی تازه به تازه از اعطا شده های هر روز هستی، حتی طلوع و غروب آفتاب. باز هم به نظر او رفتارهایی که باعث خودشکوفایی می شوند از این نوع هستند: زندگی کردن مثل یک کودک، با موشکافی و تمرکز بالا، امتحان کردن چیزهای جدید به جای پیروی از مسیرهای پذیرفته کهنه، توجه به درک خود در ارزیابی تجارب به جای در نظر گرفتن سنت‌ها و نظر اکثریت، خودداری از تظاهر، آمادگی برای رد شدن نظرات و ایده‌هایشان، قبول مسئولیت و سخت کوشی. نشانه‌های دیگر سلامت جسمی و روانی. بلوغ کامل انسان بنا به قول یک روانشناس به ترتیب به 4 دسته بلوغ تقسیم می شود. 1. بلوغ جسمی، رسیدن به خصوصیات و توانمندی‌های جسمی یک انسان کامل. 2. بلوغ جنسی، رسیدن به توانمندی تولید مثل که نیازمند تغییرات جسمی و هورمونی لازم است. در این میان کسانی هستند که در عین سالم بودن رفتارشان جنسیتشان دقیقاً با الگوهای دگر جنسگرایی کمی یا خیلی فاصله دارد. 3. بلوغ عقلی، رسیدن به توانمندی انتزاع و تجرید و توانایی‌های دیگر ذهنی و استدلالی. 4. بلوغ عاطفی هیجانی، رسیدن به حس والد شدن. طبیعی است که حس والد شدن با خود والد شدن فرق دارد. ممکن است کسی امکان والد شدن را پیدا نکرده باشد، اما نسبت به کسی یا کسانی یا همگان احساس والد بودن بکند. طبعاً با توجه به این نگاه، نقص در رسیدن به این توانایی‌ها می‌تواند علت روان رنجوری و روان نژندی باشد. همینطور که گفته شد، در این یادداشت نکته مهم خصوصیاتی بودند که برای شناخت سلامت روانی پیشنهاد شده بودند. این فهرست‌ها هنوز بر اساس مطالعات دقیق علمی اثبات نشده‌اند، اما می‌توان به عنوان راهنمایی سرانگشتی برای ارزیابی خود و در موارد کمتری برای کمک به دیگران از آنها استفاده کرد. گوش کردن فعال چیست؟ گوش کردن فعال فرایندی شناختی، آگاهانه و عمدی است. وقتی در خیابان راه می‌رویم، صداهای زیادی را می‌شنویم،
اما وقتی که سعی می‌کنیم منبع یک صدای خاص و کیفیت آن را کشف کنیم، در حال گوش کردن هستیم. زمانی که در حال گوش کردن فعال هستید، روی آنچه گفته می‌شود تمرکز بالایی دارید و تمام حواس و توجه خود را درگیر شخصی می‌کنید که در حال صحبت کردن است. در گوش کردن فعال این نکات باید رعایت شوند: بی‌طرفی و بی‌قضاوتی در موقع صحبت‌های دیگری، صبور بودن در زمان‌هایی که نیاز به سکوت هست، نشان دادن بازخوردهای یا عکس‌العمل‌های کلامی مثل گفتن بله متوجه می‌شوم، بله می‌فهمم، شما را درک می‌کنم و غیر کلامی برای نشان دادن توجه و گوش دادنتان به او، یعنی استفاده از زبان بدن مثل لبخند زدن، تماس چشمی اعتماد بخش و پذیرنده مخاطب، نگاه کردن به چشم و باقی صورت و بدن او، تقلید مناسب نه آزاردهنده رفتار و حرکات مخاطب، تکان دادن سر به معنای درک کردن او، سوال پرسیدن برای دریافت اطلاعات بیشتر یا فهم بیشتر، خلاصه کردن به موقع صحبت‌های مخاطب با جملات خودمان و نه با جملات او. اما این رفتارها در گوش کردن فعال نباید انجام بشود. با چشم خیره شدن، نداشتن تماس چشمی، قطع کردن و پریدن توی صحبت او، نشان دادن بازخورد زیاد و بی‌موقع، فراموش کردن آنچه که لحظات قبل گفته شده، درخواست نالازم جزئیات بیشتر، مخصوصاً در مورد رازهای او، و فراموش کردن تصویر مسائل بزرگتر، نادیده گرفتن آنچه نفهمیده اید. مثلا باید بگویید که ببخشید من این نکته رو نفهمیدم، در فکر فرو رفتن، وانمود کردن به گوش دادن، در حالی که واقعاً و فعالانه گوش نمیدهیم. گفته شده که بیشتر مردم نه برای فهمیدن حرف دیگری بلکه برای جواب دادن به حرفهای گوینده وانمود می‌کنند که دارند گوش می‌دهند. نقل از سایت خودشکوفا. مهارت گوش دادن فعال هنری است که قبل از هر کارکرد درمانی و پیشگیرانه نقش مهمی در نجات تمدن بشری و پیشگیری از هر نوع کینه و دشمنی احتمالی بین افراد و درون خانوار و خانوارها و جماعات و بین افراد و اجتماعات یا دولتشان و بین دولت‌های مختلف دارد. این مهارت مقدمه اصلی وادارسازی طرف مقابل به شروع گفتگوی سازنده است. پس از اقدام به گوش دادن فعال است که ممکن است گفتگوی سازنده شروع شود. آشنایی بیشتری با گوش دادن فعال. گوش دادن فعال یا effective listening یکی از مهارت‌های مهم هر انسانی و به خصوص هر مشاوری است. شنیدن اتفاقی است که به شکل غیر ارادی انجام می شود. بخش اصلی این فعالیت در گوش انجام می گیرد. اما گوش کردن، آن هم گوش کردن فعال، کاری است کاملا ارادی و بخش اصلی آن در مغز انجام می گیرد. شنیدن کاری است فیزیولوژیک، اما گوش کردن کاری است شناختی. بعضی از مشخصات گوش دادن فعال در زیر آمده است. نکات مهم در گوش دادن: 1. گوش دهنده به هنگام گوش دادن نباید صحبت کند، زیرا در یک لحظه نمیتوان هم صحبت کرد هم گوش داد. 2. گوش دهنده نباید صحبت گوینده را قطع کند مگر اینکه گوینده کاملا از مسیر اصلی گفتگو بیرون رفته باشد. در این حالت مشاور میتواند بگوید انگار داشتید در این باره صحبت میکردید و مراجع را به اصل صحبتش برگرداند. 3. مشاور موقع گوش دادن هیچ وقت نباید خود را برای پاسخ آماده کند. باید فقط به یک نکته توجه داشته باشد، آن هم حس و حال و پیام‌های گوینده. 4. لازمه گوش دادن آن است که گوینده به گرمی پذیرفته شود و رابطه حسنه با او برقرار گردد. 5. گوش دهنده در مواقع ضروری از گوینده ترجیحاً سوال کوتاه کند. زبان بدن مراجع باید کاملا پذیرنده و گوش دهنده به مراجع باشد. مثلا خود را کمی به سمت او خم کرده باشد، چه در حالت ایستاده یا نشسته. وضعیت بدنی خود را ناگهانی تغییر نمی دهد. 7. رابطه چشمی. گوش دهنده نگاهش به سمت گوینده باشد، اما به او به شکل غیرعادی خیره نشود. تمام توجه خود را به مخاطب خود می دهد. 8. گوش دهنده عوامل مزاحم را از خود دور می کند. 9. گوش دهنده از قضاوت عجولانه درباره گوینده می پرهیزد. 10. گوش دهنده به صحبت‌های مراجع با عباراتی مثل گوشم با شماست، متوجهم، میفهمم، عجب، اوه
و یا با حرکات سر پاسخ می‌دهد، به طوری که مراجع حس کند دارد شنیده و درک می‌شود بدون اینکه کارهایش را تایید کند. 11. گوش دهنده حواس گوینده را با مطرح کردن موضوعات دیگر پرت نمی کند. 12. اگر گوینده از موضوع خارج شده باشد، بعد از پایان یک جملهش موضوع اصلی و قبلی را با این جمله به یادش می آورد. داشتید می گفتید که 13. از جزئیات بی‌ارزش پرسش نمی کند. 14. نکته ای را که نفهمیده است با پرسش دوباره می پرسد. متوجه نشدم. می گفتید که 15. تظاهر به توجه نمی کند. 16. با احساسهای او همراهی می کند. با شادی او لبخند می زند. وقتی مخاطب جدی حرف می زند، نگاه شنونده جدی می شود. وقتی مخاطب مضطرب است، نگاهی صبورانه و همدلانه دارد. با جملات کوتاهی غیر از تعابیر مخاطب، محتوا یا احساس مخاطب را جمع‌بندی می کند. اینطور که فهمیدم شما از دست فرزندتان خیلی خشمگین هستید و به نظرتان این ظلم به شماست. 18. شنونده به هیچ وجه قضاوت نمی کند. خروج از واماندگی روحی، نشانه‌ها و راهکارها. نوشته وی ناگاسوامی و هلموت سل. ترجمه غلامعلی کشانی. راوی نوای آزادی. نشر و تولید صوتی از آوای بوف. avayaboof.com. طبقه بندی های بیماری های روانی. طبقه بندی سال 2019 سازمان بهداشت جهانی WHO درباره بیماری های روانی. افسردگی، اختلال دو قطبی، اسکیزوفرنی و سایر بیماری های سایکوز، روانپریشی، زوال عقل و بیماری های رشدی از جمله اوتیسم. یک سری از بیماری های رشدی هم شامل کمتوانی های ذهنی یا عقب ماندگی ذهنی اند که از نوع بیماری های رشد عصبی هستند. سایکوز یا روانپریشی به آن دسته از بیماری های روانی میگویند که باعث از دست رفتن توانایی تشخیص واقعیت از خیال میشوند و دارای دو نشانه مهم هستند: توهم دیدن، شنیدن و حس کردن غیر عمد چیزی که اساساً نبوده و نیست، و هذیان، بیان غیر عمد باورهایی که واقعاً حقیقت ندارند و درک نادرست از واقعیات. علتهای پریشانی روان، بیماریهای اسکیزوفرنی، شیزوفرنی، جنون، اختلال دو قطبی و افسردگی وخیم همراه با توهم و هذیان هستند. طبقه بندی اختلالات روانی به روایت 5 DSM، راهنمای تشخیصی و آماری اختلالهای روانی 5 منتشر در سال 2013. این راهنما به عنوان دستنامه فراگیر رواندرمانگران و روانپزشکان در سراسر جهان معرفی می شود. 1. اختلالات رشدی عصبی. 2. اختلالات طیف اسکیزوفرنی و سایر اختلالات روانپریشی. 3. اختلالات دو قطبی و مرتبط با آن. 4. اختلالات افسردگی. 5. اختلالات اضطرابی. 6. اختلالات وسواس فکری عملی و مرتبط با آن. 7. اختلالات روان زخمی، ضربه عاطفی و مرتبط با تنش‌زاها، فشارهای روحی. 8. اختلالات تجزیه‌ای یا گسستی. 9. اختلالات نشانه‌های جسمی و مرتبط با آن. 10. اختلالات تغذیه و خوردن. 11. اختلالات دفع. 12. اختلالات خواب بیداری. 13. اختلالات کشکاری جنسی. 14. ملال جنسیتی. 15. اختلالات اخلالگری، ضعف در کنترل تکانش و کردار. 16. اختلالات اعتیادی و اعتیاد به مواد. 17. اختلالات عصبی شناختی. 18. اختلالات شخصیت. 19. اختلالات جنسی. هر یک از این انواع چند یا چندین زیربخش دارد. یکی از موارد روانپریشی اختلال دو قطبی یا مانیک دیپرسیو است. در حال حاضر 45 میلیون نفر در سراسر جهان مبتلا به این بیماری‌اند. به شکل معمول این بیماری عبارت است از دوره‌های سرخوشی و شنگولی، شیدایی یا مانیا و افسردگی، دپرشن یا دپرسیون، که با دوره‌های خلق عادی از هم جدا می‌شوند. دوره‌های شیدایی و سرخوشی با خلق بالاتر از عادی یا تحریک پذیر، بیش فعالی
کلام سریع، اتکا به نفس از خود راضی و کم شدن نیاز به خواب، توهم، هذیان، ابراز یا اعمال خشونت، احتمال رفتار بی‌بندوبار جنسی و میل شدید به خرید، مخصوصا در زنان همراه است. کسانی هم که حمله‌های مانیک دارند اما دوره‌های افسردگی را طی نمی‌کنند به عنوان دو قطبی طبقه بندی می‌شوند. برای مرحله‌های وخیم بیماری دو قطبی و جلوگیری از عود آنها درمان‌های مؤثری وجود دارند. این درمان‌ها داروهایی هستند که خلق را تثبیت می‌کنند و نمی‌گذارند پایین و بالا بروند. حمایت روانی اجتماعی یک بخش مهم درمان این بیماری است. اختلال فشار پس از روان زخم PTSD یا Post Traumatic Stress Disorder، آدم بعد از مرگ یک عزیز، قتل عام جمعی یا قتل ناگهانی یک عزیز در درگیری‌های سیاسی و اجتماعی و جنگ، تجاوز جنسی، طلاق یا زلزله و سیل و بیخانمانی دچار ضربه روحی می‌شود. در بعضی افراد این ضربه روحی آنقدر شدید است که آنها را از کار می‌اندازد و دچار اختلال فشار پس از روان زخم می‌کند. اختلال فشار، تنش، افسردگی یا اضطراب پس از روان زخم یا ضربه عاطفی می‌کند. این فشار به صورت درماندگی سوگ و ماتم خود را نشان می‌دهد. کسی که دچار آن اتفاقات می‌شود به صورت معمول چند مرحله خلقی را از سر می‌گذراند تا به وضعیت عادی برگردد و وضع تازه را قبول کند یا گذار از مراحل سوگ یا ماتم. این مراحل عبارتند از انکار واقعیت، خشم، کینه، ناامیدی، احساس گناه، احساس خفت و در آخر قبول واقعیت و عبور از حال پرفشار و بد. گذشتن از این دوران ممکن است حداقل 6 ماه یا بیشتر طول بکشد. در این مدت آدم‌هایی که حس می‌شود دچار درماندگی ماتم و سوگ شدند، مخصوصاً در مورد بیخانمانی، تجاوز جنسی، قتل عام، درگیری‌های سیاسی و جنگ، باید زیر نظر مشاور، رواندرمانگر و روانپزشک هم باشند. در موارد طبیعی مثل مرگ معمولی یک عزیز، بیشتر افراد زخم خورده معمولاً به مرحله آخر می‌رسند. مثلا بیشتر کسانی که عزیزی را از دست می‌دهند و در عین حال امکان عبور سالم از این مراحل را در جمع خانواده پیدا می‌کنند و پس از مدتی به زندگی عادی برمیگردند. اما بعضی از کسانی که دچار این اختلال می‌شوند، حتی اگر برای مرگی طبیعی باشد، ممکن است به مرحله آخر نرسند و تا مدت‌های بیشتر یا سالها یا تا آخر عمر دچار افسردگی بمانند و واقعیت را قبول نکنند. این افراد حتما نیازمند دسترسی دائم به رواندرمانی و روانپزشکی دراز مدت هستند. در وضعیتی که اعضای خانواده متوجه می‌شوند که بیماری روانی در خانه دارند که ممکن است حالش تا آخر عمر خوب نشود، بعضی از آنان دچار همین ضربه و همین سوگ و ماتم می‌شوند. اینان هم نیازمند مشاوره رواندرمانگر و روانپزشک هستند. پیشگیری از خودکشی ناشی از اختلال فشار، تنش پس از روانزخم اجتماعی. در جریان تحولات سخت و خشن اجتماعی سیاسی و به خصوص پس از احساس شکست در کنش‌های اجتماعی، جوانانی که آسیب روحی می‌خورند احتمال فکر کردنشان به خودکشی و اقدام به آن بسیار بالا می‌رود. بیماری فشار، تنش پس از روانزخم یا PTSD فشار سنگینی است که بعد از تجربه‌های سخت مثل مرگ عزیزان، طلاق، بیخانمانی پس از زلزله و سیل و غیره حس می‌شود. این فشار در بیشتر موارد با پشتیبانی‌های دیگران و روانشناسان مراحلی را پشت سر می‌گذارد و کم کم حل می‌شود. اما اگر حل نشود، ممکن است به شکل روان رنجوری و روان نژندی عمیق و حتی روان پریشی خود را نشان بدهد و در مواردی فرد را به فکر خودکشی بیاندازد. در جریان تحولات اجتماعی که گفته شد، از همین نوع فشار هم بر شخص وارد می‌شود. برای پیشگیری از این اقدام با کسی که در جنگ، درگیری یا شرایط سخت زندان و بحران‌های اجتماعی دچار فشار روحی، PTSD یا تنش پس از ضربه روحی، روانزخم بسیار شدید شده و احتمال خودکشی دارد، در برخورد اول باید نکات زیر را در نظر داشته باشیم. رعایت این نکات باید همزمان با استفاده از خدمات تخصصی بی‌طرفانه مشاور و روانشناس باشد. انتظار نداشته باشید فرد بعد از ضربه روحی بلافاصله به زندگی عادی برگردد. از او درباره جزئیات اتفاق آن دوران سوال نکنید. به او نگویید چه خوب که اتفاق بدتری نیفتاد. از او قهرمانسازی نکنید. هر وقت آمادگی حرف زدن داشت، برایش گوش شنوایی باشید.
محیط آرام بدون تنش و قضاوت برایش فراهم کنید. به او بگویید دوستش دارید و حامیش هستید. نقاط قوتش را به او یادآوری کنید. از دوستانش بخواهید مرتب با او در تماس باشند و اگر جواب نداد مایوس نشوند. پیشگیری از خودکشی عمومی. خودکشی در ایران پدیده‌ای رو به رشد دانسته شده است. طبق ادعاها و آمار رسمی که در ایران نمیتوان چندان به آنها اعتماد کرد، ایران بالاترین آمار خودسوزی زنان را در سال 1398 در خاورمیانه داشته است. این نوع ارقام اعلامی با حداکثر محافظه‌کاری سازمانی اعلام می شود و به همین دلیل شاید بتوان آن را کف واقعیت دانست. در سالهای بعد هم تقریبا همینطور بوده است. بنا به گفته سعید مدنی، پژوهشگر مطرح و مستقل آسیب شناسی اجتماعی، میانگین نرخ خودکشی در جهان 8 در هر 100,000 نفر بوده است. این میانگین در برخی از شهرهای ایران بسیار بالاتر است. به طور میانگین نرخ خودکشی در مسجد سلیمان 27.2، در کرمانشاه 26.2 می باشد. ایرنا اول بهمن 1396. در این بین خودکشی‌های زنان در استان‌های لرستان، خوزستان، ایلام، کهگیلویه، کرمانشاه بیشتر از جاهای دیگر به شکل خودسوزی بوده است که نکته است قابل پیگیری پژوهش‌های آسیب شناسی روانی و اجتماعی. در ظاهر امر سلطه فرهنگ قبیله‌ای، طایفه‌ای و پدرسالاری می‌تواند عامل تشدید و الگوپذیری این رفتار شایع باشد. البته یکی از ابزارهای معمول خودکشی زنان قرص برنج هم هست. مشکلات اقتصادی، 30% شدن خط فقر مطلق سال 1400، بیماری‌های روانی، جبر فرهنگی، مسائل سیاسی و فشارهای اجتماعی برخی از سبب‌های اصلی خودکشی در کشور ایران به شمار می‌آید. تقریباً نیمی از افرادی که خودکشی می‌کنند متأهل هستند. میزان خودکشی در غرب کشور بیشتر بوده است. به همین دلیل در زیر ترجمه مقاله‌ای از سایت ناسودبر و معتبری در این مورد می‌آید. این نوشته فقط بر روی مسائل روانی فرد مایل به خودکشی تمرکز می‌کند و طبعاً فضای خانوادگی، معیشتی و اجتماعی فرد را کنار می‌گذارد. راه‌های عملی پیشگیری از خودکشی. پیشگیری از خودکشی با تشخیص علائم هشداردهنده و جدی گرفتن این علائم آغاز می‌شود. اگر فکر می‌کنید یکی از دوستان یا اعضای خانواده‌تان قصد خودکشی دارد، کارهای زیادی می‌توانید برای کمک به او انجام دهید. شناخت خودکشی. طبق آمار سازمان بهداشت جهانی تقریباً سالانه 800,000 نفر در اثر خودکشی جان خود را از دست می‌دهند. سال 2021 این خودکشی‌ها بیشتر در کشورهای کم درآمد و میانه درآمد رخ می‌دهند. چه عاملی باعث می‌شود که بسیاری از افراد تصمیم بگیرند که به زندگی خود پایان دهند؟ پانویس: نک، زنان خودسوخته، پروین بختیارنژاد، لرستان و زنان خودسوخته، فریده کمالوند، نشر ژرف. چرا خودسوزی؟ علیرضا احمدی، نشر پایگان. نوشته ملیندا اسمیت، M.A. لارنس رابینسون and رابرت سیگل، M.A. منبع از www.helpguide.org articles suicide prevention.htm. پایان پانویس. برای کسانی که درگیر افسردگی و ناامیدی منجر به خودکشی نیستند، درک اینکه چه عاملی باعث می شود افراد زیادی جان خود را بگیرند سخت است. اما فردی که تصمیم به خودکشی می گیرد آنقدر زیر فشار درد است که نمی تواند راه‌های دیگری برای نجات از افسردگی و ناامیدی را ببیند. خودکشی تلاشی است ناچار برای فرار از رنجی غیر قابل تحمل. کسی که در احساس انزجار از خود، بی‌امیدی و انزوا غرق شده است، نمی‌تواند راهی تسکین دهنده تر از مرگ پیدا کند. افرادی که دست به خودکشی می‌زنند با وجود تمایلشان به پایان درد، اکثراً در مورد پایان دادن به زندگی خود درگیری عمیقی دارند. این افراد آرزو می‌کنند که گزینه دیگر به جای خودکشی وجود داشته باشد، اما در چنین شرایطی نمی‌توانند انتخاب‌های دیگر را ببینند. از این رو لازم است که اطرافیان آنها در مورد پیشگیری از خودکشی اطلاعاتی داشته باشند تا همین شرایط آنان را زودتر درک کرده و به آنان کمک کنند تا راه‌های دیگر را هم ببینند. خودکشی یک اقدام فردی عمدی برای به خطر انداختن جان خود و در عین حال مشکلی بهداشتی و اجتماعی است.
که بر تمام ساختار جامعه تأثیر می‌گذارد. در جهان به طور متوسط میزان اقدام به خودکشی در زنان بیشتر از مردان است، اما میزان مرگ در اثر خودکشی در مردان بیشتر از زنان است. افرادی که سابقه خودکشی خود یا اعضای خانواده دارند، بیماران روانی دچار افسردگی شدید، جنون جوانی یا اسکیزوفرنیا و افسردگی دو قطبی و بیماران لاعلاج مثل سرطان پیشرفته در خطر بیشتری هستند. یکی از عمده‌ترین ابزارهای مورد استفاده برای این کار در زنان ایرانی خودسوزی و استفاده از برخی داروها و سموم گیاهی و نیز قرص برنج است. اما در مردان از روش‌های دیگری مثل دار زدن و سلاح گرم هم استفاده می‌شود. همانطور که قبلا گفته شد، وضعیت روحی خود فرد انگیزه ظاهری اقدام است، اما این علت به عوامل خرد و کلان دیگری هم می‌تواند وابسته باشد. بعضی از این عوامل در ایران مشکلات شدید معیشتی خانوار، اختلافات خانوادگی، فشارها و باید و نبایدهای عرفی و فرهنگی مخصوصاً برای زنان و در سطح کلان بحرانهای اقتصادی و اجتماعی و سیاسی و احساس نامطلوب بودن شرایط زیست سیاسی اجتماعی هستند. باورهای غلط رایج در مورد خودکشی. باور نادرست. افرادی که در مورد خودکشی صحبت می‌کنند واقعاً این کار را نمی‌کنند. واقعیت، تقریباً هر کسی که اقدام به خودکشی می‌کند از قبل نشانه یا هشدارهای داده است. بنابراین حتی اشاره غیر مستقیم فرد به مرگ یا خودکشی را نادیده نگیرید. جمله‌هایی مثل وقتی من رفتم متاسف خواهید شد، من هیچ راه دیگری را نمی‌توانم ببینم. مهم نیست که این گفته‌ها چقدر ساده باشند یا به شوخی گفته شود. باید آنها را برای اقدام به خودکشی جدی گرفت. باورهای نادرست. هر کسی که سعی در خودکشی دارد حتما باید دیوانه باشد. واقعیت، بیشتر افراد دچار افکار خودکشی روانپریش یا دیوانه نیستند. آنان خشمگین یا ماتم زده، افسرده یا ناامید هستند. اما پریشانی شدید و رنج عاطفی لزوما نشانه بیماری روانی نیست. افسردگی گهگاهی چیزی است مثل سرماخوردگی که برای روان پیش می آید. البته افسردگی شدید روان نژندانه می تواند بر روی خلق، احساس، فکر کردن، نگاه تیره به هر مسئله و به کل زندگی و بر روی زندگی روزمره مثل خواب، خوراک، کار اثر شدید بگذارد و در موارد شدیدتر فکر خودکشی را ایجاد کند. باور نادرست. اگر کسی مصمم به کشتن خود باشد، هیچ چیزی مانع او نمی شود. واقعیت، حتی یک فرد کاملا افسرده احساسات متفاوتی در مورد مرگ دارد که بین تمایل به زندگی و تمایل به مرگ نوسان دارد. آنها به جای اینکه مرگ را انتخاب کنند، فقط می‌خواهند رنج تمام شود. از این رو انگیزه آنها برای پایان دادن به زندگی همیشه ادامه ندارد. به عنوان راوی با این نکته بسیار موافقم. باور نادرست. افرادی که با خودکشی می‌میرند کسانی هستند که تمایلی به کمک گرفتن ندارند. واقعیت، بسیاری از افراد سعی می‌کنند قبل از اقدام به خودکشی از دیگران کمک بگیرند. در حقیقت مطالعات نشان می‌دهد بیش از 50% از قربانیان خودکشی 6 ماه قبل از مرگ خود به دنبال کمک‌های درمانی بودند. باورهای نادرست. صحبت در مورد خودکشی ممکن است طرف مقابل را به فکر خودکشی بیاندازد. واقعیت، با صحبت در مورد خودکشی کسی را به فکر خودکشی نمیاندازید. برعکس، صحبت صریح و صادقانه در مورد افکار و احساسات خودکشی میتواند به نجات یک زندگی کمک کند. باور نادرست. کسانی که خودکشی میکنند مثلا بیشترشان نوجوانند یا میان سالند یا سالمندند. باید متوجه باشیم که همه گروه‌های سنی در جوامع مختلف دنیا در معرض خطر خودکشی اند. مخصوصاً افراد با سابقه خودکشی، کسانی که فرد مهمی را از دست داده یا شکست عشقی خورده‌اند، افراد دچار بیماری مزمن، افرادی که جنگ، خشونت خانوادگی یا دولتی، سوء استفاده جنسی، آسیب روانی یا تبعیض را تجربه کرده‌اند و همینطور افراد بسیار افسرده، منزوی و گوشه‌گیر. علائم هشدار دهنده خودکشی. هر گونه صحبت یا رفتار مربوط به خودکشی را جدی بگیرید، چون این فقط یک علامت هشدار دهنده در مورد فکر به خودکشی نیست، بلکه التماسی است غیر مستقیم برای گرفتن کمک. بیشتر افراد مایل به خودکشی علائم هشدار دهنده یا نشانه‌هایی از قصد خود را نشان می‌دهند. بهترین راه برای پیشگیری از خودکشی شناخت این علائم هشدار دهنده است و دانستن این که اگر نشانه‌ها را دیدید چه کار باید بکنید.
اگر فکر می‌کنید یکی از دوستان یا اعضای خانواده دچار افکار خودکشی است، می‌توانید به راه‌های دیگر اشاره کنید. نشان دهید که به او اهمیت می‌دهید و برایتان مهم است و دکتر یا روانپزشکی را برایش فراهم کنید. علائم مهم هشداردهنده خودکشی شامل صحبت در مورد خودکشی یا آسیب رساندن به خود، صحبت کردن یا نوشتن مطالب زیادی درباره مرگ یا مردن و جستجوی چیزهایی است که میتواند در اقدام به خودکشی استفاده شود، مثل اسلحه یا دارو، حشره‌کش، سمهای گیاهی و قرص برنج. اگر فرد دچار اختلال خلقی مانند افسردگی یا اختلال دو قطبی باشد، از وابستگی به الکل رنج ببرد، قبلا اقدام به خودکشی کرده باشد یا سابقه خودکشی در خانواده داشته باشد، نشانه‌های بالا را باید خیلی جدی‌تر گرفت. یک علامت هشداردهنده دیگر که نامحسوس اما به همان اندازه خطرناک است، ناامیدی است. مطالعات نشان داده است که ناامیدی یک عامل پیش آگهی قوی برای خودکشی است. افرادی که احساس ناامیدی می‌کنند ممکن است در مورد احساسات غیر قابل تحمل صحبت کنند، آینده ای تاریک را پیش بینی کنند و بگویند که برای آینده هیچ دلخوشی ندارند. علائم هشداردهنده دیگری که به چارچوب افکار خودکشی اشاره می‌کنند شامل تغییرات خلقی چشمگیر یا تغییرات ناگهان شخصیت، مانند تغییر حالت از حالت برونگرا به حالت منزوی و گوشه‌گیر یا خوشرفتاری به حالت سرکشی است. فرد خودکشیگرا ممکن است علاقه خود را هم به کارهای روزمره از دست بدهد، از ظاهر خود غافل بشود و تغییرات شدیدی در عادات غذایی یا خواب داشته باشد. بعضی از نشانه‌های هشداردهنده خودکشی: صحبت در مورد خودکشی شامل هر گونه صحبت در مورد خودکشی، مرگ یا خودآزاری، مانند ای کاش اصلاً به دنیا نمی آمدم، اگر دوباره تو را می دیدم و ای کاش مرده بودم. به دنبال وسایل کشنده بودن، جستجوی دسترسی به اسلحه، قرص، چاقو یا سایر چیزهایی که می تواند برای خودکشی استفاده شود. مشغولیت ذهنی به مرگ، تمرکز غیر معمول بر مرگ، جریان مردن یا خشونت، نوشتن شعر یا داستان درباره مرگ. ناامیدی از آینده، احساس درماندگی، ناامیدی و بنبست. هیچ راه چاره‌ای نیست. اعتقاد به این که اوضاع هیچ وقت بهتر نخواهد شد یا تغییر نمی‌کند. نفرت دائمی و تنفر از خود، احساس بی‌ارزشی، گناه، شرم و نفرت از خود یا احساس بار اضافی بودن. همه بدون من راحت ترند. تعیین تکلیف اموال، پزشکی، درآمد خانواده و غیره. نوشتن وصیت‌نامه، بخشش اموال گرانبها، گرفتن قول و قرارهای از اعضای خانواده. خداحافظی، دیدارها یا تماسهای غیر معمول یا غیر منتظره با خانواده و دوستان. خداحافظی کردن با مردم، انگاری که قرار نیست دوباره همدیگر را ببینند. انزوا از دیگران، قطع رابطه با دوستان و خانواده، افزایش انزوای اجتماعی و میل به تنها ماندن. رفتار خود تخریب، افزایش مصرف الکل یا مواد مخدر، رانندگی خطرناک، رابطه جنسی پرخطر، انجام کارهای خطرناک غیر ضروری، انگاری که آرزوی مرگ داشته باشد. احساس آرامش ناگهانی، احساس ناگهانی آرامش و خوشبختی پس از افسردگی شدید میتواند به معنای تصمیم گیری فرد برای اقدام به خودکشی باشد. نشانه‌های پیشگیری از خودکشی. نکته اول، اگر نگران هستید با او صحبت کنید. اگر نشانه‌های هشداردهنده خودکشی را در عزیزتان ببینید، ممکن است شک کنید که حرف زدن برایش خوب است یا نه. اگر اشتباه کرده باشید چطور؟ اگر عصبانی بشود چه؟ در این شرایط احساس ناراحتی یا ترس در شما طبیعی است. اما بدانید که هر کسی که در مورد خودکشی صحبت می‌کند یا علائم هشداردهنده دیگری را نشان می‌دهد، نیاز به کمک فوری دارد. پس هر چه زودتر بهتر. صحبت با دوست یا یکی از اعضای خانواده در مورد افکار و احساسات خودکشی او می‌تواند برای هر فردی بسیار دشوار باشد. اما اگر مطمئن نیستید شخص دچار افکار خودکشی است، بهترین راه برای پی بردن به آن پرسیدن است. با نشان دادن این که می‌خواهید کمکش کنید، او را دچار افکار خودکشیگرا نمی‌کنید. در حقیقت دادن فرصتی به فرد برای ابراز احساسات، او را از تنهایی و احساسهای منفی فروخفته رها می‌کند و ممکن است مانع اقدام به خودکشی بشود. راه‌های شروع مکالمه در مورد خودکشی. این روزها نگرانت شدم.
این اواخر متوجه تغییراتی در تو شدم و نمیدانم حالت چطور است. میخواستم حال و احوالت رو بپرسم، چون جدیداً انگار خیلی شبیه به خودت نیستی. پرسش هایی که میشود پرسید. از کی این حست اینطوریه؟ اتفاقی افتاده که باعث شروع این احساس شده؟ همین الان چطوری میتونم به بهترین شکل از تو حمایت کنم؟ آیا به کمک گرفتن فکر کردی؟ راههای کمک گرفتن. تو در این مسیر تنها نیستی. من کنارت هستم. ممکن است الان باور نکنی، اما بعداً احساسات عوض خواهد شد. ممکن است نتوانم دقیقاً احساس تو را بفهمم، اما مراقبت هستم و میخواهم کمکت کنم. وقتی که میخواهی تسلیم بشوی، به خودت بگو که حداقل برای 1 روز، 1 ساعت یا 1 دقیقه دیگر دوام میآوری، هر قدر که میتوانی. وقتی با آدم خودکشیگرا صحبت میکنید، این کارها را انجام بدهید. خودتان باشید. کاری کنید که بفهمد دلنگرانش هستید و او تنها نیست. یافتن کلمات مناسب به اندازه نشان دادن نگرانیتان با زبان بدن اهمیت ندارد. گوش کنید. بگذارید دوست یا عزیزتان صحبت کند و احساسات خود را تخلیه کند. مهم نیست که مکالمه چقدر منفی به نظر می رسد. همین که این گفتگو می تواند انجام بگیرد خودش نشانه مثبتی است. همدردی کنید اما قضاوت نکنید. فرد خودکشیگرا با صحبت کردن در مورد احساسات خود دارد کار درستی انجام می‌دهد. مهم نیست که شنیدنش ممکن است چقدر سخت باشد. به او امید بدهید. به عزیزان خود اطمینان بدهید که کمک در دسترس هست و احساسات خودکشی موقتی است. به او بگویید که زندگیش برایتان مهم است. او را جدی بگیرید. اگر جملاتی مثل اینها را بگوید، من خیلی افسرده‌ام، نمیتوانم ادامه بدهم، از او بپرسید آیا فکر خودکشی دارد؟ قرار است به او فرصت بدهید که دردش را با شما در میان بگذارد، نه اینکه فکرهایش را در ذهن نگه دارد. اما این کارها را انجام ندهید. با آدم خودکشیگرا بحث نکنید. این حرفا را نزنید. تو انگیزه های زیادی برای زندگی کردن داری. خودکشی تو به خانوادت آسیب میرساند. یا کلاً از این فکرها بیرون بیا. حیرت زده نشوید. در مورد ارزش زندگی موعظه نکنید یا در مورد اشتباه بودن خودکشی دلیل نیاورید. قول ندهید رازدار باشید یا قسم نخورید که رازداری میکنید. زندگی یک نفر در معرض خطر است و ممکن است لازم بشود برای حفظ سلامتیش با یک متخصص سلامت روان صحبت کنید. اگر قول بدهید که این صحبت‌ها را مخفی نگه دارید، ممکن است مجبور شوید زیر قول بزنید. روش‌هایی برای رفع مشکلات عزیزانتان مطرح نکنید. نصیحت نکنید یا اینکه مجبورشان نکنید که احساسات خودکشی خود را توجیه کنند. مسئله این نیست که مشکل چقدر پیچیده است، بلکه چقدر به عزیزتان ضرر می‌رساند. خود را سرزنش نکنید. شما نمی‌توانید افسردگی آدم دیگری را برطرف کنید. شما مسئول شادمانی یا ناشادی دوست یا عزیزتان نیستید. نکته 2. در شرایط بحرانی سریع پاسخ بدهید. اگر یکی از دوستان یا اعضای خانواده به شما بگوید که به مرگ یا خودکشی فکر می‌کند، بسیار مهم است که خطر فوری برای سلامتی او را سبک سنگین کنید. آنهایی که در معرض بالاترین خطر خودکشی در آینده نزدیک قرار دارند، اینها هستند: برنامه خاصی برای خودکشی دارند، وسایل و ابزارهای آن را تهیه کردند، برای آن زمان خاصی را مشخص کردند، قصد انجام آن را هم دارند. حالا با این سوالات میزان خطر را حدس میزنید. آیا برنامه خودکشی داری؟ مربوط به برنامه. آیا آنچه را که برای اجرای برنامه خود نیاز داری تهیه کرده ای؟ مانند قرص، اسلحه و غیره. ابزار. آیا میدانی چه زمانی این کار را انجام خواهی داد؟ تعیین زمان. آیا قصد پایان دادن به زندگی خود را داری؟ قصد. میزان خطر خودکشی کم، دارای برخی از افکار خودکشی، بدون برنامه خودکشی. چنین فرد میگوید که اقدام به خودکشی نمی کند. متوسط، دارای افکار خودکشی، داشتن طرح مبهمی که بسیار کشنده نیست، میگوید اقدام به خودکشی نمی کند. شدید، دارای افکار خودکشی، طرح خاصی دارد که بسیار کشنده است، میگوید که اقدام به خودکشی نمی کند. وخیم، دارای افکار خودکشی، طرح خاصی دارد که خیلی کشنده است، میگوید اقدام به خودکشی می کند. اگر اقدام به خودکشی خیلی فوری به نظر برسد، بهتر است با یک مرکز بحران تماس بگیرید. در ایران شماره تلفن 123 و 1480 و 115 اورژانس پزشکی و سایت irancrisisline.org و از آنها کمک بخواهید.
اسلحه دارو و قرص و حشره‌کش، سم‌های گیاهی و قرص برنج، چاقو و سایر اشیاء بالقوه کشنده را از نزدیکش دور کنید، اما تحت هیچ شرایطی او را تنها نگذارید. نکته 3. کمک و پشتیبانی بکنید. اگر یکی از دوستان یا اعضای خانواده دارای افکار خودکشی است، بهترین راه برای کمک به او هدیه کردن یک گوش همدل و شنواست. به عزیزتان بفهمانید که او تنها نیست و برای شما مهم است. اما مسئولیت شفای عزیز خود را بر عهده نگیرید. می توانید از او حمایت کنید، اما نمی توانید حال او را بهتر کنید. او باید خودش نسبت به بهبودی خود متعهد شود. کمک به شخص خودکشیگرا شهامت زیادی لازم دارد. مشاهده این که یکی از عزیزانتان فکر خودکشی دارد می تواند باعث ایجاد عواطف مشکلی در شما بشود. وقتی که به فرد خودکشیگرا کمک می کنید، یادتان نرود که از خودتان هم مراقبت کنید. برای صحبت کردن در مورد احساسات خود و حمایت از خود کسی را پیدا کنید که به او اعتماد دارید، مثل یکی از دوستان، عضو خانواده یا مشاور. نکته 4. نحوه کمک رسانی. کمک تخصصی بگیرید. تمام توان خود را به کار بگیرید تا فرد کمکی را که نیاز دارد به دست آورد. برای گرفتن راهنمایی یا پیشنهاد ارجاع به متخصص با یک خط بحران تماس بگیرید. فرد را تشویق کنید که به یک متخصص سلامت روان مراجعه کند. به یک مرکز درمانی برود یا او را برای ویزیت به دکتر ببرید. پیگیری درمان. اگر پزشک دارویی تجویز کرد، مطمئن شوید که عزیز شما آن را طبق دستور مصرف می‌کند. حواستان به عوارض جانبی احتمالی دارو باشد و در صورت بدتر شدن وضعیت حتماً به پزشک اطلاع دهید. پیدا کردن دارو یا درمانی که برای هر شخص به خصوصی مناسب باشد، بیشتر وقتها پشتکار و پیگیری و زمان می‌برد. پیش قدم باشید. کسانی که در فکر خودکشی‌اند بیشتر مواقع قبول ندارند که میتوان به آنها کمک کرد. بنابراین ممکن است مجبور باشید در ارائه کمک پیش قدم تر باشید. گفتن این که اگر به چیزی احتیاج داشتی با من تماس بگیر خیلی مبهم است. منتظر نمانید تا با شما تماس بگیرد یا حتی به تماس‌های شما جواب بدهد. به خانه‌اش بروید، با او تماس بگیرید، او را به بیرون رفتن دعوت کنید. او را به تغییرات مثبت در سبک زندگی تشویق کنید. رژیم غذایی سالم، خواب کافی 7 تا 9 ساعت و بیرون آمدن زیر نور خورشید یا طبیعت حداقل 30 دقیقه در روز را تشویق کنید. ورزش هم خیلی مهم است، چون باعث ترشح اندورفین، ماده ضد درد و شادی‌آور در مغز، از بین بردن فشار روحی و بهبود عاطفی می شود. نکته 5. یک برنامه ایمن تنظیم کنید. به او کمک کنید مجموعه‌ای از کارهایی را برنامه ریزی کند که قول بدهد طی بحران خودکشی آنها را دنبال کند. در این برنامه باید هر محرکی را که منجر به بحران خودکشی می شود، مانند سالمرگ کسی، الکل یا فشار روحی، در روابط با دیگران شناسایی بشود. همینطور فهرست شماره‌های تماس با پزشک یا درمانگر خودش و همچنین شماره دوستان و اعضای خانواده را که در موارد اضطراری به او کمک می‌کنند باید در این برنامه بیاید. نکته 6. ابزارهای احتمالی را از دسترس خارج کنید. ابزارهای احتمالی خودکشی مانند قرص، چاقو، تیغ یا اسلحه گرم را از دم دست دور کنید. اگر ممکن است بیش از حد دارو مصرف کند، اووردوز کند، داروها را از دسترس خارج کرده و فقط در صورت نیاز به او بدهید. نکته 7. پشتیبانی خود را در طولانی مدت ادامه دهید. حتی پس از عبور از بحران فوری خودکشی با فرد در تماس باشید. منظم یا سرزده او را چک کنید. پشتیبانی شما برای اطمینان از باقی ماندن عزیزتان در مسیر بهبودی خیلی مهم است. عوامل خطر در خودکشی. بر اساس تحقیقات انجام شده در آمریکا، حداقل 90% از افرادی که در اثر خودکشی جان خود را از دست می‌دهند، از یک یا چند اختلال روانی مانند افسردگی، اختلال دو قطبی، افسردگی شیدایی، اسکیزوفرنی، جنون جوانی یا اعتیاد به الکل رنج می‌برند. در این میان افسردگی بیشتر از موارد دیگر در خودکشی نقش دارد. این مشکل که افراد خودکشیگرا به این راه حل میرسند تا حدی به دلیل تحریف فکر به علت افسردگی در مغز آنهاست. افسردگی نگاه به واقعیت را کج و کوله می‌کند. عوامل معمول خطر خودکشی: بیماری روانی، اعتیاد به الکل یا مصرف مواد مخدر، اقدام به خودکشی قبلی، سابقه خانوادگی خودکشی یا سابقه آسیب روانی، روانزخم یا آزار دیدن، جنسی یا غیر آن.
بیماری بیدرمان منجر به مرگ یا درد مزمن به تازگی از دست دادن یک عزیز، طلاق یا رویدادی پر از فشار روحی در زندگی، انزوا و تنهایی اجتماعی. نقش داروهای ضد افسردگی در خودکشی. برای بعضی از افراد داروهای افسردگی به جای کاهش آن باعث افزایش افسردگی و افکار و احساسات خودکشی می شوند. به همین دلیل است که متخصصان اداره دارو و غذای آمریکا توصیه می کنند که هر کسی که از داروهای ضد افسردگی استفاده می کند باید از نظر افزایش افکار و رفتارهای خودکشی زیر نظر دیگران باشد. اگر اولین بار است که فرد از داروی افسردگی استفاده می کند یا دوز مصرفی او به تازگی تغییر کرده است، نظارت اهمیت بیشتری دارد. بالاترین احتمال خطر خودکشی در 2 ماه اول درمان با داروهای ضد افسردگی است. خودکشی در نوجوانان و افراد مسن. علاوه بر عامل‌های خطرزای عمومی برای خودکشی، هم نوجوانان و هم افراد مسن بیشتر در معرض خطر خودکشی هستند. خودکشی در نوجوانان مسئله‌ای جدی و رو به رشد است. سالهای نوجوانی می‌تواند از نظر عاطفی پرتلاطم و پرفشار باشد. نوجوانان برای کسب موفقیت و پذیرش از طرف دیگران تحت فشارهای بیشتری قرار می‌گیرند. نوجوانان ممکن است با مشکلات عزت نفس، حرمت نفس، شک به خود و احساس بیگانگی دست و پنجه نرم کنند. برای برخی این مشکلات منجر به خودکشی می‌شود. افسردگی هم یکی از عامل‌های خطرزای اصلی برای خودکشی در نوجوانان است. سایر عوامل خطر خودکشی در نوجوانان عبارتند از تجربه کودک آزاری جنسی، واقعه بسیار دردناک یا روان زخم اخیر، محرومیت از شبکه حمایتی مثل خانواده یا غیره، دسترسی به اسلحه، خصمانه بودن محیط اجتماعی یا مدرسه، باخبر بودن از خودکشی نوجوانان دیگر. علائم هشداردهنده در نوجوانان. سایر نشانه‌های هشداردهنده خودکشی احتمالی نوجوانان: تغییر در عادات غذایی و خواب، کناره‌گیری از دوستان، خانواده و فعالیت‌های عادی، رفتار خشونت‌آمیز یا سرکشی، قلدری، فرار از خانه، مصرف مواد مخدر و الکل، غفلت غیرعادی از نظم شکل و ظاهر خود، بی‌حوصلگی دائمی، مشکل در تمرکز یا افت در کیفیت تکالیف مدرسه، شکایت مکرر از نشانه‌های بیماری جسمی مانند درد معده، سردرد یا خستگی، رد کردن تحسین یا پاداش. خودکشی در افراد سالمند. بالاترین میزان خودکشی در گروه سنی 65 سال به بالا اتفاق می‌افتد. افسردگی عاملی مؤثر در خودکشی افراد مسنی است که بیماریشان تشخیص داده نشده و درمان نشده باقی مانده است. سایر عوامل خطرزا در خودکشی افراد مسن عبارتند از مرگ اخیر یک عزیز، انزوا و تنهایی، بیماری جسمی، ناتوانی یا درد، تغییراتی بزرگ در زندگی مانند بازنشستگی یا از دست دادن استقلال، از دست دادن حس هدفداری زندگی. علائم هشداردهنده در بزرگسالان و افراد مسن. سایر علائم هشداردهنده خودکشی افراد مسن: خواندن مطالب درباره مرگ و خودکشی، تغییر در الگوی خواب، افزایش مصرف الکل یا داروهای دکتر، غفلت از خود یا کوتاهی از دستورات پزشکی، ذخیره کردن دارو و حشره‌کش، سمهای گیاهی و قرص برنج یا علاقه ناگهانی به سلاح گرم، گوشه‌گیری از دوستان، خانواده و فعالیت‌های اجتماعی، خداحافظی‌های تمام و کمال یا عجله در اصلاح وصیت‌نامه. نشانه‌های پیشگیری موفق از خودکشی: در نتیجه تمام تلاش‌های شما، شخص خودکشیگرا به شکل غیر مستقیم حداقل باید به این نتیجه‌ها برسد: در زمان و مکان مناسب و آرام با آدمی مطمئن درباره افکارش و خودکشی صحبت کند. دیگرانی هم هستند که سعی می‌کنند او را بفهمند و به او کمک کنند. با وجود همه سختی‌ها هنوز هم می‌توان به آینده امید داشت. دوران سختی‌ها هم می‌گذرد. می‌تواند دنبال راه حل‌های دیگری هم بگردد. فوراً از مشاور، روانشناس، کارشناس بهداشت روانی، مددکار اجتماعی، روانپزشک یا پزشک کمک بگیرد. نکته آخر این که در صورت داشتن فرصت، ضمن رعایت تمام راهکارهای بالا، اول از همه بهتر است خود شخص کمک کننده هرچه سریعتر با متخصص روانشناس، مشاور و نهادهای مداخله فوری در بحران روانی تماس بگیرد تا راهکارهای کمک رسانی مشخص بشود. انواع دیگر خودکشی. تا اینجا از خودکشی ناشی از احساس درماندگی کامل روحی صحبت شد، اما انواع دیگر خودکشی هم وجود دارند. مثلا خودکشی خودخواسته ناشی از حس پوچی در هستی بدون علت روحی شخصی،
خودکشی از فرط خستگی از طول عمر. خودکشی به دلیل فرار از ناتوانی جسمی احتمالی در سنین بالا. خودکشی از روی شرم. هاراکیری در فرهنگ ژاپن. خودکشی با اراده به تعیین زمان مرگ، با این استدلال که اجباراً آمده‌ام اما با اختیار میروم، در سازمان اگزیت. یا درخواست قتل از روی ترحم، اوتانازی یا یوتنیزیا. خودکشی با کمک دیگری، خودکشی به علت فرار از شکنجه و خودکشی به عنوان اعتراض سیاسی، خودکشی تدریجی با روزه یا اعتصاب غذا و غیره. معرفی یک منبع: پیشگیری از خودکشی، انستیتو روانپزشکی تهران برای بهورزان و رابطین آموزشی. سایت در صفحه 105 ذکر شده است. نگاه رواقی و سلامت روانی، خودکشی و افسردگی. رواقی ها اسم گروهی از متفکرینی است که بیش از 2000 سال پیش در یونان و روم پیدا شدند. اینها بیشتر درباره بهتر زندگی کردن صحبت می‌کردند. چندین پیشنهاد می‌دادند، اما یکی از آنها حتماً به درد همه می‌خورد و آن این است که همیشه و در خوشترین حالت زندگی آماده بدترین وضعیت زندگی باش. نترس، مضطرب نباش، اما همیشه آماده باش که یک شبه همه چیز به هم بریزد و زندگیت از این رو به آن رو شود. فرض کن ممکن است یک بار فرزند یا مادر یا شغل یا خانه یا اعتباراتت را از دست بدهی. البته باید امید هم داشته باشی که این اتفاق نیفتد، اما اگر زد و اتفاق افتاد، چون قبلا هم آمادگیش را داشته بودی، دچار فروریزی، درماندگی کامل، ماتم و سوگ ماندگار نمیشوی، بلکه باز هم زندگی را از نو و از صفر شروع میکنی، هرچند که زندگی بر تو سخت گذشته باشد. مهم راه رفتن توست. شاید این پیشنهاد را شبیه تزریق واکسن دانست. واکسن میزنیم تا بدنمان را با بدترین شرایط آماده کنیم و در زمانی که ویروس حمله ای بزرگ را شروع کرد، هول نکند، سقط نشود و بتواند اوضاع را مدیریت کند. حالا فایده این پیشنهاد برای جلوگیری از بعضی افسردگی‌ها، ماتم‌ها و سوگ‌های ماندگار و خودکشی‌ها معلوم می‌شود. هرچند که همه این مشکلات عامل‌های دیگری هم دارند که ممکن است از دست ما بیرون باشند و ما حتی با همین پیشنهاد هم نتوانیم جلوی آنها را بگیریم. اما بعد از برخورد با 1000 مانع، بر روی پای خود ایستادن برای 1001مین بار راه نجات خیلی خوبی است. در هر صورت پیشنهاد بیفایده این نیست و به زندگی ما میتواند رنگ و بوی تازه‌ای ببخشد. یک رواقی بدون ادعای ایرانی، همایون صنعتی زاده، برای رهایی خواهرش از ملال و افسردگی شدید نسخه زیر را میپیچد: خودم دنبال لذت نیستم. نه اینکه گاهی لذت نمیبرم. چرا میبرم؟ اما آنچه که من دنبالش میروم نشاط است و زنده دلی. وقتت را تقسیم کن مابین امرار معاش، تماشا، ورزش، نوشتن و استراحت کردن. حساب این امور و اوقات را با هم مخلوط نکن و در هر یک جدی و صادق باش. برای اطلاع بیشتر از رواقی ها، نک، فلسفه ای برای زندگی، ویلیام اروین، تأملات، مارکوس اورلیوس. این کتاب خیلی خیلی ساده است و نیز با گوگل کردن و سرچ کلمات رواقی، رواقیون، اورلیوس، سنکا، سوورو، موخیکا در اینترنت و در کانال های تلگرامی گاهفرست غلامعلی کشانی، آهستگی سادگی و نیز در سایت عدم خشونت نوشته ها و ویدیوهایی میتوان پیدا کرد. با تشکر از آوای بوف برای انتشار و انتخاب این دستنامه. پایان متن. سازمان بهداشت جهانی World Health Organization. خروج از واماندگی روحی، نشانه‌ها و راهکارها. نوشته وی ناگاسوامی و هلموت سل. ترجمه غلامعلی کشانی. شهریور 1400. راوی نوای آزادی. امور فنی و انتشار قاسم قرداغی. نشر و تولید صوتی از آوای بوف. avayaboof.com